سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستانی که دیگه هستن خواهش میکنم برای من بگین که صدای من خوب میشنوین یا نه. صدای من باشه دوستان خواهش میکنم برای من بنویسین که صدای من را دارین و از مدیراتوران عزیز خواهش کرده می شود که میتوانن به کار خود شروع کنن. صدای من خوب باشه خواهش میکنم برای من بگین، چون که امروز یک روز سخت و ننگین است که خیلی ناراحت بودم و اگر که در آن ناراحتی هم داخلی پخش زنده می شدم شاید گپ هایی را می گفتم که از احساسات من خارج می شوند. چون امروز یک برنامه داریم که این برنامه واقعا تمام جامعه را به حالتی آورده است که دیگر نمیدانند چیکار کنند. چون متاسف هستم که امروز مادر تاجیک برای فرزند خود میگرید. از این دیگر ننگ بالاتر است. از این دیگر ننگ بالاتر است که یک مادر تاجیک فرزند خود را به در حکومت می آورد و می گوید که چرا این را شما ناعادلانه قتل کردید. ناموس، این جای ناموس است. این جای ناموس است. هر یک نفری که مرا صدا مداری ای را باید خوب بفهمی که این روزه فرزند تو انتظار است. خب که بابو یک پیاله چای یک نالنان برای خدمت که غلامی که و انتظار او را باش که فرزندی ترم به این حالت میارن. امروز جامعه ما در یک حالت شاک است. با چنین احساساتی که صحبت میکنم واقعا دوستان عزیز در دوام 4 ساعت اخیر خیلی مشکل بود برای من که داخل شوم و با شما صحبت کنم. از نفرانی که در این برنامه حضور دارن خواهش میکنم که برنامه را لایک بگذارین، باز پخش بکنین، داخل شین، بگذارین که جامعه بفهمه که ما همیشه حرکت با قلم نیست. این قلم تنها راهگشای ما هست و اگر در کار شوه ما گرزم میگیریم. چقدر مردم باید بکشن که ما بعد بگیم که بخیزین که نشید. چقدر مردم باید اذیت و آزار بکشن. چقدر مادرها باید فرزندان خود گور بکنن. چقدر مادرها باید فرزندان خود بیارن در پیش حکومت، در در حکومت که چرا این را قتل کردی. بله 10 فرزند بکنین، 15 فرزند بکنین، در انتظار او باشین که اینها یک روزی خوبی داشته باشن. و خود فکر میکنین که با 4 تنگه کار میکنین، با 4 غلامی که در پیش هر کس و ناکس میکنین، فکر میکنین که آینده میسازین برای فرزندای خود. به خدا که آینده ای که شما در فکرش هستین تنها در ناموس و در همون کادکس مردکی و زنی شماست. اگر اون ناموس و کادکس نباشه یگان نفریت، یگان فرزندیت زندگی خوب نمیبینه. شاید در این پخش زنده نشستگی باشی و خنده بکنی که شاید که روز برای تو نیاید. به خدا که این روز برای تو، برای فرزندی تو، برای نبیره تو آمدنی است. از ظالم ظالم می شود، ای حرام حرام می آید، ای نامرد نامرد می آید. بستین، انتظار شن که تا چه حالت باید این ملت در عذاب باشه. اما من امید خود من هیچ وقت نمیکشم. امید من همیشه در دل من زنده است که این ظلم هایی که میکنند روزی خواهد رسید که در پیش ملت و در پیش جامعه جواب خواهند داد. خوب برادرای عزیز گرامی، انشالله که صدای من خوب داشته باشن. یک بار دیگه میخوام از شما بپرسم، چون که در استفاده یک میکروفون نو گرفتگی هستیم و شاید یک مشکلات تکنیکی بیاید. کوشش کنید دوستای عزیز که این پخش زنده را برای تمام دوستای و برادران خود پخش کنین که ما بتونیم امروز یک صحبت مهمی داشته باشیم. دوستانی که در اینجا نشسته این خواهش میکنم همون لینکی که من برای داخل شدن استودیو ماندم همون رو میبینید دوستای عزیز.
اگر میبینین خواهش میکنم که بنویسین که همون لینک هم میبینین. خب بابای دانه کو ببین همون لینکی که گذاشتم برای داخل شدن استودیو خوب است یا نه؟ اگر خوب باشد خوب میتونیم که صحبت خدای ادامه بدیم. تمام. بله، امروز شاید با فرزندانت نشسته باشی و چای کبود و چای سیاه و ناله نان و طبق آش در پیشت باشه، این پخش زنده را تماشا کرده ایستاده باشی و خنده کودکات ببینی و امیدی را داشته باشی که فردا آینده خوب دارن. متاسف هستم که این خبر برات برسونم که تا کادکسی مردکی تا به کار نگیری، تا ناموسی مردی تا به کار نگیری، او خنده کودکی تا که انتظارش هستی او خنده را نخواهی دید. او خنده که انتظارش هستی او خنده را با امیدت به گور خواهی برد. امروز ما ببینیم رحمانوف 30 سال پیش یا اینکه 29 سال پیش یک رحمانوف بود با برادرش و یک تراکتور تلشکش. امروز او رحمانوف تلشکاش نه اینکه صد هزارها شدند و این خانواده به یک خانواده کلان مبدل شده است که هزارها نفر دارند و هزارها وظیفه خواه و حالی هم فکری را داری که این پیشوایت است. متاسف هستم از این فکرت. متاسف هستم که امروز من خودت باید اینجا بشینیم و او مادری بدخشانی و او مادری بدخشانی را، او مادری تاجیک بدخشانی را که با اشکانی خود، با گریه های خود، با آن علمی سختی که در دل دارد باید تابوت فرزند خودش به پیش حکومتدارا بیاره و از اونها سوال بکنه که ای خدمتگارایی که شما خود خدمتگار این ملت میدانین، این چه ظلم است؟ بله، امروز در مشکلات برق صحبت میکنیم، امروز در مشکلات نارسایی آز و قواری صحبت میکنیم، امروز در تمام مشکلات صحبت میکنیم که ما و شما را دنبال کردند و این هم یک بار فکرش نمیکنیم که به خاطر کار کردن و رزق خود پیدا کردن باید که ایره خوب فهمیده بشه که 100% باید ناموست، احترام آزادی در پیشت باشه که بتونی زندگی تا خوب بکنی. هیچ وقت به یک ناله نان فکر نکه که او زندگی بدبختانه ته که در او خانه به تو احترام نمیشه و در خانه خود به تو احترام نمیشه. با او زندگی خشی که میخوای برسی هیچ وقت فکر نکه که بکادکسی مردکی در او زندگی میرسی. صدها جوان ما را جوان مرگ کردن، صدها جوان ما را کله بریدن. امروز زندانهای تاجیکستان از آزادی خواهان و حق گویان پر است. ای ملت چی را انتظاری دیگه؟ انتظاری کی را داری؟ انتظاری او را داری که خداوند رحمتش میفرسته و ملائکه های خداوند میت را آزاد میکنن از دست ظالم؟ بله، جای ننگ است. جای ننگ است که امروز من از دوری 5000 کیلومتر نشسته با شما صحبت میکنم و با همدیگر من و تو اشک میریزیم که در پامیر چی میگذرد. وقتی که من اون مادر را دیدم که فرزند در دستش است، وقتی که من اون مادر را دیدم که فرزند در دستش و فرزند چه آورده است که این مردم ببینن که ظلم تا کجا رسیده است، او وقت اگر کادکسی مردکیت کار نکنه دیگه خط آدم حساب نکن. او وقت اگر مردیت، اگر ایمانت بجوش نیایه و حاضی امروز مردم ما فلانی را دیدم به حالش گریه کردم، امروز ما به گریه آمخته شدیم و امروز من میخوام بعضی از چیزهای را بگم که برای ملت و برای آینده در کار باشه. استعفا به کلمه شکرانه، استعفا به جمله شکر کنه خوب میشوه. استعفا به جمله سری خم شمشیر نمیبره، سری خم شمشیر خوبتر میبره. این را خوب بفهمین، چون که رگی گردن ترنگ میشه، شمشیر چنان میبرش
که هیچ فکرش نمی کردیم. واقعا جای تاسف است امروز، جای ننگ است امروز که فرزند ملت در خارجه و 1 میلیون ملت از کشور فرار میکنه به خاطری که زندگی نداره، به خاطری که چرا هواش اومده است امروز زندگی تره باید زندگی آورده. زندگی من تره، من به طور سیاستت نمیکنم. ای مردکی که روبرو تماشام داری، به خدا سیاستت نمیکنم، تو را تنها گناهگار نمیکنم، من هم گناهگار هستم، پدری من هم گناهگار است که به خاطر ما، به خاطر آینده ما گپ نزدن. کسانی که میگوین که خب کنین، کسانی که میگوین که تنها به خب کردن و شکرانه گفتن جامعه ما پیشرفت میکنه و فرزند تو آینده خوب میاره، این فکرتان در سراتون بکشین، این فکر در سراتون بکشین. بله، بعد این پخش زنده شاید که 1 پیاله چای بگیری، 4 قند دیگه در او پیاله چای دنگل کنی، شترینک بزنی و خوابت ببره. اما این روزه که به سر این مادر آمده است، بروی تو میایه، بعد میگوی در او وقت که مردم نخیستن. چوه نخیستن این مردم؟ آخی از این مردم دیگه او روز عید میکنی که سوال بکنی، چون در مشکلات دیگران، در غم دیگران ساکت بدی. سکوت امروز مایه بدبختی و از بین بردن 1 ملت شده است. واقعا جای تأسف است، واقعا جای تأسف است که من خودت امروز داریم غم میخوریم. امروز برادرانی که در مسکو هستین، چندین هزار نفر در مسکو هستند، صدها هزار نفر امروز در مسکو هستند، چند هزار نفر در پیش سفارتخانه آمدین، چند هزار نفر. و 1 مراجعتی که به مردم اروپا، این مراجعت بر تک تک مردم اروپا برسانین که ما باید بر روزهای نزدیک در نزد سفارت تاجیکستان در برلین در آلمان باید میتینگ بکنیم، تظاهرات بکنیم. حزب بازیتون بمونین، حرکت بازیتون بمونین. دوستای عزیز، امروز روز ننگ است. امروز 1 برادری ما و شما را به قتل رسانیدند. امروز 1 نفری را به قتل رسانیدند که این را می شود که این شهیدی راه ناموس است که به خاطر دفاع کردن از ناموس 1 مادری تو، 1 فرزندی تو، 1 زنی تو به قتل امروز رسید. اون تیر خونین و اون کلشنیک اون کلشنیک در دست داشته اونها که تیار و آماده هستند برای تیر کردن در دست این خونخوارا هست و اون با اون کلشنیک و با اون کلاههای بد به خانه شما نیز خواهند آمد. این را باید خوب بفهمین. این را باید خوب بفهمین که جامعه دارد براهی رفته ایستاده است که ما را مجبور میکنن که از قلم به شمشیر بگذاریم. و باز هم تکرار میکنم، ای مردمی که در اروپا نشستین، ای مردمی که امروز از نام مبارزه، از نام اون برادرانی که در زندان هستند نانی خود پیدا کردین، زندگی خود پیدا کردین، بشینین. اما شیشتن شما مایه بدبختی هست. امروز 10,000 نفر آمدین در اروپا از نام آن زندانی ها، از نام آن نفرانی که در زندان هستن نشستین و فکر میکنین که باید شما هم بشینین مسئله حل میشه و از نام مبارزه سوء استفاده ببرین و از نام مبارزه شکم خود اسیر بکنین، شکم فرزند تو اسیر بکنین، فرزندی شما به دنیا بیایه از نام مبارزه، از نام مبارزه و شما امروز در اون ظلمی که به سر ملت میشه و خب کنین. به خدا که ناموس هر آن نفری که در چنین حالت ساکت میسته، اون ناموس دیگه ناموسی سسته. برادران عزیز، از آن جمله آن افرادی که در اروپا هستین، 10,000 نفر شما در اروپا هستین، بیاییم در نزد سفارتخانه تاجیکستان در برلین چنان میتینگ و تظاهرات بکنیم که دنیا بفهمه که ما دیگر صبر او را نداریم که فرزندان این ملت کشته شوند. این را خوب بفهمین، این نوا را به تمام جا برسانین، این گپا را به تمام مردم برسانین که ششتن شما، نشستن و نگاه کردن شما که برادران ما کشته می شوند
به خدا که عیب است، عیب. چون اکثر شما 95% شما از نام مبارزه و از نان مبارزه امروز دارین زندگی میکنین و فرزندای شما از نان مبارزه امروز دارن به دنیا میآین و این را باید خوب بفهمین که درد مردم پامیر امروز باید تمام دنیا بفهمه. درد برادرای تاجیک پامیری ما را باید تمام دنیا بفهمه که امروز ملت باید یک جا شود. شما دیگه محل بازی و گپی ملی و این چیزا را اوسه بمانین. امروز وقتی ننگ است و از همه این نفرانی که در اینجا هستن خواهش میکنم دوستان عزیز این را باید خوب بفهمین که امروز آن شانس تاریخی ما و شما هست که ما باید از این استفاده ببریم و دیگر بیرق آزادی و آزادی خواهی را در زمین نمانیم، چون که در زمین ماندن بیرق آزادی و آزادی خواهی این آینده ناروشن و تاریک ملت خواهد بود. جامعه امروز باید اینا بفهمه که از غلام به رهبر تبدیل شدن، از غلام به انسان تبدیل شدن حرکت میخواه، خون میخواه و هر مادری که فکر میکنه که یک فرزند جکشتن خب بکنه و فرزند دیگرشان میکشن، این خطای بزرگ تاریخی است. و امروز دوستان عزیز، برادران عزیز، مبارزان عزیز مهربان، ای مبارزانی که امروز به خاطر ملت دارین تماشا میکنین، ای مبارزانی که پدر و مادر شما را میبرن اذیت میکنن، امروز باید به خلاصه بیاین. امروز باید از اون دل سردی و از آن فکری که میکنه که نمیشه و انقلاب، به والله که انقلاب میشه و بیارین ظالمی را که در دنیا برای همیشه باقی مانده است. بیارین او ظالمی را که برای همیشه در این دنیا باقی مانده است. یک بار شما فکر بکنین که خداوند در قرآن قصه فرعون چخیل نقل میکنه و حضرت موسی چخیل میتونه که یک فرعون بزرگی که میگه من خدا هستم شکست بده و مردم در اونجا پیروز شوند. امروز شما این حالت در خود احساس بکنین، این حالت بد ملت در خود احساس بکنین و فکر بکنین که برای بزرگ کردن یک فرزند خود سالها در غریبی در غربت برای شما جمشود و روشن و سیاه پوست و بدبخت و ناروا میگویند، اما شما به خاطر 4 فرزند خود صبر میکنین این تهمت ها و بهتان ها و حقارت های بدی دیگر ملت ها را و فکر میکنید که فرزندهای شما زندگی خوب خواهند داشت در آینده. نه دوستان عزیز، سکوت کردن در برابر ظلم، راضی شدن به آینده ناآباد و ناروشن ملت خواهد بود. سکوت کردن در برابر ظلم، فروختن فرزندهای خود و فروختن خاک خود خواهد بود. ظالمان این را باید بدانند چطور میتوان یک نفر بدون محکمه، بدون اینکه یک قاضی بگه که این گناهگار است، برای یک نفر در خونش بشینن امروز من تو ساکت بستیم نگاه کنیم که این ظلم در سر ملت ما میشوه. امروز ما و شما باید به این غمی که این مادری که فرزند خود به خدا آورده است به پیش حکومت که نشان بده که ظلم بجای رسیده است، دیگه سکوت کردن در برابر این ظلم خیانت کردن به ایمان، خیانت کردن به فرزند و اجداد و گذشته های خود است. از این تاریخ آیا شما نآموختید؟ از این ناعدالتی ها آیا شما نآموختید که یک کشوری بزرگی که نصف آسیای میانه هست گرفتن به یک کوثر تبدیل دادن و یک کمترین زمین برای ما و شما دادند؟ این به خاطر چی بود؟ به خاطر یک نفر اومد مبارز شد، شما او را باسمچی گفتین، شما طرف کمونیست گرفتین، شما طرف دیگرش گرفتین و ملت خود امروز به یک حالتی آوردن که دیگه ملت مجبور است، بدبخت است. ما به خدا گریم میآید وقتی یک فرزند این ملت برای من مینویسه برادر عزیز شما درباره تاریخ درباره تاجیکستان زیاد گپ میزنین، من از شما میخوام یک سوال کنم. همین نامردی است که من خدمت از این ملت نگیرم. من او را بگم برادر جانم آخی چیش بگم؟ اینه شما جواب شبتین. چیش بگم؟ شما جواب شبتین. سخت است برای ما و شما امروز. مبارزان عزیز،
هر یک نفری که مبارزه است دلسردی، این ناکامی مبارزه هست. ما باید پر از موتیواسیون، پر از تحریک باشیم و بگیم دشمنه که راهی تو کوتاه شدگی است. در اون چاره‌هایی که تو میگشتی، در اون چاره‌ها ما سنگ‌های گذاشتیم که نه طرف دست چپت خوی است، نه طرف دست راستت، نه دیگر طرفت. مایه این ننگ است که ما و شما ساکت میکنیم. ای فرزندی ملتی که امروز داری من تماشا میکنی، من از بالای ناموسم بات صحبت میکنم. این ناموس من، این احترام من به اون مادری که فرزندی خود آورده است، تابوتی فرزندی خود آورده است، و این سیاست های من به خاطر اون نیست که من میخواهم به طرف تو بگم که تو غلامی. نه برادر، من احساس میکنم که دیگر جای تأسف است. ای ملت، چیکار باید بکنن که تو بفهمی؟ چیکار باید بکنن که ما امروز بفهمیم؟ در چنین حالتها ما باید ایرا خوب بفهمیم که جامعه ما نیاز به یک دستی دارد. نکنین نگاه به مذهب، نکنین نگاه به قوم، نگاه بکنین به او که به سر یک برادری شما ظلم می شود، به سر یک برادری شما که شاید فرزند شما باشه، شاید برادری شما باشه، و با سکوت کردن هیچ وقت ما پیروز نخواهیم شد. باز هم از دوستانی که در اینجا نشستین خواهش میکنم لایک بگذارین و بازپخش بکنین به تمام برادران عزیز که بفهمن که در این برنامه سوگند به قلم که پنجمین برنامه سوگند به قلم هست، گپ درباره ناموس من و تو و آینده من و تو خواهد رفت. اگر ناموست لنگید دیگه هیچ طبیبی پیدا نخواهی کرد که اون ناموسی ترا تبابت کنه. اگر ناموسی مردک لنگید، اگر مردک پیدا شد بگویا که اجازت است که فرزند یک نفر در خانش بکشن، به خدا که کادکس ناموسش میلنگه و هر نفری که کادکس ناموسش میلنگه بفهمه که نه در پیش خود، نه در پیش فرزند خود و نه در پیش خانواده خود احترام پیدا خواهد کرد. امروز گپ درباره ناموس است. امروز گپ درباره او هست که ما و تو چیکار باید بکنیم. باز هم که در اینجا همه کسا هستین، من دعوت میکنم از تمام تاجیک های اروپا، ترمین ها تو و اوسلند به حقوق و دیگر چیزاتون رو بمونین. او ترمینات شما بدر شما نمیخرن. هر کسی مبارز است و از نام مبارزه به این کشورها آمده است و نان مبارزه و نان اون زندانی ها و نان آن برادران بیگناهی ما و شما که در زندان هستن میخره و باز هم ساکت میسته در برابر ظلم. به خدا که کادکس ناموسش میلنگه. بله، امروز ما از کادکس ناموس گپ میزنیم. نه یک برادر یک نفر اروپایی را من گفتم برادر عزیز، من با مردم گپ میزنم، مبارزه میبرم، مردم دوست میدارم. بعض نفرها من خود شخصیت شاید نباشم اما به خاطر حق گفتن مرا دوست میدارن. گفت دیگه مردم حق نمیگن؟ گفتم میگن حق اما میترسن. گفت چرا میترسن؟ گفتم چون در سر ما 30 سال است که ظلم است و این مراجعتی گرد باید بفهمه حکمت. اینها میخواهند که ما قلم تبدیل به شمشیر بتیم و فکر میکنن که در این جنگی که اگر اینا میخواهند که برای با مردم بیاندازن با شمشیر، فکر میکنن که اینها پیروز میشوند. به والله که را بفهمین که سال 92 نیست. امروز تمام ملت شما را فهمیدگی است. امروز تمام ملت از شما خون میگیره، از شما ناراحت، از ناراضی است. بخواهین نخواهین در جنگ قلمی رم پیروز نخواهند شد و در جنگ شمشیری رم. گرز ملت یک گرزی هست که هیچ قوه‌ای نمیتواند بر گرز ملت پیروز بیاید. گرز ملت گرزی خواهد بود که اگر او گرز به زمین برسه، پای ظالمین و آن اشخاص نامرد را خواهد رفت. و باز هم گپم او طرف ای طرف نروه. امروز موضوع ما درباره در بدخشان چی میگذرد است. همه ما و شما دیدیم اون مادری که
جنازه فرزند خود آورد و اون مظلوم بیچاره‌ای که شما در عکس دیدین کشته شده است و ما و شما امروز از این تکنیک ها، از این دیجیتال ها استفاده میبریم که برای همدیگر حق برسونیم. خداوند جان ما و شما را در حق گویی و در مبارزه به خاطر حق بگیره که او جان در پیش خداوند قدر داره. هر نفری که کادکس ناموسش میلنگن، نه در پیش خود، نه در پیش خداوند، نه در قیامت سربلند نخواهد بود. جامعه امروز نیاز به من خودت داره ای فرزند ملت. و باز هم فراموش نکرده، باز هم تکرار میکنم، ای نفرانی که بنان مبارزه فرزندان شما امروز در اروپا تولد میشوند، ای نفرانی که شما بنان مبارزه صاحب مرسدس و پارشه و نمیفهمم BMW شدین، باید که ما یک میتینگ سراسری در آلمان در پیش سفارتخانه تاجیکستان برگزار بگردانیم و بفهمانیم که جامعه جهانی باید بفهمه. او جامعه جهانی که رفتن تنها عکس گیری را با دختران تاجیک میتونن. مرم برای شما گفتنی هستم، ای کثافتکای نامرد، امروز ما در عذاب و در اذیت سال هاست که ما در راز که هستیم میکاون مو به خاطر حقیقت. توی نفری که میخوایی که به خاطر قانون انسان تو پلتا میگیری، اروپایی که میره در تاجیکستان با دخترای تاجیکستان عکس میگیری، از اوی که درباره زندانی ها صحبت بکنی، نفرین بته، نفرین به اون نفری که نانی حقوق بشر میخری و میره با رحمان و رقص میکنی. نفرین به تو پیرمردی به عقلی به تمیز. من امروز در اروپا نشستم، از مرکز اروپا میگم که هر حکومت اروپایی که حداقل یک تنگه به حکومت کمک میکند در کشتار تمام ملت تاجیک گناهگار است. امروز شما سخن از حقوق بشر میزنین، سخن از آزادی میزنین و میرین در اونجا رقص بازی به جای اوی که درباره زندانی ها و درباره قتل کشتار گپ زنین. مرگ به شما. دیدین دوستای عزیز که جامعه جهانی نه به درد من میخوره نه به درد تو. جامعه جهانی امروز نشان داده است که طرفداری از دیکتاتور میکنه. این به او خاطر است که تاجیک در کدام عصر دنیا پشتی تاجیک گرفت؟ بگو برای من اون روزا. در یگان عصر نه اروپا نه امریکا هیچ کس پشت تاجیک نگرفت. تنها تاجیک برای تاجیکستانی برای تاجیکستانی، هر قوم هر ملتی نباشد تاجیکستانی برادر و عزیز ما است. جامعه فلشیوی نامرد که میرین دوجا با رحمان و رقص بازی میکنین، در اینجا میرین با ما درباره حقوق انسان گپ میزنین. عیب است، ننگ است. خوب، من یک چند جمله با زبان آلمانی برای اون نامردهایی که امروز میروند دیکتاتور طرفداری میکنند میگم. باز پخش کن، لایک بگذارین. Diejenigen, die dem Diktator Emomali Rahman helfen, denjenigen, die sagen, oh okay, wir kämpfen für Menschenrechte und gehen und tanzen mit dem Diktator und dann sagen, ja, wir müssen manchmal auch die Augen zumachen und nichts zu sagen. Ihr müsst euch schämen. Tadschikistan ist ein Land und dieses Land wird von einem Mörder regiert, aber diejenigen, die von europäischen Ländern gehen in Tadschikistan und unterstützen den Diktator, ihr müsst euch schämen. Das ist einfach so schämlich, dass ihr müsst das einfach wissen. Ich schäme mich für diejenigen, die für die Menschenrechte kämpfen und dann gehen und in Tadschikistan und tanzen mit dem Diktator und sagen, ja, wir müssen manchmal die Augen zumachen, dass manche Pläne fortgehen. Ihr müsst euch schämen. خب دوستان عزیز گرامی، برنامه ما برنامه خواهد بود که ما در این برنامه درباره ناموس و به تمام جامعه جهانی خواهیم رسانید. من با زبان آلمانی که میدانم میگم die europäischen Länder und diejenigen, die für Menschenrechte
kämpfen, die müssen es klar wissen. In Tadschikistan passiert täglich Menschenmorde und alle machen die Augen zu. Und diejenigen, die gehen und helfen diesem Diktator, die müssen sich schämen. Ich kann mir nicht vorstellen, ich kann nicht einfach sagen, was ihr macht einfach. Wofür dann kämpft ihr für Menschenrechte, wenn ihr geht in einem Land, wo ein Diktator 200.000 Menschen getötet hat und ihr geht dorthin und unterstützt den Diktator? Deutschland investiert an Tadschikistan. Wofür soll Deutschland in Tadschikistan Investitionen durchführen, wenn ein Diktator alle Menschen tötet und diese Gelder, die nach Tadschikistan geschickt werden, die werden geklaut? Aber Deutschland macht die Augen zu. ای بست. خوب دوستای عزیز، من مجبور بودم که در همان کشوری هستم با زبان همان کشور بگم که جای ننگ است که ما را امروز جامعه جهانی گذاشتن همینطور و در خانه های مردم ما، ملت ما می‌درایند، مردم ما را ظلم میکنن، به مردم ما تهدید میکنن، اما مردم ما نمیتونن کاری بکنن و جامعه جهانی همون نفرای دیدن که رفتن به خاطر حقوق انسان اما با دیکتاتور رقص کردن. این هم یک ندایی برای تاس ای ملت، اگر پای لنگ خودن نگیری، با دستات نکشی، هیچ طبیبی تر نمیآید و طبابت نمیکنه. خب باز خواهش دیگر هست که بیشتر جامعه و جهان مهم بودن این برنامه را بفهمه و ما کوشش میکنیم که باز هم بیشتر جامعه جهانی را بفهمانیم که چنین انتظارات را ما نداشتیم. ما چنین انتظارات را نداشتیم که جامعه جهانی برای با اون دیکتاتور رقص بازی بکنه و بگه که ما بعضی وقتا باید چشمای خود بجقیم به خاطر به هدف رسیدن. امروز در کشور ما اگر که هر روز ترق پرق نباشه اما هر روز یک نفر کشته میشه و آیا از این کده هدف مهم است؟ خوب دوستانی که در استودیو هستین، خواهش میکنم باز یک بار دوستانی که این نوار را تماشا دارین، برادرانی که از پامیر باشند، از آن ملک سربلند باشند، میتوانید داخل بشین. به خدا که امروز ناموس شما ناموس ما هست. ما احساس میکنیم درد شما امروز درد ما هست، گریه شما امروز گریه ما هست. نفرانی که امروز میخواین درد دل بکنین انشاءالله باوری ای را داشته باشین که اگر روز در کار شید، این قلمی که شمشیر تشکسته است ما همین خیلی عوضش میکنیم، تبدیلش میتیم به او قلمی که به او شمشیری که قلم میشکنه. چون اگر صبر ما لبریز شد، اگر ما دیگر راه ندیدیم، ما مراجعت کردیم، ما 7 ساله ها مبارزه بردیم که مقصد ما آزاد کردن ملت از ظلم هست، مقصد ما بالا بردن سطح زندگی مردم است، اما جامعه جهانی ای را نشنوید. باید خوبتر گوشاش آواز بکنه که ما را ناموس داریم، ما را یک ملتیم، دیگه ما را نمیتونیم بترسونیم به جنگ به جنجال. میفهمم که آزم در اینجا گپ زده ایستادم، شاید که فردا پولیس ها بیاین دستای من ببرن بگن چای گپا را گفتی، اما به خدا که در پیش ناموسم آزاد هستم. از اول گفتم که به خاطر ملتم ورومدم، حاضرم میگم به خاطر ملت ورومدم، باز هم تکرار میکنم از یگان کشور اروپایی نمیترسم، از یگان کس نمیترسم و میگم دو که شما باید به خدا که شرم داشته باشین که امروز در کشور ما هر روز نفر کشته میشه و باز هم نفران شما میرن در تاجیکستان سرمایه گذاری میکنن که او سرمایه گذاشته شما که از اون نفرایی که در آلمان نلاگ میسپارن از اونا بگیرین به یک دیکتاتور بتین که دیکتاتور بعد در سوئیسریا اونا را جایگذاری کنه در سوئیسریا. عیب است به خدا. اروپا ایده خوب بفهم دیگه، این در این بازی خیلی کارا نمیشه. یک روز به روسیه بازی میکنی، یک روز به آسیا بازی میکنی، یا بیاخته مردک اروپا بشین در مابین آزادی خواهان بگو که ما آزادی خواهیم. بله
بزکای حکومت بدراین گپای من ثبت کنین زود به آلمان روی کنین که منوچهر کوهستانی اینجا 6 تا پاسپورت سیاسی در دستش درباره وزیر همه گپ زده است. چون که وقتی که جای گپ اومد بعضی نفرها فکر میکنن که اینجا ما اچکی داختیم تمام دیگه گپ زدن نمیتونیم، دیگه در دست شمشیر گرفتن میتونیم، اما ما میخواهیم که برای ملت ما آزادی بیاید که او آزادی را هر یک نفر میخواه. چرا که شما امروز باید آزاد باشین، از این آزادی استفاده برین و نلاگ ها و پول های مردم بگیرین، برین سرمایه گذاری کنین در سر یک دیکتاتور. اروپا در سالهای اخیر 200 میلیون دلار سرمایه گذاری کردی در تاجیکستان. کجا هستن اون سرمایه هایی که گذاشتی؟ رحمانوف با خانوادش گرفت آورد در شویتزاریا جاگذاری کرد و تو در پیش ملتت باید جواب بدی. بله امروز حکومت آلمان عوض شده است و ما باید از این حزب‌های سیاسی آلمان طلب بکنیم که این چی گپ است؟ آیا نفرانی که بنان مبارزه فرزنده های شما اولین انگخ شما میگن، اولین نانی که میخرن به فکر مبارزه و به نام مبارزه و اون زندانی هایی که آمدن، اولین انگخ فرزند از نام مبارزه و از نان اون زندانی هایی که در زندان نشستن است. پاسپورت دادس تمام دنیا را گشته ایستاده. امروز مطرح دعوت کرده است که بیایم به خلاصه که یک میتینگ بگذارونیم در پیش سفارتخانه تاجیکستان در برلین، بگیم که ما دیگه نمیتونیم این بازی های شما را نگاه کنیم. ای طرف به بلاروسیا بازی کرده ایستین، ای طرف به روسیه بازی کرده ایستین، بیاین هم تا بگین که چه کردن شما، یا که طرفدار دیکتاتور شین یا طرفدار مردم شین. خوب دوستای عزیز، باز هم خواهش میکنم که باز پخش بکنین و از نفرانی که میخوان داخل بشین. خواهش میکنم که این گپ خوب بفهمین که به خدا این گپ ناموس است و باز اگر 20 میلیون بار دیگر هم بشه تکرار میکنم که هر یک نفری که از نان مبارزه به گرمانیا اومده، از نان مبارزه به اروپا اومده، اولین اینگهی فرزندت از نام مبارزه و از نان اون زندانی هایی که در زندان نشستن هستک، به خاطر اون زندانی ها را امروز راه دادن، قبولی دادن، پاسپورت دادن، دکمنت دادن، اوس بیلدون کرده ایستاده، قول بیلدون کرده ایستاده. این را خوب بفهم که امروز ملت بطن ندا میزنه که بخیز در پیش سفارتخانه تاجیکستان در برلین میتینگ، تظاهرات که ما دیگر نمیخواهیم این زنکچه بازی اروپا را که یک دم طرف دیکتاتور میگیری یک طرف آزادی میگوی. خوب تبرک برادر عزیز، اگر که روتون نشان بتین، اگر که نشان نمیتین خواهش میکنم این برنامه یک جای دیگه خب کردن نیست. در استودیو ما برادر عزیزمان هستن، یک برادر هستن و باز هم تکرار میکنم که باز پخش و لایک بگذارین و اروپا ایرا باید بدونه. Die europäische Länder, besonders europäische Parlament, muss das wissen. In Tadschikistan regiert ein Diktator. Der tötet täglich die Menschen in unserem Land. Und die Frage ist, warum Europäische Union und Europaparlament investiert an Tadschikistan? Und das weiß genau, dass in Tadschikistan keine Gelder investiert werden. Der Diktator mit seiner Familie klaut alle Gelder und bringt diese Gelder in die Schweiz. Aber ihr macht immer noch das. Ihr sagt, ja, wir möchten die Freiheit, wir müssen die Freiheit haben, aber ihr unterstützt denjenigen, die gegen Freiheit sind. Wann wird Europa uns helfen? Wann wird Europa klar sagen, wir sind an den Seiten oder wir sind gegen Diktator und wir sind mit denjenigen, die die Freiheit wollen? Ihr müsst euch entscheiden. Ich weiß, dass diejenigen, die mich jetzt hören, das muss einfach klar wissen, dass wir haben keine Geduld mehr. خب دوستای عزیز گرامی، من در دوام برنامه با آلمانی صحبت میکنم و این مراجعت من به پارلمان اروپا هست
شما دوستای عزیز کوشش بکنین که این برنامه را بگذرونین به چندین هزاری که میتونین. کوشش بکنین ده ما بتونیم بازپخش بکنیم این نوا را و من با آلمانی با تاجیکی گپ زنم و خواسته های ملت به اروپایی که امروز بازی داره با ملت برسونم که این بازیات و بس است. یا طرف آزادی خواه را میگیرین یا میگین که ما با دیکتاتور هستیم و ما مشکل ما مشخص کنیم. امروز ما اومدیم از شما طلب میکنیم که آزادی ها، تشکر که پاسپورت سیاسی دادین ما، اما ما اینجا برای غلامی و برای کارکنی اومدگی نیستیم. ما اینجا اومدگیم که انقلاب ما در تاجیکستان تشکیل کنیم. برای هم دوستای عزیز هر چند که سخنی ما بیشتر شنویده شوه بیشتر ما میتونیم این سخنهای حق به اروپا. من این گپایی که در با آلمانی زدم گفتم که پارلمان اروپا باید را خوب بفهمه، یا که طرف آزادی خواه را میگیری یا طرف دیگر نفرا را، یا طرف آزادی خواه را میگیری یا میگویی که تمام دیگه من طرف آزادی خواه نیستم و ما مشکل ما مشخص کنیم. بازی نیست. Wir möchten die europäische Länder nicht beheimaten. ما نمیخواهیم این وطنهای اروپایی را برای خود وطن کنیم. ما به خاطر مبارزه آمدگیم. ما به خاطر مبارزه بر ضد دیکتاتور آمدیم. Wir sind hierher gekommen, um gegen den Diktator zu kämpfen. Das ist unser Ziel. Aus dem Grund sind wir hier gekommen. Ich persönlich möchte Deutschland nicht beheimaten. Ich möchte europäische Länder nicht beheimaten. Ich bin hier ein freidenkender Mensch, ein Kämpfer für die Freiheit gekommen, um mein Land frei zu machen. Aber wenn ich hier sehe, die europäischen Länder, einem Diktator zu helfen, das sehe ich und weine ich täglich. Warum macht ihr das einfach? Ihr müsst klar sagen, seid ihr mit dem Diktator oder seid ihr mit denjenigen, die für die Freiheit kämpfen. خوب باز هم من برای تکرارن برای کشورهای گفتم که در اینجا اگنت های آلمان، اگنت های دیگر کشورها گوش میکنن. در اروپا زبان آلمانی یک زبانی هست که اکثر مردم میدانن و پارلمان اروپا نیز این گپا را گوش میکنن. ما بیشتر مردم بیشتر در اینجا در این افیر پیدا بکنیم. بیارین دوستای عزیز بیشتر مردم که ما تا بتونیم که گپای خود بیشتر بفهمانیم که به خدا قسم اگر ما این گپا را امروز نگیم فردا در سر ما چی انتظار است. ما این خود باید دیگه یا اینکه مرگ است یا اینکه زندگی. آزادی به مردم تاجیکستان، آزادی به کلمه صبر، آزادی یعنی استعفا به کلمه شکرانه، استعفا به جمله سری خم شمشیر نمیبره، سری خم شمشیر میبره. به خدا قبریدنش میکنیم بگیم یک چوه میخیلش که بزنش میبره شمشیر. و همون خاطر این فکر را بکنین، این گپا را خوب بفهمین که امروز ما برای آینده کشور یا کوشش میکنیم یا کوشش ما را دیگران میکنن. ما و شما سرام و خم میگردیم. خوب در استودیوی ما برادر سلیمان دولتوف حضور دارند. ما میگذاریم که هر یک نفر میخواین در استودیو گپ زنین داخل استودیو شوین انشالله و این نوا را باز پخش بکنین و بتونیم که بیشتر امروز نفرانی که آبونه نیستن آبونه بشوین، نفرانی که به خاطر مبارزه اینجا گوش دارین شما نیز کوشش بکنین که باز پخش بکنین و بیشتر ما بتونیم که این سخنهای خود و بعدا این ویدیوهایی که من با زبان آلمانی گپ میزنم میبریم و این طرف اون طرف روان میکنیم تا اینکه کشورهای اروپایی نیز بدانند که امروز ملت ما در یک حالتی است که دیگه بجز انقلاب دیگر راهی نداره. خوب برادر سلیمان دولتوف شما میتونین که کمی صحبت بکنین و دیگر برادران که میخوان صحبت بکنن داخل بشوین. خوب سلام علیکم دوستان، هموطنان، مردم شریف تاجیکستان. بله استاد کویسانی خیلی یک صحبت های جالب داشتن، اما صحبت های ایشان برای دلسوزی است، برای دلش برای وطن و برای ملت می سوزد. امروز چی در رسیده است برای ملت ما؟ امروز حکومت ما این مردم در روسیه کشته میشوند، جوانای ما کشته میشن، برعکس باز در تاجیکستان از دست حکومت خودکامه ظالمانه رحمانوف در جمهوری تاجیکستان، خود در پامیر است خود در دیگر منطقه‌های تاجیکستان است، زیر عذاب و مشقت قرار گرفتگی هستند مردم و جوانای ما را میکشند. امروز نمیفهمم که این رحمانوف
چگونه شخصیت است؟ آیا این جوان کش است؟ آیا این ملت کش است؟ آیا این ملت دیگر هیچ گارانتی ندارد که یا در تاجیکستان حیات به سر میبرم خوب یا در روسیه حیات به سر میبرم. ببین که هزارها جوان ما در روسیه کشته میشوند، هزارها جوان ما برادرای عزیز در روسیه کشته میشوند، باز به تاجیکستان میره، در وطن خود کشته میشه از دستی کی؟ از دست قاتل رحمانوف، از دست امام علی رحمانوف، از دست عسکرای رحمانوف. این چی گپ است؟ این چی داد فیرودی به داد فیغانی در تاجیکستان است؟ شما یقینا دانید که شما شما حکومت نیستین، حکمران نیستین، شما قاتل هستید، شما آدمکش هستید، شما خیانت به ملت کردگی هستید، شما خیانت به سرزمین تاجیکستان کردگی هستید. امروز باید تمام این مردم تاجیکستان در سراسر در کدام کشوری باشد پیش سفارت تاجیکستان جمع بیاید. تو در مسکو هستی، نمیدونم تو در امریکا هستی، تو در اروپا هستی، ما از همه مبارزات چگونه استاد کوهستانی هم تمام این مردم در پیش سفارت تاجیکستان در آلمان جمع آوری شود، باید ما هممون بریم. چی گپ است؟ امروز مردمی پامیر مظلوم است از دست قاتل رحمانوف. 2012 سال رحمانوف به مردمی پامیر حمله کرد و جوانا و قهرمانهای مردمی پامیر کشت. با امروز حمله داره. ای رحمانوف تروس، ای رحمانوف ترسانچک، ای تو ترسانچک هستی. امروز تمام گروه های تاجیکی، تمام گروه ها که تمام مبارزا از گوشه و کنار اروپا که با 27 دولت است، 27 دولت یک جایه شدگی است، میتونین شما حرکت کنین با آلمان در پیش سفارت تاجیکستان. باید ما تظاهرات کنیم از حق جوان مردای تاجیک. باید ما چیکار کنیم؟ دفاع کنیم. جوان تاجیک کشته شده ساده است در قلبی، در شکم تاجیکستان، در شکم تاجیکستان جوان تاجیک کشته شده ساده. این چی گپ است؟ شما میمانید که مردم تاجیک زندگی به سر بره، حیات خوب به سر بره. شما فقط مردم تاجیک میکشید. شما تاجیکیش هسته، حکومت تاجیکش، حکومت آزارته. آن برادرای پامیر هم مردم تاجیک هستند و کشور تاجیکستان هستند، یک اعضای تاجیکستان هستند. شما اونا رو قتل میکنه، قتال میکنه، میکشه. مرد به همون روستان شما، مردن شما بر این حکومت بهتر است. ای مردم شریف تاجیکستان، ای برادرای عزیزی که در روسیه قرار دارید، ای برادرای عزیزی که در امریکا و اروپا قرار دارید، حال ملت تاجیک تو نبینید، حال ملت تو نبینید، حال مردم تو نبینید. مردم تو نبینید به چی حال گرفتار شدگی است؟ به یک بیماری گرفتار شدگی است که ترس امروز جوانای ما را از ترس باز یه بارتر میکشند، میترسانند، باز در کارشان میپرانند. جوانی که 23-24 ساله است امروز در قلب خاک است، زیر خاک است. ای رحمانوفی بدبخت، مبادا در جای همین جوان بچه تو میشید، چیکار میکردی؟ در جای همین جوان بچه تو میشید، یا سامان میشید، یا رستم میشید، یا یکم نبیره تو میشید. آخه یتیم فی بدبخت، تو از ملت ما نیستی. ای رمضانی رحیم افته، از ملت ما نیستی، تی یک لقای هستی. برادرای لقای بخشیش، آخه این خیانتکار است، این ملعون خیانتکار است. این خیانتی به وطن کرده ایستادین. اینا به مردم تاجیک ظلم دارن، اینا به لقای ها هم ظلم دارن. اینا یک گروه اوباش آمدگی هستن. بیایید امروز از مردم من دفاع کنیم، از ملت من دفاع کنیم، امروز از سرزمین من دفاع کنیم.
امروز مظلومین دست دراز کنیم، دست مظلومین بگیریم. همین دست خود باید ما دراز کنیم، دست ویا را بگیریم. چی گپ است که مظلوم امروز کشته می شود ما خاموش میستیم؟ چگونه که استاد کوهستانی قید کردن در ابتدای صحبتشان که باید از گروه ها، تو گروه فلانی هستی، تو گروه، تو امروز ملت تاجیکی تمام گروه تا پرتا حزبی 24 نمیدونم 100 سالی دموکراتی قورستانی کدامی باشی نباشی گروه پشت سر امروز ملت برای به نام ملت بره، به نام تاجیک بره، به نام تاجیک میری انقلاب میکنی، میری تظاهرات میکنی. وقتی که مردم تاجیک امروز رفته از یک شهروند تاجیکستان دفاع کند در پیش سفارت ها، این میدانه که انشاءالله روحیه مردم تاجیک در داخل تاجیکستان هم روحیه گرفته می شود، روحیهشون کشاده می شود که امروز مردم تاجیک خاموش ایستگی نیست. امروز مردم تاجیک حرکت دارد. باید ما به یک ایده، به یک توده، به یک گروه کلان شده ما باید پیش سفارت تاجیکستان در آلمان بریم. تو در فرانسه، تو در لیتوایی، تو در پولشایی، تو در شویتسی، تو در شویتساری، در گیجایی باشی نباشی بخی بیا کارت ترک ای کار جواب بگی، بگو من 2 روزه میرم، برای من 2 روزه جواب بده. کاراتون ایسراتون ما نباید ما امروز نشان بدیم. وقتی که خط مبارز میگیری باید از مبارز، باید تو مبارزی تا نشان بدی. باید امروز روزی حرکت از گپ زنی بس. چه از همه میتونه در همین یوتیوب گپ زنه، همه میبروه در همینجا گپ میزنه. این گپ زدن یک زبانی به استخوان گپ زدن، عمل در گذاشتن در کار. امروز روزی عمل کردن است. یک قدم به سوی عمل مون 10 قدم دیگر با کشاده می شود. اگر عقیب نشستن بگیریم تا خواب رفتن میگیری، رحمان افتره کشتن میگیره. بیاید امروز عمل کنیم دوستای عزیز. امروز روز عمل است. باید ما و شما به عمل حرکت کنیم. و چیگه پس در یک سری یوتیوب میشینن من خفه نشوید، تو کوهستانی هستی، تو نمیدونم اقبال هستی، حسین هستی، تبر هستی، تیشه هستی. من این حقیقت در روی همه شما خواهم گفت. لایک ایسرتون بمانه، عمل کردن برادرها. امروز روز عمل است. امروز باید ما عمل کنیم. بس از لایک ماندن، پد پیست کردن گفتن. امروز باید ما بخیزیم عمل کنیم. عمل به عمل که قدم میمونی. فقط با لایک ماندن قدم موندسی. فقط لایک میگوی، لایک میگوی، لایک میگوی. انا ای است دوستای عزیز. من وقت شما را زیاد نمیگیرم. از همه شما خواهش میکنم برادرای عزیز که باید ما و شما امروز عمل کردن ده باید قدم مونیم. اینجا شاید زیاد از برادرهای تاجیک، زیاد از مردم تاجیکستان میخوان حرف بزنن. امروز داغ مردم است. امروز مردم بسیار در یک حسیه غضبی است، غضبناک شدگی هستند مردم تاجیکستان به خاطری که جوان تاجیک در تاجیکستان کشته می شود. شاید مردم تاجیک، ملت تاجیک و برادرای جوان ما خواهند در اینجا صحبت کنند. از همین لحاظ من در همینجا صحبت خود به پایان می رسانم. انشالله امیدوار هستم که از برای خدا، از برای الله شما باید در عمل کردن. قسم به عظمتی پروردگار در آلمان میکنید، در بلژیم میکنید، در فرانسه میکنید، در گیجای میکنید، خبر بتین ما رهسپار میشیم. رهسپار میشیم به سونی چی؟ به سونی همون تظاهرات نزد سفارت.
سفارت تاجیکستان در بلژیم هم است، در فرانسه هم است، در اتریش، در تمام جا هست. باید یک جور اختیار کنیم، تمام مردم باید در اوجا از تمام کشورهای اروپایی ملت تاجیک باید حرکت کند برود و مردم امریکایی و تاجیکایی در امریکا هستند. شما هم برادرای عزیز میتونید در اونجا سر صدا کنید. سلام علیکم و رحمت الله. تشکر زیاد استاد کوهستانی. خداوند بازم ما را قوت توانایی ما زیاده تر بکند که مقابل ظالم، مقابل این بدبخت، مقابل آدم کش، مقابل نسل تاجیک کش خدایا از بین تیزتر نیست نابود شود که ملت تاجیک امروز یک قامتی آزاد، یک سری بلند در عرصه بین المللی در تمام جا سر بلند کنه. این از دوستای عزیز. سلامت باشی استاد کوهستانی. میتونی سخن به دیگر برادرها سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگر دوستان عزیز، شما در پخش زنده برنامه سوگند به قلم هستید. در اینجا هر یک نفری که درد دارد میتواند درد خود را بگوید و سوگند به قلم به این معنا هست که قلم میتونه هم تیز باشه هم کند، اما قلم ما انشاءالله که تیز باشه که هم او ورقی که گپ نمیگیره ببرش. خب دوستای عزیز گرامی، از خبر به ما رسید که دعوت کنیم از برادرانی که در مسکو هستند، از خواهش میکنم از برادرانی که در مسکو هستند از میتینگی پیش سفارتخانه تاجیکستان طرفداری بکنین و هر نفری که در اونجا هستین میتونین راهسپار بشین به اونجا بروین. خواهش میکنم که فکر بکنین که این چیز برای ما و شما در کار است. دوستای عزیزی که بعضی من در اینجا برادر سلیمان دولت صحبت داشتند، من سخنهای بعضی از دوستانی که کامنت می نویسن همونا را خواندم. میخوام که در بعضی سخنهای شما جواب بگم. یک نفر نوشته است که بخیر نگاه که دیونگی داری. خدا بزند به فکرم که از امی فکر میکنم که از امو کاستالستان دربار زلالت از کدمی هست. همین است. مردم میگه که بعضی مردم تا یک حالت تا یک جای رسید که میگه برای چی میگومش برای چی میخوای تاجیکستان رحمانوف پرزیدنت باشه؟ میگه برای که رحمانوف خشروای همه پرزیدنت تا قدش بلنده. این نوشگری توخی ما بزیبم، خشرویم، اچکی دارم، عینک دارم، آخی این به ما و هیچ رب نداره. ما امروز حقیقت میگم، به خاطر حقیقت میشینی من گوش میکنی و منم به خاطر حقیقت به خودت صحبت میکنم دوستی عزیز. و از نفرانی که دیگه میگن شما لک لک میکنین، ای امی اگر لک لک میبود کو در همینجا نمی نوشته میگم تا به این معنا است که زور تو میایه وقتی که ما در اروپا نشستیم و برادرای مبارزین را بدونین که مهاجر شدن ما و شما، هجرت کردن ما و شما در کشورهای اروپایی این یک درس بزرگی برای آینده ما خواهد بود. ما کشوری خواهیم ساخت که آن کشور خالی از ظلم، خالی از نامردی باشد. شما نگاه بکنین که امروز ما چقدر پیشرفت کردیم. من شخصا خودم الحمدلله نمیخوام که دیگه تعریف کنم، به خدا که نمیخوام تعریف کنم، زیاده از 5 زبان خارجی در همین مبارزه آموختم. ای رحمانوف تا هر کاری کنی که ضرر کرده. امروز ماشاءالله برادرای ما و شما امروز در مبارزه پیش قدم هستند. بعضی ها در دانشگاه ها، بعضی ها با قلم. این مردم بگی قامت راست که به خدا که دیگر راهی بغیر است قامت راست کنی نیستک. قامت راست کردی خیر پیش خودت در پیش عائلت احترام میکنی پیدا میکنی. هر وقتی که در پیش آینه میشینی رو برود نگاه که نمیدونم رحیم نوم داری، کریم نوم داری، از خود بپرس ای رحیم ای کریم تو در این دنیا به خاطری چی اومدی؟ به خاطری که سرت پستک باشه و سرت خم، یا به خاطری اومدی که یک روز آزاد باشی و در آلمان بشینی بگو که ای حکومت آلمان من اصلا ناراضی هستم که تو به حکومت دیکتاتوری رحمانوف کمک میکنی، تنقید بکنی در همین قلب کشورش بشینی. اینمی خیلی آزاده خواه باش. به خدا بعضی ها شاید که دیگه بنویسن ای بزید اروپا هیچ نگویه که دیپورت نکنن. من در هر کشوری که ناعدالتی را ببینم میگم من آزاده تولد شدم، آزاده میبرم، نه از زندان این طرفش میترسم نه از اون طرفش. و اروپا نیز این چیزا را باید خوب بدونه که کمک کردن به دیکتاتور کمک کردن به قاتل نسل کش است.
ایره خوب بفهمین ها. شاید بعضی از نفرایی که بر ضد من هستند رقص بازی بکنن که نامه ها راز می نویسن به کشورهای اروپایی که تمام منوچهر کوهستانی به ضد اروپا گپ زد. بعضی ها به خدا در همین اروپا اومدن میترسن بر ضد بعضی سیاست های نادرکار اروپا گپ زدن. برای چی؟ برای ما را سر میدن. آخی به خاطر میترسین کجا اومدین؟ آخی آزاد بدن به اون معنا که در غار گذاشتنت آزاده باشی، آزاد فکر بکنی. و باز هم دعوت میکنم به خدا که بعضی ها شاید بخندین اینجا بشینین اما جای خنده نیست. باز هم دعوت میکنم از کسانی که اولین اینگاه فرزند تو از نام مبارزه و از نام اون زندانی های سیاسی است، یک میتینگ و یک تظاهرات بزرگ در برلین تشکیل بکنیم، در پیش سفارتخانه آلمان و تمام قوه ها در آنجا جمع بیاییم و نشان بدیم که چقدر مردم در اینجا هست و هر نفری که نان مبارزه را و نان اون زندانی های سیاسی را میخوره و دمش ته میکنه و نمیایه، او باید بفهمه که کادکس ناموسش لنگیدگی ای. کادکس ناموس آدم وقتی که لنگید کو تمام دیگه هیچ چی فایدهش نمیکنه. باز هم باز پخش و این برادر سلیمان دولت با ما میگه که سلیمان دولت در جبهه گفت منوچهری کوهستانی دیگه آخر نابود املاکات و سر خور تو قاطی املاکات و برای مبارزه بریم. برادر سلیمان دولت همه کاری که میکنیم به خاطر مبارزه است. اما آزادی همی است که در افیرت ببرن تنقیدت کنن، بگذار تنقید کنن. این آزادی میگن. خوب دوستان که دیگه هستین برادر تبربک همون کامراتون خاموش کنین، میتونین که صحبت کنین. تبربک. خوب دوستانی که در اینجا هستین میخواین داخل استودیو شوین میتونین که داخل بشوین و ما نگاه میکنیم که هرچی ما و شما بیشتر بتوانیم با مردم صحبت بکنیم. برادرانی که در پیش سفارتخانه هستین، برادرانی که میخواین گپی خدا برسونین داخل بشین. تا کی ترس؟ من امروز در این افیر انتظار دارم که تی فرزند ملت که نشسته ترس میگوی ترس از زندان ها پرش دیگه آزادی خواه پرش دیگه 10% دیگه پرش کنه دیگه جانه میگیرن. برای هم خب ببرو در افیر ببرو لینک بجق ماشاءالله بگو بسم الله بگو آزادانه بر ضد ظالم صحبت بکه. شاید اولین بارت باشه که ظالم در روش بگوی که ظلم نکه. بعضی ها میگن که شما میگن که ما ظالم در روش میگن که ظلم نکه. این مردم همین روش اخی همین اینترنت چگرون میکنه میبینه که ما در روش گفته هستیم که تو ظالمی. ظالم میگوی مظلوم و مظلوم. امروز وقتی که فرزند یک مادر کشته میشه و او فرزند میاره و تابوت او فرزند جنازه او فرزند میاره به در حکومت و میگه که ای ظالمان چرا که شما این فرزند مرا کشتین، امروز باید ما و شما بخندیم یا گریه کنیم؟ باید گریه کنیم. اما به ناموس آدم همون نفری هست که هم کوشش میکنه و هم دل میسوزانه و کوشش میکنه که ای هر کاری میکنه برای خطوای. به خدا که هر کاری میکنه برای خطوای. برای یگان نفری کاری ما و شما نیستن. هر یک نفر برای آینده و برای اون لبهای پرخنده فرزندش هم کارا میکنه. امروز وقتی که من خدا دعوت میکنم زورت میاد شاید بگیر یک 10 دقیقه تماشا کنی، اما همین خوب بفهم که سالها تا برای آینده فرزندت برباد میتی، کار میکنی، اذیت میکشی. در یک روز میان فرزند از خانت میبرن میکشنش، با میگن که دزد زور صاحب گوه بس است، با میبندن صاحب مرده را و میگن که خب کنین که جنگ میشوه. ای جنگ همین خب جنگ نیست آخه. جنگ همین نیست که آخه چاپلوسا در جاین کو بدراین، چاپلوسای بهیمت کو بدراین در جاین جنگ میشوه. ایده جنگ دیگه زیاد هست، ایده دیگه جنگ زیاد نیست. خوب دوستی عزیز ابراهیم میتونین صحبت کنیم، فرمایین. ابراهیم میتونین صحبت کنیم، فرمایین. تبربک فرمایین. برادرای از گرامی اینترنت من خوب باشه انشالله که صدای من خوب بشنوین. و بله بعضی وقتا وقتی که ناموس یادم میآید یک چیز ناموس میگه، وقتی که ما یک برنامه از برای ناموس در باره صحبت میکنیم واقعا جای ننگ است، جای درد است، جای است که باید
آرام گپ زده نمیشه. بله در اول برنامه خیلی سختگویی کردم به همه را و شاید بعضی فکر کردن که برادر دیوانه شده است، اما چنین نیست. چنین نیست، چون که وقتی که ما میبینیم ناعدالتی را و با سکوت مردم را میبینیم، نفر خیلی ناراحت میشود. این ناراحتی ما از روی ناموس است. هر یک نفری که ناراحت نشده است فکر بکنه که ناموسش میلنگه. من میخوام که همین گپ برند شود، ناموست نلنگه. یعنی همین جمله ناموست نلنگه. همین در کامنتاری ها هم بنویسین که همین ناموست لنگید، بفهم که در پیش همه لنگیدگی. خوب برادر احمد میخواین صحبت کنیم؟ فرمایین. ابراهیم فرمایین. خوب نفرانی هستین، من شما را داخل کرده هستم، نمیتونید صحبت کردن، نمیتونم از چی خاطر باشد، شاید اینترنتی من خوب نباشد، اما شما داخل شده هم گیرین، انشالله باز هم راهش پیدا میکنیم. دوستای عزیز صدای من خوب دارین و اینترنت من خوب است؟ سلام علیکم، فرمایین برادر. هلو برادر، نظر بفرمایین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر از شما از کجا صحبت میکنید؟ ما مسکو هستیم. در میتینگ نرفتین؟ ولی نفهمیدیم همین دسته همین کار که همین بیگایی به وقتی درمده میتینگی رو فهمیدیم. از خفای 4 تنگایی که بعد کارش کنی و فرزندت بذار کنی که بیا از علیم بکشش. مثال گفته ایست همین را برای شما، یعنی برای همه، هم برای خودم هم برای خودت، برای همه. نه شگرین همین نفس که به مید نفس همه کاری ناموس مونده. واقعا جای تاسف است، نه؟ که بخلو که بسیار علم آور است. بفرمایید شما از چه احساس دارین وقتی که میبینین که یک مادر فرزندش میکشن و جنازه فرزندش میاره بر پیش حکومت و میگه که این چه ظلم است؟ شما چه احساس کردین وقتی که این خبر شنیدین؟ احساس میکنه که همچون همون در پی همون میت خط احساس میکنی، همون مادر خودت احساس میکنی دیگه. ای زیاد کم نمیشه آخی، هیچ طوری نمیگیره. گمان میکنی که می خودم در همون تابوت خوابم و با مادری من. یعنی ناموس شما نلنگید، شما بیدار شدین، یعنی وقتی که هیچ دیدین مثل دیگر نفرها کرپاتون بالا نکردین گفتین برم خورم که ساعت 8 راه رو بیاین؟ نه برادری و یگان لحظه در شادی نیستیم. یگان لحظه در شادی نیستیم. باید چیکار کرد برادر جانم؟ معلوم است که سن سال شما کمک بالا است. چیکار باید کرد؟ تا کی باید شما در روسیه بیستین کار کنین که پدرایی کنین فرزنداتو بزرگ شوند و یک اوباش بیاید هم یک دختر تاجیک تجاوز کنی شود و هم فرزند شما را بکشه؟ والا که دیگر سیر کوشش داریم که یک قدم نمی پیش نمی عقب نیم. چیکار کردن نکن؟ راه حل در چی میبینین؟ که دیگر والا ساق سلامت اولش که ما در غریبیم از راه دور یک چی گفتن با میگن که ای وای ما کرد ای دور گپ میزنه و با پیش نمیبیو گپ زنه. اول حرکت ما همینه که یک قدم پیش مونیم سنی وطن، بعد داخل وطن بینیم که نشید، بعد نگرم که یگونه هدف من همینه که والا نیت دارم که بخیزم. من ای نگاه کردنم دیگه خسته باشه دیگه. این خودش دیگه معلومه. اولی میگن که تظاهرات در جامعه کنیم، در داخل جمهوری کنیم. همین تظاهراتش خودش همین روپروی همین رحمان و حکومت همین اینترنت بهترین نعمت. همین نعمت همه را نشان داد، همه را فهموند.
همه دید. از این نعمت بزرگ چیه دیگه؟ این سال 92 نیسته که در فلان ناحیه چی گپ رفته است فلان ناحیهش نفهمید. همه دید، همه شنید که این کیه چیه چی کنه که دیگه این همه قدر زارو ناله تالا گریه ناله ما رو که نفهمید، مجبوریم ما که دیگه خیزیم شمشیر به دست کنیم، دیگه علاج نیست. اما که فکر میکنم دیگه هیچ کرم نگاه کردنی هم نیستم. اما سیر کوشش دارم که یک قدم پیش این را که از جانب خدا طلب داریم که ساعت شو، فرصت شو، حیات و غیرت و همش طلب داریم از جانب خدا که برای ما میسر کنیم. دیگر ای زیاد گفتنش وای ما و انصاف بایم در کار نیست. اما نیت خودش که همون نیت پیش باشد، حرکت انشالله از جانب خداوند برکتش میشه. نیت که پاک کردی، نیت نکردی انشالله میشه. حالا دیگه راه دیگر گمان میکنم نیست. خب بازم دیگر برادرها با من در فکر ما که چی میگن، همین فکر ما صدای شما نمیبیا برادر، صدای شما رو نمیشنم. یعنی شما با همین خلاصه آمدین که دیگر صبر کردن راه حل نیست. البته ای نگاه کردن مثال ای اعتراضایی که در میدان میکنی و یا رحم ندارن، توفیق ندارن. نه همین خاموش اول که باید هستن. مثلا به خاطری که همین اول نگاه کنید برادر، اولین وقتی که یک انقلاب سر میشه کم کم مردم در بیرون میبرن یک گپ میزنن. اول مردم میگن که ناعدالتی ای، بعد که ولی نمیشه همین اول پیش گپ در یک دقیقه که در اول صحبتت مثال حرفای خوب از طرف اروپا گفتی، آیا همین اروپا یک بار نگاه نکرد به حال مردم در اینترنت چند سال شد داد و پیغام دارن؟ من نیز برادر عزیز با هم زبان آلمانی برای تمام اروپایی ها گفتم و تمام من جهان تمام جهان نشنید ندید که مردم چی داد میگه، چی درد داره. دیگه گجاش مونده صبر. دیگه ما کی داریم که برای ما میبیه ایرا میگیره ما رو رحمتیه همین کی شویم دیگه. بله بله. یعنی شما فرزنددار هستین برادر عزیز؟ 4 تا فرزند. وقتی که این خبر را شنیدید به فکرم که احساس میکنین که فرزند به خاطر چی باید نفر به غایه برسونه و کلونش کنه و به خاطر او تمام ظلم و مهاجرت به کله بگیره و یک جوان نازنینی مشتنش کنه و بعد بیان بکشنش. نه دردناک است نه؟ اکو سوشنه گو که به خدا دیگر علم بسیار بالای علم علم غم بالای غم هیچ اگر یگان دوای بغیر از حرکت دیگه نیست. ای حد علم آواره که به خدا چی روزه ای چی ظلمه ای چی جوره ای چی بیدادی در خونی مسلمان ای چی بیدادی شده خدای توبه. انسان که خداوند توفیقش میگیره تا انسان باید چی میدهی. بله بله واقعا. زاب رحمت برای یاد دهنون تاش فکر میکنی یاد دهنون ای خاک دهنون دهن خاک دهنون میخوردی. برای آدم قدیم گفتن خاک خور زر خور نونی مینت حالا نخور تا که قمو مینت میکنیم تون به ناموسا میخره با منونه بگو درد زهر بیاته برادر، بدن تون بگو. زهر بدن تون شما نونی میخوردی. شما ناموس داشته باشه نون نمیخره نکین بعد وقت شما رحیم. نه که او مردم این مردم او قدر چی کردن در کار نیست، فهمیدن در کار که تو یعنی مردم ما را به چه حالت آوردن، باید کمک فکر کردن در کار این بارها را. اکو برادرو میگم که به خدا یک خلاصه ده بیا یکی هم یگانه راه کیف موندن دیگر راه نیست. چیکار خب کردن برادر؟ به همین مسئولیتی من یک فکر کنه به همین مسئولیتی من که چی خلاصه ده میبیا که همین کیف مونده چپه کردم.
معنای همین کیفت موندن یعنی این مثل آدمای قدیمه که همین دیوال کیفت موندی تلاش کردی چپش میکنی. بله واقعا هم خیلی است. تشکر برادر عزیز، خیلی سخنهای زیبا کردین و سخنهای شما واقعا آهسته گفتین، با درد گفتین. در اینجا به اون معنا نیست که همه شما اراتر باشین. دوستایی که شاید صحبت کردن نمیتونین که اراتر باشین، شما فکر نکنید که همه باید اراتر باشه. بگین هم تا آهسته آهسته گپاتونه بیاین درجه درد بگین. همون درد که وقتی گفتیم یک خلاص به یک خلاصه میاییم. امروز چون که ما شما نگاه کنید دوستای عزیز، یک نقلتون میکنم. امروز نگاه بکنین که من شخصیت خودم برای شما مثال میارم. امروز ما در اروپا اومدیم به خاطر مبارزه. الله نصیب میکرد چند زبان خارجی را یاد گرفتیم، چند دولت‌ها را دیدیم که چی حکومت داری میکنن، چی کار میکنن، اینا برای چی اینا پیشرفت کردن. و امروز شما فکر نکنین که اینقدر ظلم و ناعدالتی که در سر ما میشوه این بی سببه. نه دوستای عزیز، هر یک کاری که خدا بر سر من خودت میاره یکان حکمتی در بالاش هست. حکمتی هست که روزی میشود که ما و ترقصان میخندیم و شعر میگیم دشمنی ما به گریه میآید و گریه مینه. او روزا حتما آمدنی هستند. پیروزی همین کلمه اگر همین کار نمیشید، اگر این کلمه نبود، همیشه پیروزی هست. بله خداوند میگه که بعد هر یک سختی آسانی است. بعد هر یک سختی آسانی است. مقصدی من از برآمد کردن شما را بیناموس گفتن نیست. من هیچ وقت اون کس را بیناموس نمیگم. فقط چاپلوسای رحمان و شخصا چاپلوس شو میگم، کاسالیست شو میگم. من نمیتونم که احساس خدا برای بدگویی شما استفاده برم. نه، شما ملت برام عزیزین. بله هر یکی ما و شما کمبودی داریم به خدا، هر یک ما خودت مینوس پیلوس داریم، اما کاری کنین که کودکس مردکی تو، کودکس ناموس تو، کودکس حق جویی تو، کودکس حق گویی تو نلنگه که این لنگی دیگه تمام. خوب دوستای عزیز، اینجا یک برادر تشکر جد برادر نظر. برادر السلام علیکم فرمایید. برادر السلام علیکم فرمایید. فرمایید دوست عزیز. خب باز هم دوستایی که در اینجا اشتراک دارین از شما خواهش کرده می شود که اگر یکی خواستتون باشه میتونین که لایک بگذارین، باز پخش بکنین، تنها به خاطری که مثل شما ناموسدارها بیان در اینجا و یک برادر کوهستانی واقعا دلسوز برای ملت گوش بکنن. همین رحمانوف میدونید چه خیلی مردم ما را فن کرد، فریب کرد دوستای عزیز. همین رحمانوف همین مردم کوهستان یک بسیار فریبی سخت کرده دوستای عزیز. هم مردم کوهستان رحمانوف یک فریبی سخت کرد. اول یک نواره انشاءالله در یک صحبت میگذارم برای تو. من در این برنامه چون که شما دیدین کمی دیرتر داخل شدم، چون که سفر داشتم و از سفر برگشتم دیگر اونقدر وقتی برای برنامه نمانده بود، اما این طرف اون طرف دویدم و برنامه را برای شما تشکیل کردم دوستای عزیز. رحمانوف میخواستم که بسر هم جمله اولی که بیام صحبت داشتم اون جمله بیام. رحمانوف این مردم ما را فن کرد که من کوهستانیم. همه رحمانوف شما اگر یک نوار است یک موی سفید تاجیک میگه که او الحمدلله که یک تو کوهستانی تاجیک اومده از دسر ما، اما نفهمیدن که این رحمانوف ای کی تولد شده. رحمانوف یک برادر قصه تولد شدن شکرد. خیلی واقعا این را باید هر یکی ما و شما بدونیم. اساسی میگن همین رحمانوف با یک نقل یک برادر مادرش میگن با دو فرزند این طرفای کوهستان غرم اومدگی. بعد وقتی که از دوستایی که دیگه هستین خواهش میکنم، رحمانوف میگن از همون کوهستان مادرش با دو فرزند با او اکایش که وفات کرده با او یک اپای دیگهش ای طرف غرم اومدن. میگن در همون یک کبیدش میگن چه قشلاقش میگن در هم طرف دنغره زندگی میکرده بستن. خب یک رئیس ظالم بود است که خیلی ظلم میکرد به سر همه، با مادر رحمانوف بزاری ازدواج کرده است.
با مادر رحمانوف بازوری ازدواج کرده است. بعد دیگه ازدواج نه، یعنی که همخوابگی کرده است، بخشش همخوابگی کرده است. بعد دیگه زنک حامله دار دیگه نمیتونسته است که سرش بالا کنه. بعد یک شریف قلق بوده است در مو کوها گوسپنچرانی میگه است، همون شریف دینه را فیراد کن آوردن گفتن که به همین را بگی. یعنی رحمانوف فرزند همون رئیس ظالم هست که مجبور در سر بیچاره شریف قلق بارش کردن و این از ظالم تولد شد. و امروز ما میبینیم که نطفه حرامی چه خیلی به مردم ما ظلم میکنه که به هیچ کس رحم نداره، میخواد که تنها خودش باشه، اما یک چیز دیگر در زندگی مرگ میگن. هر یک نفر او روز میآید که از این زندگی را پدرود میگه، اما سوال در اینجا است که چه خیلی زندگی را پدرود میگوی، با گردن خم یا با گردن بلند. خوب برادرانی که در اینجا میخواین داخل بشین، باز پخش فراموش نکنین که افیری ما گرم شدن بگیره. نفرایی که داخل میشین در استودیو، نفرایی که هستین، اما میکروفونات رو گریون کنین وقتی که میخواین صحبت بکنین. و باز هم برنامه را دوام میتیم. شما در پنجمین برنامه سوگند به قلم هستید. موضوع امروزه ما موضوع بدخشان هست. در بدخشان چی میگذرد و آن مادری که فرزند خود در دست به پیش حکومت آورد، درباره اون مادر صحبت میکنیم. امروز اگر مادرها باشن میتونن که داخل افیر بشین و درباره احساسات خود گپ بزنین که چه احساسی دارین. و ما یک مهمان دیگر داریم در برنامه که انشالله از داخل خواهند شد و برای ما و شما خیلی خوب خواهد گذشت. خب من برادر تبربگ میخواستین صحبت کنین؟ این برادر تبربگ مو چند وقت شکایت میکنه که در افیرا داخل میشه و صحبت کردن نمیتونه. خوب فکر میکنم مشکل اینترنت داشته باشه. و یک برادر گستک. برادر بفرمایین. السلام علیکم، فرمایین. برادر شما صداتون کم بد میآید، میتونین که یگان همون یوتیوب از پیش تو دور بگیرین، فقط همین استریم یارد گپ بزنین. خداوند نگهبان باشه. دمون الله باشه. خوب دوستایی که در اینجا هستین باز در افیر، میتونین که در اینجا با این لینک داخل افیر شوین و با ما صحبت داشته باشین. ما انتظار هستیم. بین بفرمایین برادر تاجیک. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام و رحمت الله دوستی عزیز. اکا خیلی استعفا طلب میکنیم مرامو. چی گفتنیم که مرا مردم تاجیک برای مردم پامیری های اونا میگیم که دیگه ملت ایمو اکا دم افراد کو اعلان که هم پامیری چی با نمیدونن گپ زنن چی گپ هست نیست. برادر عزیز ما امروز باید پامیری و دیگه گپا نکنیم. همین چیزا هستن که امروز ما را از همدیگر دور کردن. امروز گپ خبر بگندم و بفهمیم که گپ خبر خوب شاید که برادر بعضی هاش نباشن یا اینکه گپ خبر همین از دوستای عزیز که هر دفعه میرسه به ما چی میگذره. در اینجا من در با صحبت ما نفرانی هستن که خبرها را میرسونن. خوب خبر همون است که مردم تا حال انتظار هستن و این ظلمی که شده است رحمانوف را خوب بفهمه، اون سگ بچه‌هایی که کار کردگان را خوب بفهمن که همین هر وقتی که سیل میآید یک همین سنگ کول نباشه کاواکش میکنه. همین خیلی است برادر. بله بله. هم تا کاواک کردنش میگیره بعد یک هم دیدی کیم تا اومد بردش. این مردم هم سیلاب های. هم خیلی اکا با هم امنیتی ها گفتنیم که کار نامردی های خیلی نکنید. همه میمرنه که رنگی برادر مردن در کار. بله دوستی عزیز، واقعا هم خیلی است. بله خیلی اکا با مردم چی گفتنین؟ با مردم گفتنیم اکا مردک شیدن در کار. ناموس کردن در کار. این دیگه در کار نمیشه. هم بسیار استفادهش بردی که نمیشه. این رحمان و سرا کار پشو بچلگه. استعفا خدا حافظ اکای من چه رحمت کلام. مردم بخیزه خواب نکنه وقتش دیگه. آواز نداره، آواز نمیبیاد.
برادر مرگ بر رحمان رو بفرمایین. برادر مرگ بر رحمان رو بفرمایین. بخشش دوستای عزیز که کمی صدام نبود، با یک برادر صحبت داشتیم که در نزدیک سفارت هستند. اونا با ما خبر دادن که 3-4 هزار نفر امروز در پیش سفارتخانه تاجیکستان در مسکو هستند و نفرانی که امروز در نزدیکی سفارتخانه هستند میتونن که در مسکو هستند یا در دیگر شهرها هستند میتونن که با پیش سفارتخانه تاجیکستان هجوم بیاین و ناراضگی خود بگین و برادرای خود تنها نگذارین که امروز روز ننگ است. اون محل بازی، با همین محل بازی ما شما را استفاده بردن، همین محل بازی کردن، ما را یا پامیری گفتن، یا ما غرمی گفتن، یا ما کلابی گفتن، با همه چیز ما را بد کردن، با همه چیز ما را به همدیگر جنگ دختن که همدیگر دیگر روی همدیگر دیگه نمیتونیم. اما انشالله با هم از خدا ما و شما اون نفرایی نباشیم که با گپ ظالم داده باشیم، با گپ اون نفری که میخواد به سر ما حکومت بکنه. اونها مقصد مرام شامی است که ما و شما را امروز بد بکنن. مقصد مرام اونها او است که ما و خودت امروز لب لب بگردیم، یگون گپ نزنیم. و هر دیکتاتور هم همیشه همین مقصد داشتگی است. هر دیکتاتور هم همیشه در فکر همین بودگی است که یک روز نه یک روز مردم به یک حالتی بیاره که دیگه مردم بترسه گپ بزنه. هر یک نفری که در سر قدرت می و با او فکری است، نفرانی که مثلا میخوان دیکتاتور باشن و در یک کشور رئیس جمهور میشن، پرزیدنت میشن که در اون کشور پارلمان راهبر نیست، اونها با اون مقصد میخوان بشینن که فرزند آینده تمام خانواده‌اش و شما را مردم حکمرانی بکنن. با همون خاطر ظالم به هیچ نفرش باید رحم نکرد، چون ظالم ها اصلا ظالم ها در تاریخ اگر ما و شما نگاه بکنیم، تاریخا اگر نگاه بکنیم، شاید اکثریت مردم بگن که مثلا قدافی خوب بود، قدافی خوب بود و خیلی کارهای خوب برای مردمش کرد. اما اینجا یک چیز از دوستای عزیز، اولی نفرای فکر میکنن که رئیس جمهور شو و 10 سال 20 سال 30 سال بشینه اما خوبی کنه و مردم دوستش دارن. این مردم یعنی حکمرانی مردم حکمران است. وقتی که مردم حکمران است، اون مردم مجبور نیست که ترا دوست داره. اما این رحمانوف دوستداری مردم به زور میگه که میخوای نمیخوای دوست دار، میخوای نمیخوای پیشوای ملت بگو، میخوای نمیخوای بگو که همین تو نجات دهنده سیاره ای. با یک نفری که مثل همه دیگر نفرها انسان است و ما را به چنین حالت آوردگی این مردم. این حالتی که امروز در این حالتی که ما و شما امروز قرار داریم، واقعا تنها اون نفری میتونه بفهمه که کمک فکر میکنه. در بسیاری کشورهای اروپایی نیز دیکتاتورها بودند. حتی همین کشور مثلا لهستان یا اینکه خود آلمان، در این کشورها دیکتاتورها بودند. اما مردم کوشش کردن، سالها عصرها مبارزه بردن که دیکتاتور نباشه. بعض نفرها میگن که تمام که دل ما از مبارزه چی شد، سیر شد. آخه دلت از مبارزه چرا سیر میشوه؟ همین لیلینی که بعضی ما پیشروش میگیرن 24 سال زیاد مبارزه بردگی که بعد به سر قدرت اومد. مبارزه به این معنا است که یک روز نه 10 روز مبارزه بری.
مبارزه ایره میگن. برادر بفرمایین. برادر تبربک فرمایین. ای بلین آواز تو مایست از گپ زنی. این چی این درگیری میشه لعنت گپ زن برادر. اوخی این میکروفون مرده صدای من افسرده است. صدای شما هستن. صحبت شدم همه وقت من به خرسندی به خود سخن میگویم همین درباره همین کارهایی که این روزا در تاجیکستان شده ایستادن با فکرهای خودم من 100% راضی. فقط یک کاری کردن در کار که همه ما ملت برداریم به مقابل این مردمی که مردمی تاجیک بغیر از تجاوز دیگر یکم کار نمیکنن. چیکار باید کرد؟ یک انا مثلا شما ایدئولوژی خودت محمد اقبال استاد کبیری، من شخصا کبیری را میشناسم، خیلی یکون علاقه ندارم قطعش. بعد بسیار بسیار بچه گروه بسیار باید یک شده یک استراتژی تشکیل کردن در کار که مردم با همون برداشتن در کار، فقط برای آسایشته به جنگ به یکون چی کاری کردن در کار که رحمان و خودش پرتافته گریخته رود، نه اینکه انا استودن گریخته رود. که مردم توجیک تو این شخصی که یکون خیلی سطح ندارن، مردم توجیک که مردمی که یک وقت ما بسیار سطح بلند داشتیم با از پشته انامین حکومتی سطح پست ما سطح پست شده رفت سودیم. برای همون این کثافت یک کاری کردن در کار که مردم توجیک اگر ما سطح ما رو بلند نکنیم توجیکای جهان یگان جا به ما مایل نمیکنن. فقط مردم با اون دولتایی که مایل میکنن که مردمش سطحش بلند است همه طرفه، نه اینکه سطح دانش، سطح زندگیش، سطح پیشرویش. بعد همون وقت با ما توجیکای مثلا افغانستان در قریب 12-13 میلیون توجیک در ازبکستان زندگی میکند. اگر با یورم سطح توجیکا بلند میبودن با یورم حرکت میکردن که به توجیکستان نزدیک شوند. انا همین سطح پستی ما مردمی بیچاره را به سطح پستی به آورده رساندن. مردمی سطح پست نبودیم ما. حاضر یکون توجیک اگر سخن چید 5-6 منوت با یک عذاب گپ میزنه. اگر بسیار گپ زند بعد 5-6 منوت گم میکند که چی گوید. اگر یک افغان توجیک سخن چید ساعتش کتی میبرود گپ میزند همراه تو. انا کثافتی ما در همین و همین کثافت آورده ما را رسوند. صدای من افسرده است؟ بله برادر عزیز، صدای شما خیلی خوب میاد. من همین فکر ما گفتم. مورم یک حالی بعضی ها میگون که تو در اینجا گپ میزنی به نام خدا، تو من ناز نمیدونی منو چیه. من یک آدمی که بسیار سطح بلند داشتم در دوشنبه در قریب در همین زینه های دولتی کار کردیم. من میدونم از درون این مردم، من از بیرون نی. مثلا شما بچه های یاش از بیرون گپ میزنین، من در درون این مردم بودم. در دوشنبه همین سالهای خود من میگومد 93 94 توجیک گفتن میترسیدی. من خودم 4 بار قریب میکشتن. من یکون گناه نداشتم. برای از گناه من بود که من توجیک بودم. ولی بسیار وقت میگون روسا ازبکا بغیر از توجیکا اساسا توجیکا گوییم. هیچ کی دیگر ضرر دیدگی نی. نو سیل که اومد در پیش سیل غلطید و نگاه نمیکنه چیه میبره. случайно то есть случайно بعضی آدما مثلا ممکن انا چکل گویم ممکن یکون کثافت به سرشون اومدگی که اساسا کثافت به ما توجیکا اومدگی است. حاضر نگاه کنید اگر ما مثال در همین قضیه که حاضر در بدخشان شده است بس است که تو پامیری و تو اینجگی و تو اونجگی و تو اینجگی و ما باید ملت شویم.
تا حاضر ما ملت شدگی نیستیم و قبیله به قبیله. در همین روسیه من کار میکنم و میخری اول میپرسد تو از کجا میشی و چی کار داری؟ من توجیکی که هم میزنم. من تو رو نمیپرسم که تو از کجا. این سطح پستی آدم نشون میدن. آدمی که سطح بلند دارد این چیزا رو یگان وقت نمیپرسن. اکه تباربک شما یک گپ میزنین، بخشش یک سوال از شما پرسن. شما گپ میزنین که شما سطحی بلند داشتین، شما یک انسان بودین و باز هم میگین که یعنی همه کار شما کنین برنامه ریزی را. چرا شما خود نمیتونین برنامه ریز باشین؟ فکر کنین برنامه بریزین، برنامه تا تهیه کنین که قدم اول چی است، قدم دوم چی است. چرا که امروز در جامعه ما بخش شما یعنی تنقید پذیر هستین نه؟ اگر تنقید پذیر باشین گپ من خوب گوش کنین. چرا که امروز در جامعه ما با مثل شما شخصان دیگر نفرها تنها میگن که فلانی باشه فلان کار کنه، اما خودش هم بگن که بار خری خودم نغلطه همون طرف رفتن میگیره و این طرف اوس میکشه که این همین کار که همین در نغلطی تمام نمیتونه که آدم بده و آدمی که میخواد بغلطه در هم آدم بقپه کمکش کنه به جایی که بگه که نه این کار که یا کو کار که. یعنی شما نفرانی که میگین این کار باید کرد او کار باید کرد، شما خودتون چرا هم کار رو نمیکنین؟ امروز میبینید که برادر از امروز میبینید که ملت هر یک نفری که بیشتر از سواد دور است اون نفر زیاد احترام میکنه، به خاطر که فکر میکنه که همو خالص شای. بعضی نفرها با ما میگن که خواهش میکنم که کوشش کنیم که کوچگی گپ بزنیم که همه بفهمن. تو اگر ما بخوایم به سطح مردم پایون بیایم بعد مردم چه خیلی به سطح بالا ببریم. نه من به فکر خودت روزی یکمش من یک آدمی که به یک سن سال معین رفتگی، من همسال همین رحمونم. برای همون من این بسیار گپای من در جوانها که در همه دنیا در همه جا اساساً برنده جامعه این آدمای یاشه. برای همون ما بسیارتر تکیه به آدمای یاش کنیم. مثلا من یک سالای در اتحاد شوروی بسیار در همین اسسری کهن بسیار گشتگیم. مثلا در یکوتیا یک چند سال کار کردم. یگان کس نمیموندیم که نزدیک ما شود. در همون دیسکتیک یکوت در دست تاجیکا بود. من چی گفتنیم؟ من اکن اون حرکت و اون غیوری دور یوشی نیست. مثلا در دور یوشی بسیار وقت آدم فکر نکرده بسیار کارا را میکند. وقتی سن سالتون به یک معین به یک سن سال معین من فقط میتونم که مردم گویم که مردم خوب نروید نسبت ملت و نسبت خودتون چیز کنید، مبارزه برید. فقط به مبارزه، فقط دولتی که مردمش آزادن، آزاد رفتارن، بعد چی فکرهای نقض دارن پیش یعنی گپ زنن برن، همون دولت پیش میرود. حاضر ما همین حاضر حکومت دارای ما بسیار آدمایی که سطح بلند داشتن در محسبن. مثلا من یک تشه میدونم این زید سعید به نهایت آدمی بسواد، به نهایت انا تاجری به قوت بود و اساسا پولش در روسیه جمع کرده که در تاجیکستان بخیر از ضرر او یکو فایده ندیده است. همین رحمان در اگر یک برآمدش گوش کرده باشید گفته بود که من همین زید سعید برین یک 5-6 وزیر می داشتم تاجیکستان آباد میشد. تمنیمینی همون زید سعید بیچاره خواست که یک پارت تشکیل کند و تشکیل هم کردگی نبود. و وقتی که در فرانسه بود آمده نشنده همین وزیر حاضره انا گویم امنیت، وزیر کارهای داخلی همو را کفالت دادن که بیا ما تو را هیچ کار نمیکنی. آمد از ایرپورت گرفتن و محبسش بردن. دپوتاتی شهری بود در بین 1 ساعت 2 ساعت انا ولی بعضیش عبیدالله وادمی خوب میگود و کی بدتر است از رحمان بدتر است. او یک آدمی که امیر رحمان اساسا چیزش همه مصلحت های میدادگی رحمان هوای میداد. حاضر که اون نادرکار شد رحمان همه چیز در دست خودش گرفت و یک گپوی یک برادر یک پمپرس نادرکار بر این گرفت پرتافتش. نه اینکه باید بسیارش
دوستی و پستی و یک کیومت همه آدمایی که ما به خط خدازدگی میگویم و یا یگون تاش نسبت ملت ما نسبت توجیکا یگون کار نکردیان بخیر از فکر شخصی خودشون نه اینکه ویو همین کسایی که سری دولت بعد همین ریولوسی دروغ و راست تاجیکستان ریولوسی آدمخور ریولوسی توجیکخور به سر دولت اومدن بغیر از منفعت شخصی خود دیگر یگون چیز ویو دستگیری نکردیان ویو فقط وای شدن زندگیشون رو بلند کردن. اگر یاد داشته باشید 16 من به دوستی و پرومت کرده گفته بود که کاستیوم همسایه ما پوشیده اومدم. یک بار پرسید چند کاستیوم دارد امو چند خانه داره چند رستوران داره یعنی با کاستوم همسایه خود اومدن کورپای ملت غصب کردن مردم ملت همش لوچ کردن پرتافتن. منم میفورتم گریه کنم یک وقت یک برادر من مردم فقط میخوان گریه کنن راه حل چرا پیدا گریه کردن در کار نه کار کردن در کار مردم برداشتن در کار مردم خشماندن در کار شما یک انسانی که گفتن در کار که مردم این حاضر سیستمی دولتداری تاجیکستان این یک سیستمی به آینده یک ما فقط به تاریکستان میبره. در همه جا استاتیستیک دروغ یک زواد ساختیم یک فابریکه ساختیم و یک فابریک و زواد ساخته باشن تاجیکان نامعقول کرده بر روسیه صدها از تاجیکستان میباید بر روسیه خرسان که به اینجا اومده است. بعد وقتی که کار سر میکند یک کاری وزمینی یک کاری در جایی که تاجیکان زندگی میکنن در اونجا میبخشید منم تاجیکم خر بندید خر میبرود و گریخت. شما فهمید اون طرفش این کثافت ملتی ما است. این زنکای بیچاره در بعضا مرزکا زنکا رو میشنن و زنکا فاحشگی میکنن اون تو میکنن و ما چیکار کردیم که همون زنکا برای بد نرود هیچ کار نکردیم فقط تعم وقتی با خودمو زنفیل شدیم. فقط میبخشید بعضا کلمای روسه را استفاده میبرم فقط انا افسوزدت کنی کار بود دیگر هیچی. و برای چی من اساسا آدم دوری اتحاد شوروی من در دوشنبه تمام عمرم گذشت در دوشنبه یک فاحشه را نمی برادر تبربک شما گپ تو را دیجا باز من سوال میتونم باز گپ تو نداوم میتین. برادر تبربک امروز حکومت پارلمان و اکثر وظیفه ها در دست نفرایی هستند که سین و سال شما و تربیه شوروی را دیده هستند. چرا آینده بین نیستند؟ چرا آن نفرانی که امروز در سر حکومت هستند با کاستوم همسایه‌شون اومدن کورپای مردم از دیدن با بروک همسایه‌شون اومدن پتینکای مردم از دیدن چرا آنها دوربین نیستند؟ چرا برای آینده مردم خود حتی برای نبیره های خود برای اولاد خود فکر نمیکنند؟ یعنی آیا در شوروی برای شما این چیزا را درس نمیدادن یا چی بدبختی رفته است که تا این حالت این ملت این مثلا همسین سال شما آوردند؟ فرمایید برادر تبربک. عذر میبخشید من این سوال بسیار من جواب درست میگویم. این سوال انده یکمش که این آدمو برای همین یکم گویم آدم برای رحمان همه خیلی آدمو در کاره رحمان در کار نه آدمایی که کمتر سواد داشته باشن یا که یک فکری خود داشته باشن. رحمان هم تو کرده است که بغیر از او دیگر هیچ که دیلم گپ زدن نمیشه. من شما را گفتم مثال زید سعیده وزیر امنیت وزیر کارهای داخلی کفالت دادن که بیا وقتی که اومد رحمان گفت که آواز رو نگیری او را من محکم میکنم گرفتن محکمش کردن. فهمیده؟ او هم خیلی آدمای انا سال خورده اگر آدمی به عقل باشد همین در یک جا 5 سال کار کردید باید شما روید از اونجا. و آدمای جوان باید یک آدمایی که میتونن که حکومت پیش برن میتونن که کمی حسیت ملی دارن در کار نیست. آدمایی که حسیت ملی ندارن دلش بری توجیک و بری توجیکستانی ها نمیسوزد برای چی در دولت داشتن. این تو این یکم گویم آدمی تاجیکستان در سر دولت است وای به هم خیلی آدم در کار است وای نمیخواهد که تاجیکستان یک آدمای بیاین که اول سطح چندان بلند
دو سه سوالی من جواب ندونی نکه تبربک بخشش شما فلسفی زیادی بعد میگردونیم سوال چرا همون نفران همسین سال شما که امروز از سر حکومت هستند کاری برای آینده کشور نمیکنن و روز تا روز ظلم شو زیادتر میکنن. آیا در وقتی که شما تولد شدین بزرگ شدین در زمان شوروی آیا تربیه وطن دوستی نبود؟ آیا چیزهای درسهایی نمیشد که مثلا انسان ها باید احترام بکنه؟ چرا اکثریت مردمی که امروز در حکومت هستند بغیر از 4 تا جوانی که پدرش پرزیدنت است، یک نفر پدرش پروکرور، همش همون نسل شوروی هستند و کوشش میکنن که ملت روز تا روز ضعیفتر و خاموشتر بکنن؟ یعنی مقصد اونها به کلی چی است؟ چی میخوان و از ملت؟ آیا اونها خود را از ملت نمیدونند؟ آیا اونها فکر میکنن که با این کارها میتوانند همیشه پیروز باشند؟ فرمایید. اساسا این آدمو من شما یک ریشه فکری من شما درست گوش نکرده. رحمان همون خیلی آدمایی را که در سر مانده است که بعد خودش در همون خیلی جایگیر کرده که بغیر از وی دیگر یگون کس گپ زدن نمیتونه. برای همون در حکومت هست آدمای بسواد، من بسیار میدونم آدمایی هست که بسیار حسیات ملی بلند داره، یا که ضعیفن یا که ضعیف شدن دیلوب نمیشون گپ زدن. او پالیتیکی حاضری دولت تاجیکستان هم خیلی است. برای همون من در بسیار برآمدم میگویم که سیستم دولت توری رو از تاجیکستان چقدر تیز ما دیگر کنیم همین قدر مردم ملت برد حاصل میکنن. با فکرم در سوال شما من جواب دادم یا جواب ندادم؟ خوب راستی در این جواب بخاطر راضی نیستم، اما کم یعنی شما فکر خودتون نگویید، با مثال دلیلای خودتون شما گویید. من تنها من نمیخوام در اینجا دلیل در این باره دلیل بگم برادر عزیز، چون که یک انسان نمیتونه نمیتونه که همه چیز بفهمه همه چیز بدونه. یعنی من حیران میشم همچنان جوان من در اینجا نمیخوام که مثلا اینجا بشینم بنشینم و با شما در یک باره صحبت بکنم و خودم را چنان دانا نشان بدهم که همه چیز رو من میدونم. نه، این تنها نمیدونستم که چرا، یعنی برای من تا حال فهمان است که چرا یک یعنی مردم در همین 30 سال در سر دولت بودنی همین حکومت دارو این همون خیل آدمو رو تیار کرد، همون خیل آدمو رو تربیت کرد که بغیر از انا فکر شخصی خودشون در وظیفه میمونه، چون چقدر تیز حرکت میکنن که بسیار سر دوزن و سطح زندگیشون رو بلند کنن. ملت برای خودش، حکومت رو برای خودش. تمام. کوتاه‌تر جواب. بله دوستی عزیز، نه این گپ شما هم واقعا درست است و میتوان فکر کرد. دیگر نفرایی که در استودیو هستین آماده کنین میکروفونات و برادر تبربک یگان فکری دیگر داشته باشین صحبت بکنین. یعنی همچون کلان سال دوستای عزیز من فکر میکنم برادر تبربک حقوقی بیشتر صحبت کردن دارم، با او خاطر که زبان تاجیکشون درست است و فکری خود میتونن آزادانه بگوین و ما نیز انتظار او را داریم که شما نفرانی که شاید صحبت کردن نتونین، فکری خود آزادانه نتونین برای مردم بفهمونین، میتونین داخل بشین و صحبت بکنین. لینک استودیو در همین جا هست، در همین چت نگاه بکنین، میتونین در اونجا زیر بکنین. اونقدر مشکل نیست، برای شما نشان میدهد که چطور شما میتونین داخل بشین، چون که اکثریت مردم به من نوشته بودن که برادر عزیز شما امو گپی را که میگین چخیل در اون لینک داخل میشه، چخیل گپ میزنی نمیدونیم. شما در همون لینک زیر بکنین، ان شاء الله که داخل استودیو میشین. وقتی من شما رو در استودیو دیدم باز کمکتون میکنم. برادر تبربک میتونین که صحبت خود ادامه بدین. خیلی من عموما من فکری خودم گفتم. ما 10 سال پیش این حکومت دارو رو دیگه کردن در کار بود. ما علاقه چندین سال در همون جامعه در تاجیکستان ما بوی داد شدیم. هر چی قدری که اینا دور دراز در سر دولت شدن همه قدر کثافت ملتی ما زیاد میشه. من با گفتم این نوع یک مردمی که فقط فکری بایشوی شخصی خود دارن، نباشد نخود بغیر از یک اویله، یک همون خیش تبار اویله در تاجیکستان کادرای دیگر نباشه، یا که همون آدم رو گنده کثافتی کار دارن که آدم رو وظیفه میتین، او آدم آزاد کار کردن نمیتونه.
مثلا اول شما در استودیوتون یک پروگرامتون جان که انا منوچهر کوهستانی شما باید انمی گپ بزنید، این گپ بزنید، این گپ بزنید، انی رو خطری بید، شما چیز میشید، زومبی میشوید، ربات. انا تاجیکستان کسابتی کار همین که همه حکومت دارو، همه راهبر، وزیر یکانتش آزاد نه، همه باید هم تو ربات شده رفتیان. برادری از من یک شعر برای شما میخوانم، خواهش میکنم که شما همین را ترجمه و برای مردم کمک فهموتر بفهمونین. هر کی آینه ظلم پیش نهاد، بند بر دست و پای خیش نهاد. چند روز اگر سر افرازد، دهرش آخر زی پا در اندازد. خیلی معنوش چکل گویا من شما چکل درستر فهمونم که من سگم شعر و پیر این چیزو قدر مثلا تحلیل کردن سخت نمیتونم. همین چی قدر ملتی خود نسبت ملتی خود ظلم مثلا سختی بدرفتاری را پیش گیرد، این به منفیت ملت نیست، به منفیت ملت دستگیری نمی کند، این فقط کثافت ملت است. به فهمیش خودم من هم خیلی کم و تو همون فکرش فکری همین شعر من نیجا میفرمایند هر کی آینه ظلم پیش نهاد، هر که راهی ظلم گرفت، هر که فکر کرد که به ظلم کردن به هدف خود میرسه، هر که فکر کرد که به کلاه گذاشتن در سر دیگران به هدف خود میرسه، او بفهمه که راهی خود با آتش سوزانده است. درست. اکثری ما میگیم که شعر پیر، اکثری ما میگیم که شاعرای ما فقط درباره این طرف و درک از اکثر این شعرها درباره مبارزه، درباره حق جویی گفته شده هستند. تنها گوش در کار است که این چیزا را بفهمه دوستای عزیز، تنها نفری در کار است که این چیزا را احساس بکنه که ای مردم، هر ظالمی را بر ضدش یک مبارزه هست. اگر همه مبارزه را بکشن باز یک مبارز دیگه پیدا میشه و اینا خودشو هیچ میدونن. اینا میدونن که هر نفری که برای حق مبارزه میبره، بر ضد ظالم مبارزه میبره، کشته شوه، در جای او 10 نفر پیدا میشون. امروز شما نگاه کنین که اگر همین برادری که از بدخشان کشتنش، اگر این برادر با مرگ خود میمرد، امروز اینقدر مردم تظاهرات نمیکردن، اینقدر صحبت نمیکردن، اما این را کشتن چون که در سر او ظلم شد. مردم دیگه از مجبوری دارن تظاهرات میکنن، از مجبوری دارن گریه میکنن که ای مردک، این روزی او به سر تو میآید. هر کسی فکر میکنه که خانه همسایش علاو گرفته، خانه او در بدرش باشه علاو نمیگیره، این کار خطا است. چون که هر وقتی که ما و شما یک نقل میکنیم دوستای عزیز، یک وقتا میگه یک جا را آب برد، من می صدای همون نفرای استودیو را کم پس کنم، یک جا را میگه آب برد، یک جا را میگه آب برد، یک نفر همجا نشسته بود دیگه، هم بچه را آب برد، هم طور یک درخت نشسته، همین خیل صدا میزد ای خدا، ای خدا مرا کمک، ای خدا مرا کمک، ای خدا مرا نجات بده. بعد میگه یک نفر در کشتی اومد گفت که ای بفرو، بفرو سوار شد همه کشتی، گفت که ای نه من خدا را گفتم، خدا من کمک میکنه، خدا من نجات میده. بعد این مردک بر رفته که او هم خیلی سیل شده، او مردک. بعد در پیش خداوند رفت گفت آخی من خداوند گفتم که من نجات بدی، هیچ خیل شد که من نجات ندادی، من اینقدر اخلاص محبت داشتم. بعد خداوند طرفش میگه که ای انسان، آخی همون کشتیه که من روان کردم همون ای خداوند که برای تو کمک رایی کرد. خداوند یک چیز سبب گذاشت که تو بفهمی که در او کشتی بنشینی، خدا نجات بدی. امروز هم برادرای مبارز، برادرای حقگو همون کشتی هستند که هر یک نفری که در اون کشتی مبارزه و حقیقت بنشینه، او در او پیروز هستک، در او پیشرفت هستک. اما واقعا باید این گپ پوسکنده گفته شود که ما همیشه باید طرفدار حق باشیم.
ما مثلا اگر که خانواده رحمانوف یا که رحمانوف خودش ظلم کرد، مردم ما خیلی ساکت ایستادن گفتن که خیلی نابود، جنگ نیست، خب کنیم خوب میشه، خوب نشید. و وقتی که شما ناعدالتی را در هر یک مخالف، در هر یک حزبی مخالف میبینید، ما باید این ناعدالتی را بگیم، چون از همین نگفتن ناعدالتی ها امروز مردم ما به امروز رسیدن، از همون سکوت در برابر ظلم امروز مردم ما به این حالت رسیده است. و باز هم دوستانی که شما در این افیر هستین خواهش میکنم که لایک بگذارین، باز پخش بکنین و بتونین که بیشتر صحبت کنین و نفرانی که میخواین برنامه دارین، صحبت میخواین بکنین، داخل استودیو شوین، شما را میتونیم گوش بکنیم. و باز چی گفتنی بدم، باز میخوام که این گپایی که ما با همدیگر میزنیم باعث او شود که ما همدیگر فهمی کنیم. همین دیپلمات یا کمک درباره سیاست برام، چون نه شاگردای هستن که میرسند خواهش میکنن که درباره ژئوپلیتیک صحبت بکنیم. اصلا وقتی که جهانی‌ها به خلاصه اومدن که دیگه مجبورن که از دیپلمات یا از راه گفتار، از راه صلح‌آمیز با هم دیگر همکاری کنن، به این خلاصه رسیدن که باید دیگه بگن هر چیزی که انسان ها احساس میکنن، کتاب می نویسن، فکر عقیده خود میگن، از این چیزا استفاده برن و این باعث شد که اونا پیشرفت کنن. آنها گفتن نفرایی که فکر کرده میتونن، نفرایی که میتونن کار بسازن، کمکشون کردن کارسازی کردن، کمکشون کردن که با هم دو ملت با هم دیگر صحبت بکنن. شما امروز نگاه بکنید کشورهای اروپایی که امروز ما قرار داریم در اینجا جنگ نیست و مرز نیست ما بین همدیگر، میتونی که از یک کشور به یک کشور بدون ویزا بره. به خاطر چی است؟ به خاطری که اینها از همون سیاست ژئوپلیتیک، سیاست جهانی خود و از همون راه دیپلمات یا صحبت با هم دیگر یک جا اومدن. اگر همین خیلی نگاه کنی، یک هم طرف تا اوس نگاه هم طرف خفان نگاه کنی، اینا 100 سال پیش به هم دیگر دشمن بودن، حاضر هم دشمنی دارن. اما وقتی که درست همون سیاست استفاده بردن، درست دیپلمات استفاده بردن، به جای رسیدن. و ما نیز باید بآموزیم با همدیگر کلام یافتنه، بآموزیم با همدیگر راه صلح آمیز یافتنه. اما هیچ هم باید فراموش نکرد که در قبال وقتی که انسان هست میخواد صلح آمیز حل بکنه، باید که زورم باشه. اگر که مثلا شما نگاه که تمام دنیاهایی که خداوند فرستاده است، اول با دعوت، با عذاب، با تمام مشقتی که آن داعی‌ها و آن انسان‌هایی که رسالت داشتند با رسالت خود آمدن، دعوت کردن، جهانی‌ها را به دین‌های خداوند شناس کردن، آنها در راه اول دعوت برای خود کسب کردند و سالها دعوت کردند. چون شاید مثلا در یک برنامه 10,000 نفر باشه، شما فکر نکنید که اینا همش طرفدار هستن. نه، تا وقت انقلاب استا نفرای درستش میمونه، نفری که واقعا میخواد کاری بکنه، واقعا میخواد مبارزه بره، و نفری که تنها تماشابین است استا از بین میره. و اینم شاگردای عزیز بدونین که سیاست این نیست که هر روز دیگت بجوشه. سیاست این نیست که هر روز دیگت بجوشه. خب ما و شما که مسلمان هستیم بعضی مثالای اسلامی را آوردن در کار. مثال یعنی اگر که خداوند میخواست، نه بهار بود، نه تابستان، نه زمستان، اما هر فصلی به خود یک میدایی دارد. هر یک سردی، هر یک گرمی، هر یک باران، هر یک برف با حکمت خداوندی است. این همه چیزا یک جا میشه به حکمت خداوند. و حکمت مبارزه هم همی است و حکمت سیاست هم همی است که گفته شوه فهمانده شوه و در آخر به خلاصه آمده شوه که اینمی راه هم میگیریم. و هر راهی که بدون مکالمه و بدون علم، این خوب فهمیده بدونین که علم یگانه چیزی هست که میتونه تمام دنیا را نجات بده. تمام دنیا با همین خلاصه آمدن که بغیر از علم هیچ چیز نمیتونه جهانی را نجات بده. تنها علم، تنها حرکت کردن از نگاه علم، تنها حرکت کردن از نگاه آن چیزهایی که ما را به حقیقت نزدیک میکنه. حقیقت هم خودش همون چیزهایی که واقعا اون را دیده میشه. مثلا نگاه بکنین که وقتی که رحمانوف در دوام 30 سال مردم وعده میده از زوادویی کردیم، فلانویی کردیم، صدها از زوادویی کردن، هیچ جای کار برای مردم پیدا نمیشه. این برای مردم فهمو شد. مردم که حقیقت دیدن که این یگان کار کردن نمیتونه. مردم دیدن که خیلی این دروغ میگفته بس است. حقیقت آشکار شد.
یعنی وقت در کار بود که مردم بفهمن. اگر که حوزی 15 سال پیش مردم درباره انقلاب گپ میزنن، نفری برات میگفت که این بس که آخی نو جنگ تیار شده است. اما امروز مردم دیگه از روی نوچوری، اکثریت مردم که دیگه نشستن از روز نوچوری است که مردم میخوان که انقلاب باشه. اگر این آدمی که خوشبخت باشه و در زندگی در کشور خودش کار پیدا بکنه، در کشور خودش موفق باشه، در کشور خودش با اون کارهایی که دلش میخواه پیشرفت بکنه، لازم نیست که به دیگر کشورها بیایند. و این هم یک سیاست است و چون که من گفتم وقتی که ما دیپلماتی را نگاه میکنیم، سیاست جهانی را این طرف و طرف چشممون را باز میکنیم، نگاه میکنیم، میفهمیم که هیچ سیاست هیچ کشور به یک آزادی کامل بدون مبارزه آمادگی نیست. بله در دنیا مبارزه ها از همدیگر فرق میکردن. بعضی کشورها بدون خونریزی تونستن انقلاب کنند، در بعضی کشورها خونریزی شد. اگر که ما و شما امروز بگیم که مثلا یک انقلاب میخوایم تشکیل بکنیم، در اون انقلاب یگان نفر زخمی نشوه، این گپ هم از حقیقت دور است. این گپ هم از همون چیزی که ما و شما میخوایم دور است. به خاطر چی؟ به خاطر که شما نگاه کنید بدون اینکه انقلاب شوه، بدون اینکه میتینگ شوه، مردم بخیزن، هر روز مردم مرده ایستادن، هر روز خون ریخته ایستاده است و هر روز شاید 10 نفر در اینجا از ظلم بمیره. امروز صدها کودک از بی‌برقی وفات میکنن. اینها هم در همون شاط همون رژیم نوشتن در کار. اینها هم همون حرکات های ناشایدی رژیم است که توانسته است مردم به جای بیاره که مردم دیگه از ظلم ظالم میبره. هیرم دیگه میشه که به یک دیگه تشنیع به یک جنگ دیگه سر دم نداره، انقلاب دیگه سر دم نداره. وقتی مردم در عذاب اذیت هست، باید که برای خود راه پیدا بکنه و برای خود، برای پیشرفت خود از دیپلماتیا کار بگیره. اما اینا خوب هم سیاستمدارا که دیگه نشستین، اینا همتون خوب بفهمین که جهان نشان داد، سیاست جهانی نشان داد که هیچ نفر، هیچ کشور، هیچ گروه را بدون قوه، بدون اینکه قوه سیاسی و نظامی مستحکم نداشته باشد قبول ندارد. و اما خاطر باید که فکری آن را نیست کرد که گروه های مخالف باید با قوت باشند، هم از طرف پولی باشد و هم از طرف دیگر چیزهایی که واقعا برای آزاد کردن یک کشور در کار هستند. ما امروز بیاییم پوست کنده درباره همه چیزش گپ بزنیم. ما امروز بیاییم بگیم که هر یک نفری که انقلاب میخواه باید که او را در دفترچش نوشتگی باشه که هر کاری که برای آزادی کشور نیاز است او را باید استفاده ببری. این خب جهان میره نشان میده. و ما و شما نیز باز هم یک بار دیگه دیپلماتی بگم خوب زیاد نشوه این کلمه، دوستای از ما و شما دیدیم که جهان وقتی دید یک گروه میتونه بازوری یک کشور را بگیرد که مجبور میشه که با او صحبت بکنه. امروز اگر ما انتظار او را داشته باشیم که یک کشوری آزاد، یک کشوری که آزاد است میره و کشور ما را آزاد میکنه و ما و شما آزاد میشیم، یک فکر خطا است. هر یک مردم خودش آزاد میکنه. اگر شما نگاه بکنین که کشورهایی که واقعا در اونجا دیکتاتورهایی هستن که مردم اذیت میکنن، جهان را تهدید میکنن، هیچ کشوری به اونها حمله نمیکند تا زمانی که مردم خودشون نخواهد. اگر صدها هزار مردم در داخل کشور بکشن، وقتی که مردم خودش یک کار نخواه بکنه، جامعه جهانی شما را یاردم کرده نمیتونن. من این پوست کنده گفته استم تو که وقتی که ما با همین سیاست اومدیم دوستای عزیز، ما فکر کردیم که خیلی ما میریم آزادی میگیم، میریم جامعه جهانی را میفهمونیم که تمام اینا ما کشور آزاد هستیم، میخوایم که ما مردم آزاد هستیم و اگر شما ما رو کمک کنید خیلی خوب میشود که ما با کشورمون آزادی بیان. بعد یک تحکش همتا روست پوست کنده طرف یک برادر همتا صحبت کرده، گفت اگر همه شما را بکشن تا وقت ملت شما بیدار نشن ما هیچ کاری کرده نمیتونیم. یعنی با چون اخلاص تمام ارگانیزاسیون‌های، ولی این همه جا رفتن واقعا جای خوب است. ما باید حقیقت همه جا برسونیم. ما باید بگیم به خاطر مثلا اگر یک گروه امروز داخل تاجیکستان شاه انقلاب کنه، او را با آسانی میتونن که بگن که تروریستی و تمام دنیا بازیدش بفرویه. اما وقتی که یک مردم واقعا تمام جهانی‌ها را شناس میکنن با اون برنامه‌هایی که دارن، اون برنامه‌هایی که برای کشور دارن و نشون میدن که ما برای هیچ همسایه خطرناک نیستیم و ما میخوایم واقعا آزادی داشته باشیم.
امروز سیاست در جهان خیلی تغییر یافته است. چون که شما خونده باشین اگر در اخبارها میگن سال 2022 روسیه به اوکراین حمله میکنه. این چی معنا داره؟ خب آدمای کم اگر فهمیش سیاسی دارن یک فکر بکنین. یعنی سیاست جهان عوض میشه وقتی که یک کشور به یک کشور دیگه حمله میکنه. این با اون معنا هست که دهیج بازی های کلون سر میشوند. و نفرانی که انتظار جنگ سوم جهان هستند، جنگ سوم جهان کایهاش که شروع شده است. بله، و تقسیمات دولت ها و عوض شدن زمین ها و عوض شدن ژئوپلیتیک انتظار همه ما و شما را داره. اینا ما باید خوب درک بکنیم. اینا ما باید خوب بفهمیم که هیچ این سیاست در جهان، هیچ ژئوپلیتیک به اون معنا است که تغییر یافتنی است. تغییر می‌یابه ژئوپلیتیک، سیاست جهانی تغییر می‌یابه. امروز شما نگاه بکنین که مثلا امریکا با این قدر ضرری که در افغانستان شد مجبور شد که از افغانستان فرار بکنه و اروپا که این قدر سرمایه گذاری شد مجبور شد که تمام چشمون فرار بکنه. این چی معنی داره؟ این همون گپایی که من همیشه دوستای عزیز برای شما میگم، نفرایی که سیاست میفهمید با اون معنا از دوستای عزیز که وقتی که ما و شما خوب نگاه میکنیم در هر یک عصر، وقتی که مثلا سال 1910 او طرف شید یا که سال 1900 کمک او طرف رفت، بعد دیگه سر شدن جنگانه، خب جنگ یکم جهانی گذشت، بعد جنگ دوم جهانی. در هر یک عصر یک سیاست و ژئوپلیتیک و کشورها، جغرافیاها عوض میشوند. اینها عوض میشن با چی خاطر؟ به خاطری که در اونجا دیگر حکمرانها میان. امروز جوانای عزیز، امروز وقتی ما هست، امروز وقتی مبارزه ما و شما هست. امروز واقعا همون ساعتی هست که ما آینده خودمون میتونیم در دست بگیریم که برای نسل آینده بسپاریم شو. این از ما و شما واقعا وقت میخواه، مبارزه میخواه، اما این کاری شدنی است. و هر یک نفری امید داری که در آینده میخوایی کارگری باشی، میخوایی که حکمران باشی، میخوایی که وظیفه داشته باشی، تو باید اون وظیفه در داخلت زنده شوه، اون ایجادیات زنده بکنی که بتونی در آینده خدمتی بکنی و ناامیدی را از دست بتین. امروز ما و شما ببینیم که این حکومت با هر کوششی که میکنه نمیتونه که راه حقیقت ببنده. و باز هم میگم با اون برادرایی که در مسکو هستین، برادرای مسکو که در نزد سفارتخانه تاجیکستان هستن، تنها نگذارین. این برای همه ما و شما در کار است و برادرایی که از اروپا در اینجا گوش دارین، این خوب بفهمین که واقعا هر یک نفر برای مبارزه اومد است. امروز باید برای آینده ملت، برای آینده کشور ببریم. حداقل در همون برلین میتینگ کنیم. خوب میتونیم که 10 نفر جمع شیم اینجا حزب بازی و همه چیز بونیم یک بار نشان بتیم تاجیکستان ده، یک بار مردم تاجیکستان نشان بتیم که همین تاجیکا نگاه نکرده به چی حزب و حرکتی هستن، چی عقیده دارن، میتونن یک کاری را بکنن. وقتی که دست جمعی ما و شما را ملت دید، وقتی که ملت دید ما کاری کرده میتونیم، در اون وقت ملت امیدش زنده میشه. ای سیاسیونی عزیز، ای مبارزانی عزیز، امروز جامعه امیدش در دست شما است و کاری نکنید که جامعه را ناامید بسازین. خوب دوستان در اینجا هستن که میخوان صحبت بکنن. ما کمک دورتر رفتم و بله بعضی چیزا تا آرامانه گفتن در کار. برادر علی میخواین صحبت بکنیم، فرمایین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله دوستی عزیز. امیدوارم که سوزید اینجا انشاءالله. تشکر زیاد. شما چطورین؟ خوبین؟ الحمدلله. شما سوزید اینجا ای با خدا ماشاءالله بهترین صحبتو که استودین. صحبت درباره چیه؟ مقصد چیستون درباره چیه برنامه‌تون که؟ برادر عزیز، برنامه ما امروز درباره در بدخشان چی میگذرد و کشته شدن همون برادری که در خانه شان کشتنش و اون برادری کشته شدگی است تنها به خاطری که از ناموس یک خواهر از یک خواهر تاجیک دفاع میکنه و بعد هم قد دشمنی به سر او پیدا میشه و او رو بعد در آخر به همون دشمنی به قتل میرسونند. همون برادری که اگر شما در افیر دیده باشین، همون برادر، یعنی که همونی که من عکس چک گذاشته بودم در همین. فاین برادر. درباره حکومت رحمونوف رفتیسته در بدخشان بدبختی سر دورانه. بله دوستی عزیز. فاین برادر. ده ما باید بی‌طرف نباشیم برادرای بدخشان، برای که در بدخشان بسیار
бародарои беҳтарин ҳастанд, бародарои хуб ҳастанд. Бояд мо албатта ки поддержка кунем ва бале беназорат бояд намонем, барое ки соли 2012 буд, кадом сол буд ҳамихеле сар кардан, ба ёд доред? бале 12 буд, соли соли 2012 бале моҳи рамазон соли 2012 инҳо ба Помир ҳамла карданд. рамазон буд. Рамазон буд, ҷавонро бале. куштанд. Даҳҳо ҷавонро куштанд. Бале, ҳамин аст. Бисёр ҷавонро куштанд, бале, медонам. Ира ман ба ёд дорам, не ки бо ҳамин кора бо пафтор кардистанд ё чӣ мақсад доранд, ира ки Аллоҳ медонад, не ки мақсадшона мо ҳамиқа медонем ки просто одамое ки ҷавоное ки бақувватанд, ку мақсад ҷавоное ки дили ҷигардоранд, беҳтарин одамон ҳаморо айбайн бурдистанд. Просто ҳама хеле одаморо айбайн бурдистанд. Дар Бадахшон ҳам бисёр мардои беҳтарин ҳастанд, мардои басавод ҳастанд, аз ҳисоби сиёсӣ ҳам басаводанд, аз чизам басаводанд. Агар дар ҳукумат монанд ягон кас аз тарафи Бадахшон, бадахшониҳо ҳам беҳтаринанд, саводои хушрӯ доранд, нағз доранд. Не ки ин бадбахти Раҳмонов намемонад ки мо кор кунад. Ҳамиқашам медонам ки шумо ҳамчун як ҷавон ба мардуми Тоҷикистон, ба он ҷавонои ҳамсину соли худ чӣ гуфтанӣ ҳастед? То кай бояд мардум чунин зулм карда шаванд? То кай бояд мардум гӯянд ки хабка ки ғамат метаҳанд, фақат ба хабка ҳамдигарро даъват кунанд? Чӣ кор бояд кард? Ҳамчун як ҷавон, ҳамчун як нафаре ки шояд ин фикр дар сари шумо наомада бошад, чӣ кор бояд кард? инқилоб кардан ҳар кора кард. инқилоб ака мешавад ки чӣ хеле ки шумо ҳозир суҳбат кардем, қайд кардем, гуфтем ки бояд хезен дар тарафи сафоратхона бояд дастгирӣ кунанд. И албатта бояд дар тарафи сафоратхона, и дар дохили Тоҷикистон бояд хезен. Ҷавон бояд бихеза ака, барое ки дар даруни Тоҷикистон агар нахезем, мо аз тарафи берун камтар аст, ба русӣ бигӯм дестивиш камтар аст. Вақте ки дар дохили Тоҷикистон сар мешавад, чӣ хеле ки пеш шида буд, ку ҳамин 92 меган, ҳамин 92 одамои хеле ба дили ҷигардор буданд ки хестан хел инқилоб сар кардан. бале бародари азиз, то омадани Раҳмонов дар Тоҷикистон мардуми дилҷигардор хеле зиёд буданд. бале хеле дили ҷигардор як ҷой овардааст ки на дилаш мудааст, на ҷигараш, фақат як 6 қати гаштааст. ҳозир ака соф одамои тарсончак монда, чӣ намедонам, дунёро нағз дидагиянд, аз ҳисоби мол, аз ҳисоби чиз дунёро нағз дидаги тарсончак шидагиянд. бояд ҳама хел боша, мардак бояд хеза, мардак дар сухан ҷавоб кард, сухан сар раваду сухан мегӯянд. Вақти сухан кардӣ бояд бихези мардак. ҳамин ҷавоное ки пеш буданд бояд ҳамин хел бихезем, мо бояд бихезем, инқилоб кунем. Кияи як Раҳмонов, кияи Раҳмонов? ҳамон одамое ки дар ҳукумат кор мекунанд, ҳамоам бо ягон бародарои моам, бо ягон чизои моам, ҳамаи ӯ тарафдори ӯ нестанд. охи ҳамаи ӯ тарафдори ӯ нестанд. бар бихезанд, ҳама гап зананд дар иҷа. бале шумо дар инҷо бале бародар Кабир, шумо гуфтанӣ дорем? бифармоед. Кабир, бифармоед. шояд як нафар. салом алейкум. садои ма дуруст меяд, бародар Маликӣ? бале, садои ман меяд. Садои шумо меяд, яъне садои ман меяд. садои шумо меяд. хуб, ма вақте барномаи шуморо дидам,
گفتین ما میخوایم یک برنامه متفاوت داشته باشیم و هر کس بیا اینجا نظر خود بگوید. آیا به می عقیده شما هستین؟ بله بله بفرمایید، شما میتونین که هر چیزی که در دل دارین بگوین. بسیار خوب. اولین چیزی که میخواستم برات بگویم یک شعر است، میگه چوبینی نابینا را است، اگر خاموش بنشینی گناه است. اما ماشاءالله. فرق در کجا هست که چاه کجا هست؟ کسی چاه را در یک جا میبیند، کسی چاه را در جای دیگر میبیند. اگر بخواهیم روشن بسازیم که چاه در کجا هست، همین مباحثات گفتگو باید. بله در مکالمه جای دیگه حتما حافظ میگه دیپلمات هم معنا است. من دیپلمات یا هم صحبت شدن یعنی با فکر همدیگر راضی شدن، هم نفر یعنی تنقید پذیر بودن، یعنی خودش یک یعنی آزادی انسان نشان میده. به هم خاطر بله بفرمایید صحبت کنید دوستی عزیز. و در جای دیگه حافظ میگه جنگ 72 ملت بر سر چیست، چون ندیدن حقیقت ره افسانه زدن. یعنی حافظ بزرگ که مغزش هزارها برابر بالاتر از ما فهم و دانش داشت و این نتیجه رسیده بود. و اشعار دیگه هم داره که حتما شما خواندید. شما بیشتر شرح بتین و که برای مردم فهماتر باشه، چون در اینجا همه مردم شاید شعر فهم نباشه. دوست برادر گرامی ما، اینجاست که قرآن کریم را هر کس به نوعی که خودش خواست تفسیر کرد، حدیث را هر کس به نوعی که خودش خواست تفسیر کرد. در اینجا جنگ بین ملت ها به وجود آمد که همین حالت امروز در مخالفین دولت هم میبینید. مثلا شما چی میبینین؟ مثلا خدمت شما عرض کنم، پروگرامایی که یکی از دوستای شما یا شاید هم طرفدارش باشن اقبال صدرالدین است و فکر کسای دیگه مناسب نیست. مثلا برنامه ساختن درباره خانم‌های مسئولین دولت تاجیکستان. مثلا بعضی کسان دیگر اینجا میگه اگه یک شخص واقعا مجرم است، گناه داره، خب بیا گناهش بگو، در فامیلش چی کار داری؟ این هم یک مثال. یا مثلا کسان دیگه برنامه دارن که مشابه همی هستن. و یا برنامه های مثلا سلمان به نظر آقای صدرالدین درست نیست. و از این مسئله که بگذاریم، ما شما را آقای منوچهر کوهستانی یک کمی متفاوت از دیگر برادرای تاجیک دریافت کردم. تفاوت شما این هست که در فصاحت و بلاغت خیلی بهتر صحبت میکنین از دیگرها. و همین جهت هم توقع داشتم که برداشت شما از مسائل طور دیگری باشد. بفرمایید دوستی عزیز. یعنی من چون گفتم در فکرانی و تنقیدی اگر شخصی من باشد یا اینکه حرفای علمی باشن، حتما آماده هستم با انسان‌هایی که واقعا بله اینجا ما شاو نمیگذاریم، اما شما اگر چیزی تنقیدی بگوین ما میتونیم که شما را گوش بکنیم. بفرمایید دوستی عزیز. من خیلی تنقید دارم. تنقید من این است اول دفعه که حتی امون برادرانی که در راس سازمان‌های سیاسی قرار دارن، اونا هم در قضاوت خود خیلی اشتباه میکنن. مثال خدمت شما عرض میکنم. مثلا همین برادر ما سهراب ظفر که در گروه 24 است، چند روز پیشتر راجع به چند تا خلبانای روسی صحبت کرد که در سال 2011 فضای هوایی تاجیکستان را نقض کردن و دولت تاجیکستان خواست اونا را زندانی بکنه، ولی به اثر فشاری که بر مهاجرین دولت روسیه آورد، اونا دوباره از این موضوع عقب نشینی کردن. حالا چرا من این سخن گفتم؟ به خاطر اینکه همه برنامه ها بر ضد دولت تاجیکستان موضوعش، یکی از موضوعهایش مهاجرین 3 میلیون مهاجر است. درست است که انتقاد میتونیم 3 میلیون مهاجر، یعنی بهتر است که در کشور خود کار کنند، ولی آیا ایره هم کدام یکی از مخالفین واضح ساخته که برای برگرداندن 3 میلیون مهاجر چقدر پول کار است و از کجا میشه؟ ولی اگر ما ایره بگوییم که فرض کو اینا باید برگردن، از کجا میکنیم این پول ما و شما؟ هیچ که نمیاد این بار معلومات بده، ولی به خاطر احساسات جریحه دار ساختن احساسات مردم میتونیم ایره بگوییم. دومی که حالا فرض میکنیم همین فشاری که خیلی از مهاجرین میخواد که بالای دولت روسیه به خاطر مهاجرین بیاد، البته که خوب است آدم از هموطن خود دفاع بکنه تا جایی که امکان داره از حقوقی از اونها دفاع بکنه،
ولی آیا کدام مخالف میتونه بگویه که اگر دولت روسیه گفت ما اصلا مهاجر تاجک نمیگیرم، امیر از قرقیزستان میگیرم، از ازبکستان میگیرم، اون موقع میان همه برنامه میگیرن، میگن این دولت بسیار یک سیاست نادرسته در پیش گرفت که مهاجرین تاجک دیگر روسیه نپذیرد. پس ما میبینیم انتقادی راه حل برش نداریم. خواهش میکنم که صبر کنید امیجا. خب صحبت آزاد داشته باشیم و چون که شما نیز در اینجا صحبت کردین، من یک چیز میگم دوستی عزیز، بله مخالفم، مخالفتم، مخالفینم، هر سه کلمه گفتم از همدیگر فرق دارد. نه مثال در مخالفتی که شما میگین اکثر شاید مردم باشد، نفری باشد که تنها به احساسات خود مبارز شده باشد اما پای سوادش میلنگه. شاید برنامه حل آن مشکلاتی که واقعا میخواهند که داغدار بکنن، مثلا زخم مردم مهاجر به کار بگیرن، به هدف خود برسن، مثل که شما گفتین. این یک چیز از دوستی عزیز، امروز تاجیکستان واقعا از این مهاجرتی که هست لطمه بزرگ پیدا کرده است و این لطمه نگاه بکن دوستی عزیز، امروز تمام مردم با کلانها، بزرگها، تمام مردم کوچیده آمده و یک ملتی که مثلا شاید 10 میلیون نفر در تاجیکستان هستن امروز در روسیه آو شده رفته ایستادن. یک مشکلات مهمی از ما است. اما واقعا برنامه هایی که شما مثلا تذکر دارین، هر یک مخالف و هر یک نفر که میخواد انقلاب بکند، من میخوام انقلاب بکنم، هر یک مخالف میخواد انقلاب بکنه، باید برنامه بازگشت و بازپس آوردن مهاجرین را داشته باشد و این بله این کار میشود، این کارم شدنی هست، اما کی به چه حالت و چه طوری را میخواد تغییر بده. و در مسائل دیگری گفتین که باید از احساسات مهاجرات مثل که شما گفتین مهاجران باید کار گرفته نشود. یعنی در این چیز میتون روزها بحث کرد، چون که امروز این مشکل برای جامعه ما، برای مردم ما خیلی یعنی یک مشکل بزرگی است. اما برنامه امروزه ما دوستی عزیز کبیر درباره کشته شدن یک برادر بدخشانی ما در بدخشان است و شما فکر شما در این باره چی است؟ چرا حکومت تاجیکستان از اینه که اینقدر مردم خود در عذاب است، در مهاجرت است، باز هم در داخل خانه یک نفر میشن، در یک کشوری که جنگ نیست، یک نفری که بدون سلاح است او را میکشن. شما در همین باره چی گفتنی هستین؟ چون موضوع امروزه ما همین است. اما شما در ربط این سوال، در جواب دادن این سوال میتوانید که فکر اندیشه و همون تنقیداتی که دارین بگوین. خیلی خوب، من نظر خود در این باره میگم. اول اینکه پشتیبانی از دولت تاجیکستان یا یک کاری رو خوب گفتن به این معنا نیست که آدم از همه پشتیبانی میکنه. ممکن در تاجیکستان چیزی اتفاق بیفته که مسئولین بالا در مراحل اولی خبر ندارن و نمیتونن مستقیم مداخله کنن. هر کسی این کار کرده و ناحق باشه به مجازات باید کشیده. این حرف ماست. هر کسی این کار کرده کار غلط است، به مجازات باید کشانده شد. ولی این شما میفهمید در یک جایی که یک آشوب برپا شد دیگر قانون به او طوری که حال ما و شما بحث میکنیم حکم فرما نمی باشد. مثال خدمت شما عرض کنم، در آمریکا سیاه‌پوستا خیستن، همه دکانا را چور کردن، یک سیاه‌پوست کشته شد. حالا اگر ما این رو یک بحث منطقی بکنیم، آیا این سیاه‌پوستا به خاطر سیاه‌پوست کشته شده بلند شده بودن یا به خاطر چور و چپاول مغازه ها؟ در انگلستان هم همین کار شد، در عراق هم همین کار شد. پس این قضاوتی که ما شما میکنیم نمیتونیم میره بگیم که قضاوت درست است. این قضاوت احساساتی است. منظور من از این هست که هر کسی که کشته این قانون کار داره، برد مردم تحقیق بکنن، مسئولین تحقیق بکنن، گزارشات بیارن، این ماها طول میکشه. در آمریکایی که به همین پیشرفتگی که ما داریم و قوانین دموکراتیک، یک زندانی که میره زندان تا اعدام شدنش 10 سال طول میکشه. یعنی اگر به فکر ما و شما باشه خب اون نفر کشته، فردا بیان اسنادا رو بیارن، 1 هفته اعدام میشن. ولی یک مرحله قانونی خیلی وقت ده برمیگیره. آمریکایی که مهد دموکراسی است. اما یک چیز دیگه برادر عزیز خواهش میکنم نمیگه گوش کن. اما خب امریکا که با کشور ما فرق داره. یعنی امروز یک نفر میآیند در داخل خانهش به خاطری که او چند سال پیش به خاطر یک ناموس یک دختر دفاع کردن
در خط سیاهی برای همه معلوم بود حکومت میغلطد و حکومت در همون زمانی که مثلا خپی و دیگه میتونه که یک زهری خدا بچه کنه، همون نفر میره در خونش میکشه و مادر او جنازه او را گرفته و پیش حکومت به مرکز شهر میارن. یعنی در همین حالت هم شما فکر میکنید که امریکا و تاجیکستان با هم دیگر برابر. در امریکا قانون است، در اونجا اگر هر کاری که شوه نشوه پرزیدنت ها 30 سالی نمیستن، در اونجا مثلا پارلمان کار میکنه، در اونجا دیگر چیزها هستن. یعنی مقایسه کردن تاجیکستان با امریکا این خیلی ناانصافانه است دوستی عزیز. ببین ما از چه نوعی را مقایسه کردم؟ من منظورم بود که یک پروسه قانونی تا زمانی که یک نفر محکوم بکنیم و معلوم شود که واقعا چه قسم گناهکار است در یک کشوری که مهد دموکراسی دستورتون میکشه، پس در تاجیکستان هم وقت گیر است. نمیشه که با این اظهاراتی که شما کردین، همین حالا من برنامه‌های دیگرها را دیدم، همین موضوع خیلی موضوع گرم است برای مخالفین. حتی هیچ موضوع گرم که نباشه، مخالفین کوشش میکنن که یک موضوع را به نفع خود. خدمتتان یک مثال عرض میکنم. همین آثارخانه سیدالدین عینی را میخواستن ببرن، درست؟ خیلی سر صدا برپا شد. کاملا حرفتان درست است، آثار باستانی است، باید بانه. ولی زمانی که پسر رئیس جمهور گفت نه این باید باشه، ما با مردم فهمیده و دانشمند مشوره کردیم، آمدن برنامه گرفتن مخالفین، گفت میخوان این پسرش رو بین مردم محبوب بسازن. پس میبینی که امو خر مولانا نصرالدین واریز اگر با پسرش هم سوار شو ای بس، اگر تنها هم بره ای بس. ولی برادر جان در این سوال شما گفتن که میخواه پسرش شیرین بسازه، این گپ به این معنی گفته میشوه که ظالما برنامه شامی است. شاید شما از برنامه های این ظالما اونقدر با خبر نباشه. اینا برنامه سازی دارن که مثلا یک نفر یک شلاق میزنه، نفر دیگرش میاد ای احمق این کارو نکرد، دیگه که قرض میکنم، وقتی که اون نفر دیگر میبینه از او خوشحال میشوه. اینا بازیچه کردگن سیاست. اینا مقصد از اینها با دلیل صحبت میکنم. اینا یک نفرش میره بد میکنه. اون روز رحمانوف اگر که شما تماشا کرده باشین، اون قدر خوب سیاست میبینم که زیاد تماشا میکنین. اون روز رحمان یک نفر میگه که یک جوان میگه شما راه ما را ساز کنین، مثلا راه ما خراب است، میگه دروغ میگوید شما ساز است. یعنی تا این درجه تنقید پذیر نیستن، تا این درجه اینها قبول ندارن. باز هم یک چیز دیگر در صحبتتون گفتین که شاید که از بالا اونها خبر نداشته باشن، از این گپا خبر نداشته باشن. واقعا اون بالا اونقدر بالا نیست که بالای بالا باشه. در چین زیاده از 1 میلیارد نفر است، بالا همیشه از همه کم و بیش خبرها میشنوه. در تاجیکستان که 10 میلیون نفر است رئیس جمهور، آیا یک رئیس جمهوری که بالای 10 میلیون نفر رئیس جمهور است نمیبینه او چه بالا را، یا که روز تا بگاه شراب میخوره مست است در خانهش خواب است، یا که ولی همی بگومت برادر با لهجه خودت میگی، یا که هم تو نمیفهمم کیفیست دیگه کارم نمیکنه، فهمیدیم چیزی هم نمیشنوه. خب کور است که نمیبینه مشکلات چی است، ولی اگر اما خود تمام مشکلات تاجیکستان دیده و هر روز میبینه و هیچ کاری هم در قبال چیزها نمیکنه. خب بفرمایید باز شما میتونین یک دیالوگ آرام داشته باشین با هم دیگر. دوستایی که در استودیو هستین میتونین داخل بشین و میتونین با این برادر نیز دیالوگ داشته باشین، صحبت داشته باشین. اگر بحث و سوال داشته باشین بدروین داخل شین. برادر بفرمایید باز صحبت خود دوام بدین. ببینید من که گفتم وقت میگیره، منظور تا چند وقت بگذره مسئله قتل بررسی شود، ببینن کی مجرم بود و ماها ضرورت داریم. اون وقت اگر این شخص واقعا ناحق کشته باشه، اگر رهایش کردن، باز اینجا شما برنامه بگیرین بگوین همه اسناد درست شد، این شخص متهم برآمد و این شخص آزاد شد. باز مسئله دیگری رو میبینیم. ما دولت تاجیکستان از نظر مخالفین میبینیم، همین چیزی که مخالفین میبینیم. ببینید سلمان یکی از برنامه سازاست. اگر مسئله را اسلامی بکنیم، آقای سلمان پدر مادرش حق کرده، سخن نمیکنه، میگه که این کارای تو بس کن، ولی اون میگه نه من میکنم، شما نمیدانید من میدانم، شما نمیدانید این حکم خداست، حتی اگر شما چیزی بگویید که خلاف حکم خدا باشه من نمیکنم.
به همین موضوع حالا چون شما مسئله اسلامی ساختین گفتین مشروب میخوره یا فلان، اگر ما مثلا اسلامی نساختیم. نه بیسی برادر عزیز، درباره سلمان گفتین یکمشی که در سر پدر مادر او برادر ما ظلم کرده می شود و اونها از روی خوشی خود اینا را آغ نکردن و هر یک نفری که امروز مبارز است پدر مادرش او را میگن که آغ کردیم. خدا خودش میدونه او ما به خاطر حق هستیم، به خاطر حق یک نفر اگر آغ کرد دیگه او راه خودش است، خودش خطا از پدر مادر هم خطا میکنن. این به این معنا نیست دوستی عزیز که امروز آنها خود در برابر ظلم ساکت بدن، باز فرزند آنها وقتی که گپ میزنه مبارزه میبره او را آق بکنه، باز شما مثلا به او توهین بکنین، به او برادر ما، به برادر سلمان که او مثلا نمیدونه پدر مادرش آق کرده حق گپ زدن نداره. نه دوستی عزیز، خوب ما در اینجا نمیخوایم دینی صحبت بکنیم، بیایم بگذار سیاسی صحبت بکنیم، بیاین مثلا از دین توهین یک برادر مبارز دست بکشیم و درباره واقعا مشکلات گپ بزنیم. شما امروز در اینجا گفتین که بیستنده که اون گناه اون مردک معلوم شد، این گناه او یک آدم نیست، این حکومت رفتگی این فرزند مردک کشتگی، حکومت با چند نفر. اینجا گناه یک شخص نیست، درباره یک شخصیت گپ نیست، یک حکومت یک نویه رفتگی یک نفر در خانهش کشتگی، گپ درباره یک شخص را نرفته ایستاده است. اینجا گپ درباره حکومت. وقتی شما میگین امریکا در همین مثال دائما این طرفدارای حکومت میگن که در امریکا یک حکومت، یک کشوری که آزادی است، یک پلیس اگر بازارش را زوری کنه میکشه، هیچ گپ نمیشه. شما دیدین که در امریکا برای کشتن دو سیاه‌پوست چی گپا گذاشتن، می آخرا که قریب امریکا را به کلی به پا خیزونده بودن. و دیگر چیزی که من میخوام بگم، در اوج حکومت اعلان نکرد که میره خونه یک نفر هم میکشه، در اینجا حکومت رفت از فرزند یک مردک کشته است. گپ درباره شخصیت یک پلیس نمیره. یعنی وقتی که شما گپ میگین کماکک دورتر از منطق هستک و همون خاطر دوستی عزیز بیاین منطقی صحبت کنیم. ببینین شما هر دو حرفی گفتین در مورد من نادرست. اول من نگفتیم در امریکا یکی را بکشه چیزی نمیشه. ما گفتم مرحله حکم محکمه سالها طول میکشد تا او شخص محکوم بسازد. من ایره گفتم. نه بله، در زمانی که دوستی عزیز شما درست گفتین، در این باره درست، اما ما وقتی که مقایسه تاجیکستان رو به امریکا میکنیم، در تاجیکستان حکومت رفت از فرزندی مردک کشته است، نه این که یک شخص، یک پلیس. ما در این باره گپ زدیم. یعنی شما نگاه کنید دوستی عزیز که یک نفر رفته است، یک نفر دیگر کشته است، این مشکلش کارش دیگه است، برنامه ای راه حل دیگه است. اما وقتی که از نام حکومت و حکومت خودش رفته و ایچ هم تاکید کرده است و قبول کرده است حکومت که از طرف حکومت وقتی که یک برنامه ریزی کرده میشه و دسته جمعانه میروند یک نفر در خانش به قتل میرسونن، این فرقیت دارد از اون چیزایی که شما میگین. امروز کی باید پیدا شود که تحقیق بکنه که به خاطر چی آدم کشتن؟ آیا پلیس امریکایی رفته است در خانه یگان نفر داخل خانهش کشته است که این گپا رو میزنن؟ اینو با همدیگر دوستی عزیز اگر هرچند که طرفداری رحمان و فهم باشین طرفداری بکنین، با خوب کماکک همون لوگیک را کار فهمیدن در کار که اینا با همدیگر همبسته نمیشن. اخی تاجیکستان و امریکا از همدیگر فرقیت دارن و این کاری که انجام یافته شده است، این را بگیم که دست جمعانه چندین نفر رفته و از طرف حکومت، وقتی که ما حکومت این کار باید پیدا بکنه که کی کار کرده است، وقتی که آدم مشکل حل کن، وقتی که خود این مشکل میکنه باید کی مشکل حل کنه. ببینید اگر شما این قسم قضاوت کنین به هیچ جایی نمیرسید. نگفتین چرا؟ بفرمایید شما برنامه رو بفرمایید چه خیلی باید قضاوت کنین. این قسم قضاوت. شما خودتان فکر کنم در آلمان هستین، درست است؟ بله. اگر شخصی در آلمان کشته شود یا خبرنگار بیا گزارش بده که مسئول فلان و فلان است، آیا این گپ حقیقت داره یا میرن تحقیقات میکنن، مسئولین گزارش میتن، میرن پروندهش به محکمه، هرگاه محکمه حکم کرد که واقعا فلان کس مجرم هست، اون موقع میشود که این شخص مجرم میشود. حالا شما قضاوتایتان طوری است که اصلا این دولت هیچ دولت نیست، همه حرفش دروغ است. اما من یک گفتار میارم از یکی از مخالفین خودش. شما یک گفتار بگین امیر رحمانوف که راست باشه، شما یک دلیل یک کاری بیارین که راست باشه که ما بگیم راست میگین. بسیار بسیار بسیار. شما حالا یک کامره امنیتی دارین مثل آلمان ماری وبکپ که همیال در اینترنت روشنش کنید، تاجیکستان نشان بده، دوشنبه یا شهرهای دیگر دارین؟
از کدوم کامera منظور شما؟ منظورم کامره اینترنتی باشه. از طرف آلخ شب از کسی نیست، اما روز اگه باشه، مثلا شهر خوجند، کولاب یا مثلا دوشنبه داریم. همون که در گوگل مپس داخل میشه همون رو میگین؟ نه مستقیم. مثلا ما بخوایم یکی از شهرهای آلمان خیلیش کامره امنیتی داره، بزنیم اینجا همین حالا لایف پخشش میکنه. اگر شما همینطور یک کامره دارین، حالا که شب است نمیشه، فردا روشنش کنین که میگن ریشو میگیره زنان به حجاب هستن. درست است در یک قسمت حرف شما. یعنی همون برنامه را شما بگید در مردم همش تماشا کنن. همون شما خود میبینید همین چیزا را در تاجیکستان هم کامera. من همین پریروز یک فیلم دیدم، همین خانم همون چیزا دیدی که همین یک شخص بسیار جوان میگرده، از تانوف فیلمش نشان داد، همین چیزای زنا را چپا میکنه، میگه مردای اینا کجاست، همین زنای خودنا پیش میکنن. همون زنای حجابدار میبینی، از هزارها زن حجابدار اروپایی اون زنها بهتره. رومالا هم در سرش هست، حجاب دارن، ولی اینجا من میگه حجابا رو میبرن. ممکن یک زمانی برداشته باشه، من در شما با این حرفتان موافق هستم. ممکن زمانی که قانون نو برآمده، اشخاص ضد دین بوده باشن، بیش از حد افراطی کار دیگه کردین. شما برنامه را حجاب دیگه طرف بودین. مقصد از برنامه بیاین همو توچ که همو نقطه خود بیستیم. نقطه اساسی ما همین است. شما امریکا را با هم یک دیگر آوردین، با گرفتین رحمانوف رو بردین، او طرف باید مسئله حجاب سر کردین. اون مسئله حجاب برنامه خیچه داره. امروز برنامه حجاب نیست برادر عزیز. امروز برنامه کامرای امنیتی نیست. امروز برنامه ما برنامه هست که در بدخشان چرا یک جوان از طرف حکومت کشته می شود و چرا باید چنین کارها یک بار نه دو بار نه بارهاش تکرار میشن. ما در این باره صحبت داریم. از تو یکت میخوام با این بار در صحبت بکنن، یعنی مردم من یک کوتاه جواب بدم بر شما. سوال شما از من بود که شما گفتین یک حرفی را نشان بدین که امام علی درست گفته باشه و اون چیز در تاجیکستان باشه. همین مخالفین میگن که حجاب نیست، ریشاران کل میکنن. ما اون چیزایی را گفتیم. اگر شما نگاه بکنین که شما راست میگین، گفتین هم که گپی راست هست، همین راست نیست. رحمانوف هر وقتی که امروز مخالفین درباره حجاب گپ نزدن، امروز مخالفین درباره ظلم گپ زدن. ظلم رحمانوف بیکنار است. هر ظلمی که میکنه ما باید بگیم. امروز وقتی که فقط میگه که یه روز مردم رو مجبور کردن حجابشو گرفتن، امروز حجابشو نمیگیرن، شما باید خپ کنین که دیگه نمیگیرن حجابشو. این یک دلیل است، یک چی تو دلیل است برادر. این خود دلیل همیشه دیگه برادر. من نگفتم خپ کنین. یک نفر بری یک روز دست شب ببری، باز فردا بری بگی که برادر بخشش، یا اینکه یک نفر بری لطکوب بکنی، از اون طرف بگی که والا ما نفهمیدیم ما رو ببخشی، باز دفعه دیگه هم کارو بکنی، در پیش جامعه نشون بدی که تو آدم خوب هستی. خب اصلا دانشگاه ها و در همه جای اجازت نیست نفر حجابدار درس بخونن. یک چیز هست برادر که برادر خیمیم در یک مسئله که ما شما با یک نتیجه برسیم. مثلا در موضوع خود صحبت میکنیم برادر جان. ماشاءالله ما خوشحال هستیم که شما حرفی برای گفتن دارین و اگر میخوای یک دیالوگ واقعا سیاسی باشه که از این طرف از اون طرف برای مردم فهمه باشه که دیگه مردم همه وقت خود از زیاد اسراف نکنه، که بفهمن که مثال اون برنامه‌ای که پیش بود دیگه هست، این برنامه که ما میگیم در حالتی که یک نفر در خانه‌اش میروان به قتل میرسونه. شما گفتین مسئولین باید بفهمن که چی گپ شده، اما وقتی خود مسئولین چنین کارا میکنه در این حالت باید چیکار کرد؟ این سوال ما از خودت. من سوالتون پیشتر جواب دادم. گفتم اگر یک قتل در یک جا اتفاق میفته، اونجا یک گزارش تهیه میشه، مسئولین گزارش تهیه میکنن، پلیس گزارش تهیه میکنن، میره به دادگاه. حالا من میدونم همه مخالفین دولت میگن این دولت که خودش کرده این کارو، کی این کارو کنه. در این صورت ما شما به نتیجه نمیرسید. ولی اگر میخواهید از راه قانون پیش برین، یک گزارش باید تهیه شود از طرف دولت. گزارش بسیم برادر عزیز. خب گزارشی که شما در نظر دارین، امو گزارش کی باید تهیه بکنه؟ دولت. خب کجاست همون گزارش دولت؟ ما این قدر انتظار بودیم 10 نفر در تاجیکستان کشتن. خب یک برادر در سال 2012 وقتی که با پامیر حمله شد یک نفر کشته شد، اما گزارش دولت اولا بیار برام که ما ببینیمش. یا والا برام نشان بدیم گزارش دولت که دولت گزارش داده که زیاده از 30 جوان کشته. به خاطر چی کشته؟ یگان نفر در این کار جوابگر بوده نبوده؟
والا برادر یک گپای میزنی که مثل که ما در زمین باشم و شما در مهتاب. این خوی گپ نیست برادری عزیز که یک نفر وقتی که عمل کننده قانون که حکومت است میره یک نفر مسئولین 4 نفر در خانهش به قتل میرسونه. اینجا والا وطن در طبیعه طرف ما بگی که نه دوستی عزیز این کوی باید تحقیقات میخواه. خوب برای ما برسان که در تاجیکستان تا همین زمان تا کی یگان حکومت گپی درباره کشته شدن مردم درباره یک مسئله تحقیقات برای جامعه نشان داده. والا این گپا خو نیست در کشور ما. من یک چیز خواهیم به نتیجه برسیم. اگر شما نظرتون این است که مثلا دولت وجود نداره، گزارش ها اگر بکنه اغراض‌آمیز است و طرفداری خود تهیه میکنن، پس در این باره هیچ بحث نکنیم. حرف شما درست، دولتی وجود نداره، گزارش هم تهیه شده نادرست است. پس در این باره ضرور نیست ما بحث کنیم. نمیشه برادر عزیز، دولت خود دولت هست. خود دولت شما با حکومت با هم دیگه یک جا نکنید. خب اگه کم بدون این چیزا را حکومت و دولت خو از دولت مردم است، حکومت هم حکمران هستند. فهمیدی خوب از هم دیگر. ما از حکومت اگر گزارشی وقتی که ما گپ درباره دولت میزنیم، خب ما امروز مشکل با حکومت دارا و حکمرانای خود داریم، نه با دولت خود. دولت مال مردم است اول. دوم که کدام بیار برای ما یک دلیل از اینترنت که در هر کاری که جنایتی که حکومت کرده یک دلیل برای مردم پیشنهاد کرده که آینه برادر اینمی دلیل ماست که به خاطر چی گپ شده. این گپ دایستی که اگر حکومتی بود واقعا در فکر مردم بود، در کارهایی که پیشتر میشد میتونست که برای مردم کارگزاری بده که این کاری تو شده. خامی کارا را نکرده که ملت خسته بزیدی گپ میزنه. اگر خوب کارا را میکرد دیگه چی نیاز بود که به این مپ بشینم در نصف شب با شما گپ بزنم در این باره؟ خب ببینید از این موضوعات میگذاریم. به نظر شما این دولتی وجود نداره، ما هم در اون باره بحث نمیکنیم. میایم درباره مخالفین که چقدر حقیقت داره حرفایشون. درست؟ در درباره مخالفین از برادرایی که در استودیو هستین سوال داریم به برادر. شما کم باشین. موضوع کوتاه خدمت شما عرض میکنم. اول دفعه پیشتر موضوع سلمان گفتیم اون مسائل اسلامی را کنار بذاریم، میذاریم کنار. ولی ما میایم به حیث یک شخصی که ببین من برادر چقدر حقیقت میگم. اینا یک گزارش تهیه کردن، یک برنامه گرفتن، رفیده به قتل رسیده بود. یک دختر همسایش به قتل رسانده بود. بعد از صحبت‌های فراوان نتیجه ای شد که در تاجیکستان امنیت وجود نداره، به همین خاطر رفیده به قتل. اما چون شما در آلمان هستین یا یک کس دیگه اگر در تاجیکستان مثلا خودکشی کرده باشه، شما برنامه میگیرید. حالا چون شما در آلمان هستین، ما آمار آلمان براتون میدم. در سال 2020 9206 نفر در آلمان خودکشی کردند. در همین سال هر هفته 3 طفل کشته شده. حالا این در اینترنت از شما اگر سرچ کنی هست. حالا چطور یک مخالف دولت تاجیکستان، دولت رو کنارش میذاریم، عقلش تا این اندازه است، سطح دانشش تا این اندازه پایین است که اگر 2 نفر اونجا خودکشی میکنه یا 1 نفر، همه برنامه میگیرن، در حالی که در آلمان در سال 2020 9206 نفر خودکشی کردن. چرا اینجا مردم با عقل و با دانش اروپا همچون آلمان بلند نمیشن بر ضد دولت که این همه خودکشی ها از دست تو هست؟ یک چیز دیگه را خدمت عرض میکنم. برادر ما امروز یک روزی برادر گدایف برنامه گرفت، گفت که ما در 3 سال 10 برابر حقوق افزایش میدم اگر سر قدرت بیایم در تاجیکستان. آیا از نظر یک اقتصاددان همه چیز هم امکان داره؟ از این میگذریم. من برادر آشور امروز برنامه گرفت، گفت ما اگر در تاجیکستان ما بیاییم، ما پاسپورت تاجیکی را چنان اهمیت میدیم که همه کشورهای جهان شما رفته بتانیم. امروز امریکا نمیتونه کل کشورهای جهان بره، امروز آلمان نمیتونه کل کشورهای جهان بره. پس چطور این بیا سر قدرت و پاسپورت تاجیکی را قسم بالا ببره که همه کشورهای جهان شما برید؟ پس میبینیم حرفایی که میزنیم اگر برادرای تاجیک ما در مسکو یک اندازه مطالعه داشته باشن، میبینیم که میفهمن که این حرفایی که زده میشه جنبه عملی نداره. بفهم در سخنی که گفتین خب 9200 نفر سویسید فعل این دایچلند، یعنی در آلمان. ما یک چیزت میگم برادر عزیز، در کشور ما
شاید که شما خب بیشتر شناس باشین نباشین، شاید شما هم از تاجیکستان باشین، خب برای ما معلوم نیست. اما گپ دسته که در کشور ما مردم ما روحن و مورال مردم ما به این سطح بود که هیچ وقت هیچ دختر کوچولوی تجاوز کرده نمیشد و چنین حالت ها نمی شدن، چون که حالت واقعا همون روحانیت مردم در یک حال بالا بود. من برای تو نقل بکنم که مرا که فرزند همون کشور هستم و در همین کشور ما وقتی که مردم سالهای 20 سال پیش وقتی که من کودک بودم یک جا که می رفتن زن و فرزند و دخترای خود به همسایه خود می سپاریدن. فهمیدید؟ تا این درجه با همدیگر باوری بود، تا این درجه روحانیتی مردم بزرگ بود که مردم به همدیگر اعتقاد داشتن. مردم باور میکردن که همسایه فرزند مرم مثل فرزند خود نگاه میکنه. خب بیا برادر، درباره این میگوی اینها واقعا مردم تربیه روحانی، مردم معنوی، مردم به یک سطح رسانیدن که در کشوری که هیچ وقت مردم، یعنی اگر در زمان شوروی تو نگاه بکنی مردم ما خیلی کم، شاید در یک سال از اون مردم یک نفر خودکشی میکردن، یعنی تا این درجه بوده. یعنی ما نمیتونیم که حالت مردم آلمان که 85 میلیون است با تاجیکستان برابر کنیم. برادر وقتی که ما اگر امی سوئیس نگاه بکنیم، امی شویتزاری که ما میگیم در اوج خوب اصلا یعنی با سطح اهالیش در دنیا قریب که جای اول میسته در سوئیسید، یعنی خودکشی. خب اینا از همدیگر فرق دارن. اینا اصلا یک چیزی هستن که ما میگیم که ما یک ملت هستیم که میتونیم، یعنی هر یک ملت به امورای خود میره. یک ملت مثلا ما معنویت خود دوست داریم، تاریخ خود دوست داریم، درم عادات خود میمانیم، کلاه خود دوست داریم. اما وقتی که ما درباره اروپا گپ میزنیم، خود شما در اروپا هستین، در اروپا یک مردم مثلا به دیگه چیزا شوق دارن. او احساساتی که از ما هم یک ملت داریم، اکثر مردم چون که شما میبینین، مثلا اکثر مردم میگه که ما ملت فلانی هستیم، از این چیزا اصلا پروایی چیزا ندارن. خب فرقیت میکنه، کلتور فرقیت میکنه، سطح معنویت و فهمیش انسان ها فرقیت میکنه. خب اینا رو نمیشه با هم دیگر برابر بکنین دوستی عزیز. یعنی شما اگر که دلیل بیارین که با هر دلیلی که بیارین حکومت رحمان رو فسخید بکنین، یک برادر مبارز ما را سیاه بکنین، خب در این باره میگه که هر یک برادر گناه میکنه. با مثل گفتی که او حسین اشورف گفته که نمیفهم ما که پاسپورت تاجیکستان هم تو میکنیم که تمام کشورها میشه رفته. دوستی عزیز، هم میگفتین که آلمان تمام کشور دنیا نمیتونه رفته. خب همون کشور دنیا را شما بگین کدام کشور نمیتونه رفته؟ مردم آلمان. مردم آلمان تقریبا به رفته میتونه، ویزا لازم داره. چند کشور دنیا، یعنی انا بیا برادر، او گپ برادر حسین اشرف گفته که ما به این حالت نگفته که تمام دنیا را به ویزا میکنیم. خب مردم آلمان کجایی که بخواه ویزا براش میته. این امریکا بدون ویزا میتونه رفته 3 ماه. بله. تمام کشور دنیا. خب این دلیل خب نمیشه دوستی عزیز. یعنی من نمیخوام که سفید بکنم که او گپ او گفته، اما من به این خلاصه میگم خب برادر، خب میپرسیدیش که به خاطر چی چون این گفته. خب بیرم یک جای پرسش هست. شما گفتین میپرسیدینش. من برنامه اشروف زیاد نگاه میکنم. یک 12 نفر در جیبش تلفنش هست، اگر یک مخالف بیاد انبار زنگ میزنه میگه بیا ایناله. باز مخالف میگه خودت نمیاله خاموش بشی بگذار که اینا حرف بزنن. یعنی در حقیقت گزارش از این بیننده هایی که مخالف دولت هستن معیار است برای از اینکه یک شخص بد بگوین همون بد است. این معیار شده نمیتونه. اشروف هم برنامه‌ش میبینیم همیشه. امروز هم برنامه داشت در همین باره صحبت کرد، ولی ما چرا ایره برای شما گفتم؟ ما به این دلیل برای گفتم اگر ما به حیث یک شخص عادی بیایم اینجا بگویم ما هم مردم تاجیکستان، اگر ما سر قدرت بیایم همه دنیا رفته میتونیم، این حرف فرق داره تا یک شخصی که یک برنامه سیاسی داشته باشه و بخواد حکومت بگیره. او فرق میکنه از این. همین برادر دیگه ما یعنی ببینید فکر سهراب ظفر از او امروز یکی پرسان خودش گفت یا پرسان کرد من نمیفهم برنامه شما چیست. ببینید گفت ما برنامه خود نمیگیم تا که سر قدرت نبیم. آیا شما کسی دیدین که مبارزه سیاسی بکنه و او را مردم برنامه‌اش نفهمه، مردم برنامه‌اش وقتی بفهمه که سر قدرت بیاد؟ همچین چیزی امکان داره؟ هیچ امکان نداره.
ایچ یک گپ است که شاید او سهراب ظفر او گپ نگفته باشه که ما بدون انتخابات سر قدرت میاییم. خب برادری از یک گپ برات بگم، یک حزبی و یک حرکتی که در پارلمان نباشه، در کشور نباشه، چطور باید برنامه ریزی کنه که ما چیکار کنم؟ خب با او بیچاره ها وقت داده شود که برنامه ریزی بکنه، در انتخابات اشتراک بکنن که برنامه ما چنین است، ما چیکار کرده میتونیم. خب شما وقتی که از نمیفهم گناه موسی را، یعنی که اری موسی را از عیسی گرفته، خو نمیشه دوستی عزیز. اون یک از این گپی شما یک گپی هست که یعنی اگر که از نگاه سیاسی شما خواستین صحبت بکنین، به همون خاطر ما در نگاه سیاسی برای شما قانونی جواب میدم که یک حرکتی که در پارلمان نیست، در انتخابات اشتراک نکرده، در مبارزه انتخاباتی اشتراک نکرده، او موظف نیست که برای شما برنامه نشان بده. برنامه مخالفین امروز از ظلم خارج کردن مردم تاجیکستان است و او برنامه ریزی را باید با ملت یک جای بکنه. چطور میتونه که یک ظالم در پیش تو برنامه ما هم درست است، تایید است، می تو بشین که برنامه ما میشه و هر سال برای خود برنامه نو میخواد، هر کار برای خود برنامه درست میخواد. این نمیشه که ما 2015 مثلا ما اگه یک برنامه را داشتیم، امروز شاید اون برنامه نباشه، اون برنامه اصلا وجود نداشته باشه. مثل که مثلا سال 2012 مردم زیاد به همین قلم و اینا سر کار داشت، امروز 2021 است، شاید که 2030 اصلا مردم دیگه هم قلم و این چیزا استفاده نبرن. یعنی برنامه اونا همی است که آزاد کردن ملت از ظلم، از ضلالت. دیگه از این بیشتر برنامه میشه برادر؟ ببینید شما ظلم و ضلالت گفتین، شما نمیفهم که حالا چقدر دیش گفتین 7 سال ما هستم. یکی از مخالفین و همقطاران شما به نام زید است. زید میشناسینش؟ میشناسم، بله. آفرین. شما برین یک برنامه شده یوتیوب تماشا کنین، یک برنامه گرفته درباره امام علی رحمان. او برای مردم میگه او مردم شما امام علی رحمان ملامت نکنین، انتخابات میشه پارلمان، شما برین به وکیلا رای بدید، هر چی دل امام علی رحمان شد مینویسه و پارلمان اوکی میکنه. در سالهای قبل هم به این قسم روی قدرت آمده، در سال 2020 هم همینطور میمونه. پس ضرور نیست که ما بر شما تشریح بدیم. شما میتونید که هر قسمی که دل خودتان باشه مسئله رو تعبیر کنید، ولی حقیقت چیز مسئله دیگه. نه این برداشت شما است. نه برداشت من نیست، برداشت شما این است که ما چنین میخوایم، اما ما امی چی خوبه که امی حکومت کرده، در اگر کردرم که باشه 10 برابر ظلم کرده. وقتی که یک خوبی کرده 10 گناه کرده، اون چطور میشه که یک نفر بیا ظلم به تو بکنه و مثلا بعد 10 بار ظلم کردن یک خوبی بکنه، باز خوبی گپا نمیشن دوستای عزیز. تشکر عزیز. این مسئله خوبی و بدی نبود، این مسئله انتخابات بود. خواهش میکنم در اینجا دیگه نفرها هستن که میخوان صحبت بکنن، والا ما با شما خیلی صحبت کردیم، برنامه ما همیشه آماده میتونه، یعنی وقت زیاد برای شما دادیم، شما را چاپلوس نگفتیم، شما را بد نگفتیم، شما باشین در برنامه. حتما سوال بود. ما یک چیز دیگه خدمت شما منوچهر برادر عرض کنم. از اینی که روسا خیلی دیر میشه در تاجیکستان حاکم هستن، خیلی چیزهای جدید کلماتی رو اونجا وارد کردن که ما فارسی زبان ها نمیفهمیم. البته خیلی خوب بود چون من فصاحت و بلاغت شما را بیشتر از بعضی برادرها میبینم. اگر در این مسائل یک برنامه بگیرین، یک روز خودتون هم گفتین که تاجیک چی میگه، تنجی خوبی فلان فلان کلمات نباید بگیریم، مثل تریزه، چسباندن تریزه، کامریتا گریان کو، انولید، انگشت، مثلا سودی، ادوکات، اینا کلماتی که ما فارسی زبانان نمیفهمیم. البته ما میفهمیم چون برنامه‌های شما را نگاه کردیم. مثلا کامریتا گریان کو هیچ چیزی را نمیرسان در فارسی، یک چیز جامد است، کامرا را میگیم روشن بکن. گریان اتفاقا شاعرای یک زمانی را استفاده کردن، چون گریان چون ابر در بهاران هم میتونه باشه، ولی با کامرا و چیزا نمیاد. یا انولید کلمه فارسی نیست، کلمهش معلول است. یا ما انگشت یک نمیشناسیم، زغال سنگ است. یا فرض کن سودی دادگاه است، ادوکات وکیل است. همچون برنامه‌ای را بگیرین که برادرای تاجیک تشکر زیاد که شما را تذکر دادین و ما هم نیز میگیم که برادر او پرای مرز، ای پرای مرز از سمرقند، بخارا، همه تاجیکا، همه برادرای ما، همزبانای ما، برادر ما هستند و حق دارن که فکر اندیشه خود بدن. تشکر زیاد دوستی عزیز.
ما تا جای توانستیم با همدیگر بدون جنجال صحبت کردیم. بله شما در آن طرف هستین، ما در این طرف، به این معنا که شما کم روشن به طرف حکومت نگاه میکنین و ما تاریک به اون طرف نگاه میکنیم از دیدگاه شما. اما حتما ان شاء الله در برنامه‌های دیگر خواهیم بحث این را داشت. بگذاریم که دیگر برادرایی که در اینجا هستن صحبت بکنن. دوستایی که در اینجا هستین اگر که خوشحال باشین از این برنامه، از این صحبت ها، لایک های خود بگذاریم، باز پخش بکنین و بتوانیم که باز هم صحبت های علمی داشته باشیم بدون تنقید، بدون اینکه یک برادر یک چیز بگیم. بله امروز سخت است، اما در همه حالت ما باید همون معنویت شخصی خود از دست ندیم. خوب دوستایی که در استودیو هستن ما شما رو نامبر میکنم. تشکر از سپاس فراوان میکنم آقای منوچهر که مرا هم وقت دادین و کلمات رکی گذاشت استفاده نشد، فقط نظرات خود گفتیم. هر کس میتونه نظری داشته باشه، نه ما جایی را تغییر داده میتونم به اون صورت در گفتار خود، نه شما. اینترنت هست، کتاب هست، دیگر برادرها هستن. ولی یک چیزی که خواهش میکنم از این کلمه چاپلوس و نمیفهم چطور اکای لیس و فلان فلان برادرای تاجک دست برداره که به این حرفا و آدم به جای نمیرسه. اگر منطقی قضاوت میکنین بیاین دلیل بگوین، همه میشنون. تشکر از شما. تشکر زیاد تا صحبت آینده. خب برادرایی که در اینجا در استودیو هستین، اگر در گپای برادر جواب داشته باشین میتونین که داخل بشین. برادر ما در اینجا فکر نکنید که ما ناعدالتی میکنیم و شما رو وقت نمیتیم. دوستای عزیز، برنامه ما امروز درباره کشته شدن یک جوان در بدخشان بود و ما در این باره صحبت داریم. من نفرانی که باز هم میخوان در این باره صحبت بکنن داخل بشین دوستان عزیز. بله با این برادر صحبتی ما کمی طول کشید و چون این هست دوستای عزیز، ما هم از خطاگی ها و از مینوس ها کم نیستیم. چون که شما میبینید دوستای عزیز، پنجمین برنامه سوگند به قلم هست و من هم کوشش دارم تا جایی میتوانم با شما هر هفته روزی پنجشنبه در تماس باشم، با شما صحبت بکنیم. و من با شما راستی برنامه سوگند به قلم 4 وعده دادم که شماره واتساپ میگذارم. متاسف هستم دوستای عزیز چون که در سفر طولانی بودم. باز در قصه سفرهام حتما صحبت خواهم کرد، چون که سفرهای منم به خاطر سیاست و زنده کردن راه مبارزه و زنده کردن آن تاجیکایی که در تمام کشورهای اروپا هستند. باز خوب یک صحبت در این باره خواهیم داشت که مردم در چه حالت هستند و چی کارا میکنن و تا چی درجه مردم ما در اروپا پیروز هستند. خوب این برنامه‌های دیگه هستند. باز هم دوستایی که در اینجا بدون آبونه تماشا میکنین، آبونه بشین. این به خاطر مبارزه است، به خاطر علم است. یعنی هر کاری که ما میکنیم این به معنای او است که میخواهیم که آینده شما همچون انسان، همچون یک وطندار در وطن خود زندگی بکنین و یگانه راه نجات این ملت در علم و در شکستن آن ظلمات هست که امروز ملت ما را هم از علم، هم از انسان، هم از انسانی، هم از آرامی، از همه چیز دور که است. و همون خاطر برادر صدالله میفرمایید صحبت کنیم. صدالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و همه خلق توجیک. این حکومتی ها بازی کردن که خلق ترسونن که خلق یا برخونه ایشون بتن میترسن. این خلق کی 30 ساله خونه ندیده، این خلق کی 30 ساله شما از یادش کرده این، این خلق کی 30 ساله شما یا شهر بلیارد ور ایست او زده است اینجا که جای بزده است همون سو رفته است. این خلق این کراتش خونه دید شوشی همه برادرای تمام تاجیکستان، پدر مادر شخصا خودم زنگ زدم آواز نیست. آواز نیست که من شما صحبت کنید دوست عزیز، چون جای یک نفر زنگ زدگی هستن. ما برادر عزیز در برنامه هستیم. خوب بفرمایید دوست عزیز. آخه چی درد بگم آخه اینا اولش خدا اینا مردمی بدخشان اینا او بازی بود چی بود خستن مردمی بدخشان خستن هم یک جور اجداد داشتن مخالفا را فریاد میکردن خلق بخزین خلق درون. آخه اینا بازی بگم میزنه که از اینا خودت گاجا جنگ دختسی خود نمیوین اما بیه مخینم برادرای که گپ زدگن در همینجا برآمدگن
چند عقل شو میگیرید چند چیو میگیرید گپ زدگیان اوزی برام خچونا کشتنی برام نخ ایرپورت دکیه اوزی شما برین شما خزین که یا مردک یا آدم آیا ایرپورت یا جو آیا ایرپورت آیا طرف یا مردم باوری یا مخالف باوری خموشوا ما هم ایرپورت قتی خزین بیه مخید بدر دشمو دنوم الله بمرو راست شیم با همه برادرو با همه توجی عصبینا برادرای کلو التماس اولش الله در دست الله های هر چی که ما و تو میخوایم اونم میشوه خدا خواست الله خواست همون میشوه با خدا برخیزه تمام مردم لیش نخدم خونگی را نمیاد 20 میلیون پیش زنگ زدگیم گفتگیم که پگه ما در دوشنبه زینه میکنیم پگه راست قصر ملت رحمان فی پدرسک رحمان فی حرامزاد شر پایچی تا بگین و انقلاب نه ببرا برا بگین استعفا نه ببرا برا سر کنین لیش نخدم زنگ زدگیم آخی چی درده آخی باید ترسوندن این مردم میموی کمو مردم ترسون چک شده می کمو مردم می دنیا خوش شده مخی چی بگه مخی درده ما حیرون مخی در الله بمبرم خیلی ناراحت میتویم برادر عزیز واقعا وقتی که این جوان است وقتی که میبیند که به سر چون این جوان ها ظلم میآید ناراحت میشود ناراحت از او دوستای عزیز که این روز میتونه در روی هر یکی ما و شما بیاید هر یکی ما و شما را این روز میتونه انتظار باشه به هم خاطر دعوت ما ای است که شما حقوق خود طلب کنند ما و شما به خاطر حقوق خود به خاطر طلب حق خود مبارزه بریم نه به خاطر اینکه کاری بد کنیم نه به خاطر اینکه خود نشانتی کنیم نه به این خاطر نه تنها به خاطر آینده خود برای صدلا جان فرمایید صحبت این مردم ما مردم یا نمو چی دگیم که رنگی همین فرزندت گودکای نخواست خود در اروپا باشی یا یورو بتش همون رنگ صفتی یا یورو را میفهمه میبینه پگه 5 یوروش بته نمیگیره اگه همون یا یورو ما بته این مردم توجیک هم آزادی داریم همین آزادی همین حالشون آزادی تینج میگردن ساعت یک ببرو بگرد هیچ کنم میرسد ایتاوتا این همه حالا گرفتگی یعنی مردم توجیک رنگ هم گودک مردم ما مردم توجیک فریب کردن دوست عزیز راستی ما هر یک کس میدرویم مثلا در هر برنامه میبینیم هر یک نفر مردم توجیک همه ما گفتم ما مردم همین راه حل یک جا است خیلی ما فهمیدیم که گناه در ابدا است مشکل در ابدا است راه حل یک جای یعنی میرو همچون یک جوان روی حل در چی میبینی؟ همچون یک جوان روی حل اولش خدا در نام الله بمبرم همین کار چیز شوه نشوه همین کار تین شوه اگر یو تین نشوه خدا میدونه نکم مردم باید اوجه بخچه فهمه همین مردم بخچه فهمه خلق همون حکومتی ها بسیر پلی سویت اومد با پلی چیز اومد نداریم سوم ما دیگه دولت مده شریفویچ پریلنجی نمیکنه ما نمیدونیم شریفویچ کیه ما نمیشناسیم ما پرزیدنت ما مرد همین جنگی که با دختان رشید همونجا پرزیدنت ما مرد نیست پرزیدنت ما تمام یگام چیز در بیام مکتب نروان مکتب فرزندشون تا یک حکومت جدید نشوه فرزندشون مکتب نروه تا یک حکومت جدید نشوه یگام دیرهم با مردم نتن تا یک با این حکومتی ها نتن تا یک حکومت جدید نشوه همه حکومت اتکاز کنن همه اویلای ظالم همه اویلای این نشانه های عجوج مجوج همه اویلات اتکاز کنن همه اویلات ما نداریم خیلی پیشوا ما نداریم خیلی حرام کرده ما نداریم خیلی یا الکش یا کیپ ما در پیشوا ما در کار نیست که 24 ساعت پیانه سرش همه بردارد چیزی بگه گپ شیده است اوسش بخچه کار کیسن و چپلوسکاش و لگن برداروش بخچونه کار کردیستن آخی برادرو جوانو همه ما پدرای ما همه 30 سال تا 30 سال دیدن همه چیزا را خب کردن همه پدرای ما تا هم 30 سال دیدن خب کردن اینا ما با روسیه زدیم اینا ما بعد غریبی زدیم سین فیده هم فکر میکنیم که 11 را تیز بود کنم روسیه برام 11 را تیز بود کنم روسیه برام همه چیز را ذوق پیدا کردیم نمیشه یک ذوق یک خالصیت پیدا کنیم که همه حرام کرده را ما اثر دولت دور کنیم ما را یک کمین
مسئولیت وظیفمون همه حرام کرده را از سر همه لعنت کرده را از سر دولت دور کردن باشه. نمیشه و همین مسئولیت ما باشه که در نام الله بمبرو مسئولیت کنیم. اولش خدا و که خواستیم و گفتی استاد محمد اقبال او ملائکه نمیان جنگ بدر شوه از سر این حکومتیایی که سلاح گرفتیان سنگ ببره. نمیشه و برای که ما خپیم خمون ما نه دعا میکنیم نه گپ میزنیم نه میخیزیم یا ایس میکنیم موسو میکنیم ما کدیم خداوند با خودش و حرکت ایما برکت گفتگی های ما که خب کنیم بشینیم در خونه همون غیبت کده هیچ نمیشه و هیچی. شما راهی فرمایین کین گبزه سوال داشتیم. راستی نمیدونم در اینجا کدمی داخل شدن. یعنی شما راهی حالا در این میبینین که مردم اصلا برای حکومت پل نتن، برای برقشو پل نتن، گپی حکومت نگیرن. چی طور میشد که این برنامه که شما دارین پیاده کرده این برنامه را چی کار باید کرد که مردم این کار کنن؟ بله مردم حوزی وظیفهش مرد فهمیدم بخشش گپ تو نبریدم. مردم حوزی وظیفهش حوزی اولش خدا خستن های هم یک سجده داشته مردمی بدخشان خشک گرفت ترپیل کرد گفتی گپو با هم گفتی خچو میفهمدگی خشک گرفت شیت کرد که سر شوا کی 30 سال برآمد برادر بدخشانی گپ زد 30 سال ما را غم دو دستانی عذاب ما کشیدیم این صبر ما مردم بدخشان داریم. میگه ما تاجیکیم نه که ما بدخشانی گفت راست میگه 30 سال اینا بخستن مرد همون چی مرد بچه بود مرد کشتن همش در نام الله بمرم یا زندان یا کشتن رفت نه که چی به خلق دیگه ما خپای چی به ما خپیم چی به خلق دیگه خپای حیران مخی این خیلی شانس خزین هم لبای همی ده لبای چی خزین هم پیش هم رئیس نوحیه میشه و چی میشه و خزین روین دیگه خپ کنی بس اوخی باید شهر یگام خونه دا آدم نمونه باید شهر همه خزه همون چیزی که جدت داشتین خزنیم همه که ما حوزی همه خپ کردیم اگر که خپ کردیم بعدن باید ما همه چیز تین چید با گفتی خچو مردم ترسوندم خونه شون دادم مردم ترسید باید مردمی ترسیدگی بعد چه خپل نمیتا مردم ترسوندم مردمی ترسیدگی چه خپل نمیتا که مردمی ترسیدگی را بیرکه میزنن دیگه تمام بیرکه زنیشون میمونه گفتم استاد بیرکه میزنن تمام ای خدای شام نتا اگر ای برنامه ما کدسیم ای برنامه چی کسیم ای بین روا خدای شام نتا ای بین روا ای مردمی کی خپین ای مردمی تاجیکستان کی حوزی وضعیت حوزی شانس حوزی یا وقت خستن خپین والله بالله تعالی همه چی خیلی حوزی رای در دست اول الله در دست الله اول همه ها چی خیلی حوزی رای 3 برابر همه ظلم نکنن چیزی میگیم بگین 3 برابر همه ظلم نکنن همون ظلم کدیسه خب کدیسی ظلم هم گفتی گپا قلن نیفتی چیز نکردی او برش دگرده تا گفتگیان این مردم این حکومتی ها همه چیز قطعی کار کدیسته حوزی ایده که حکومتی ها همه که قلن نیفتی چیز نکردی او برش دگرده تا تمام دیگه این هم حکومتی یگام چیزی زیادی نداره نخوندم پل دارم تقه دارم وظیفه را گرفتم ساحه معارف چی ساحه چی دولت چی زمگوی من هم میگوی چی ساحه هسته خدا زدگی و سهورا چی ساحه هسته دم دنیا خدا زدگی و سهورا دم تاجیکستان اوخی این مردم مفکورش این مردم خوندنش استاد محیدین کبیری برام گفت یا چیزی ایرپورت داید ورقه پر کردن هم میتونه که همون خونی خودت نفهمید نوشتگی چیکو کنی همون را پر کردن هم میتونه حساب چیه حساب که ما را پس شدگیم خمون ما که خمون طلب علم نکردیم یک از دیگه مجبور مونه کرد پس رفتن میگیریم پایان رفتن میگیریم و دوستی عزیز مثلا نواز ما بیایم رحمانوف گناهگار کنیم که رحمانوف ما را مثلا از علم از همه چی دور میکنه
واقعا امروز ملت با یک سطحی آوردن که دیگه از همه چیز دورن. اما چی گناه است، چی میرسد نمیرسد با انسان هایی که در روسیه در تاجیکستان نیستن و به علم و معارف اونقدر بگیم که اینترست ندارن، نمیخوانم چرا بیاموزن. شکم مفکوره من هم میدونم، همه سوال تونده همه جواب دا میتونم. آدم علم خواستگی خودش در دلش خدا دختگی، او علم شبخه چه حال هم تو حاضر گرفتگی با تو حاضر هم کوشش کرده که بگیره. آدمی که علم گودکی علم نخواستی، خوندن نفوریده، مکتب شپلاق شپک کرده خیزوندن تا نرفتی، نه که اگر رفتی مکتبی چی نگفتن تا نرفتی، اگر شپلاق شپک نبرن تا همه مجبور برن سیم دبشون تا یا چه یاد میگیری. حاضر همه مجبوریت رفتگی های مجبور میگیره خونگی تو میبره معلومات لبای معلومات میبره سوی مکتب میگه، لبای درس معلومات سوی مکتب های کدام معلومات میشه سوی مکتب های دوسکه تاریخ روز همه نوشتن تمام هیچی. معلم به سواد معلم به سواد با پول وظیفه را خریدی چی بشود دیگه اوخی با پول همه وظیفه را خریدی چی میشود؟ ما پول میتم وظیفه میخرم، ما پول دادم وظیفه خریدم باید با کار کنم. اینا ایده شون. ما پول دادم وظیفه خریدم ما باید پول ما کار کنم. تشکر زیاد دوستی عزیز، واقعا خیلی صحبتایی هم تا جوانی کرد که با همون زبان با همون لهجه جوانی خود با همون غرور جوانی خود گپای خود گفتین، چون بعضی گپایی را که شما میگین باز ما اونها را گفتن نمیتونیم چون اجازه گفتن نداریم و نیز ما هم اکثریت ولی فکر میکنن که شاید از حتی اگر جوان 16 ساله در این برنامه داخل شد ما براش اجازه میتیم که گپ بزنه، چون که وقتی که ما میگیم جوان ها آی دوستای عزیز شما اگر هم چیز نگاه کنین ما هم جوانایی که 10 سال پیش جوان میگفتیم امروز امر ما رفته هم تا نیم شده ایستاده است. هم ما دیگه جوانی گذشته ایستادیم. باور که باید به خود اومدن نکاره نفرایی که امروز 10 سال پیش میگفتن که جوانیم امروز شما عمرتون نیست شده ایستاده است و در همین ظلم قرار دارین و در همین ناعدالتی ها قرار داریم. هر یک نفر باید فکر ای را داشته باشه که یک زندگی خوبی موفق میخواه که سرش بلند باشه، که سر صبح بیایه که زنش کوشش کنه، فرزنداش کوشش کنن، یک نفسی به مشکل بکشه، یک دمی بدون تأخیر بکشه. در این حالت انسان میتونه که سر بلند باشه. امروز این نفر باور کنه یک نفر بی سوادی بی تمیز تمام شما را ملت عزیز بازینگر کرده است، بازی کرده است از خطی تو دیگه همون خیلی کردگی که مردم خودش همون ایده همون را پیش برده است، پیشوا و معظم دیگر چیزهات میگن. واقعا جای ننگ است که امروز اکثر جوانهای ما و شما خواب هستند. حالی ما این قدر مردم میبینیم، این قدر تماشابین در اینترنت، این قدر مردم ما استفاده میبرن. اگر که خوب شنیگه بکنیم مردم محال 10% بیدار شدگی نیست. همین 8% که بیدار شدگین حداقل 3 نفری را بیدار کنین انشالله که ما بگذاریم به 4%. به همون خاطر وقتی که 8% بفرمایید. آخر سخن همین مقصد شما گپ میزنید کم کم شما را ما گپ بزنیم که شما را با کم کم شما دم بگیرید. ما برای گپ بزنیم که شما کم کم دم بگیرید. خیلی 4 ساعت اشته بهترین. همون میبروی سخنای خوب میکنه، میبروی گپای ساز میزنه. نه برنامه شوقت جان در برآمد میگه که همین ما گرفتیم مخالفو در سوم گذروندیم، ما گرفتیم مخالفو در خی کردیم کارتاش مو کردیم، ما سوم تون گذروندیم بگیریم پیش دراش مخالفو. همین مخالف خدا را شکر عقل داره، همون قدر چی داره، همون یک فکر کرده است، هم نمود مردم خزونده است. ما و تو مردم باید یک کارتا کنیم که او در فکر ما شود، در فکر زندگیش نشود. یا میده یک کلای که فکرش دکی ما برام پول کار کنم با نمایل دولت ملتم با نه خونه و دارم دارم زن فرزندم، ما باید خمون ایرا پول کار کنیم، ایرا ما مینت نکنیم. و بعدا مخالف ما را خزونده است، یعنی برادران مخالف ما را خزونده است، ما را چیزی که در حکومت ما شیده است باید جهد تلاش ما را آورده ایشام داده است، با ویدیو با گفتن با فهموندن ایشام داده است. ما باید خزیم او کلا دم سر کنیم
تاجیکستان بگیم بیا پرزیدنتش مخالفه. این مردم مسئولیت چگونه کده؟ این مردمی که هست تاجیکستان مسئولیت چگونه کده؟ شما مخالفه کدام مخالف نه کدام برادری که ما ورمه برنگا بزنه شما برادرای ما هین، شما برادرای ما هین، همچون اکای خونی دوستان میدارم، همچون اکای خونی دوستان میدارم. مرا قهر میکنه که تو برادر ما خداوند ترا عقل داده، خداوند ترا یا مایده جسارت داده، ایمان ترا سس نمیمونه که تو خب کنی، ترا خب کنی نمیمونه، تو میبروی چیزی باشه نگوی بایا مردم بایا گپت میفهمونی نکم. مرا قهر میکنه چم چوپولوس حقاره کده ما باید ترا فهمونم اکا که با ما همه قچه ما یا چیزا تو میدونی من نمیدونم یا چه من میدونم تو نمیدونی اکا که هم چیزا را فهمیدن در کو. همین ما یک کسا نکشتم رفتم نکشتم یک کسا ما فهموندم یا چیزا همون فرزندش میفهمونه همین ثواب ما جوریه نمیشوه. همین راه خودم مردم ایو رو پارو کلاشک قتی مردن دا چی میشوه؟ چی فرقه؟ چی فرقیت های؟ چی فرقیت های؟ جهاد هر دو جهاد های. چی فرقیت های؟ با جهاد کردم همه هم جهاد های که ما با علمم با یک چیزی میفهمم یک کس فهمونده استم. اما هم جهاد های که برادر جسارت داره و این خوندگی های میبروید جنگ میکنه وقت ساعت چی بیا میبروید سلاح استفاده بردنش هم میفهمه طرز استفاده بردن سلاح میبروید جنگ میکنه. اگه مردم تاجیک همه قوم ده که باید گیرم شمشیر گیرم لپوتکا گیرم چی گیرم خزم. همه مردم تاجیک همه مردم مسلمان تاجیک خودش کی عقل پیدا کرد، خودش کی خداوند پردای گوشا گم کرد، پردای چشمش گم کرد بینه حقیقت بینه و خودش مسئولیت دیس میکنه که ما چه ما کسا برآمده کشتن، ما چه نه کسا برآمده استکادن اوسکادن یا برادر ما فهمونو برادر فهمونو همه موشیدم همه پرزیدنت مود دیگه پرزیدنت نم همه مود داخل دور نمیشه و همه کلادمی حرامزاد مود داخل دور نمیشه و دیگه همو پرزیدنت بس با پرزیدنتش ما بخمو زندگی احیا میکنیم با همه با دست جمعی بخمو زندگی احیا میکنیم. انا چیز درد میلاد این ایجاج درد میلاد چی نیست دیگه. درد میلاد این همی چیزایی که درد میلاد فقط بخون با کشتن با لپوتکشا نم قدر کلاشون دختگیان توز دم تو سه موچور پش کلای مو دم بود خداوند در نام الله بمبرم خدا خودش یا مایده بو بخمون فهمیدیم. تشکر زیاد دوستی عزیز، واقعا خیلی صحبت‌های خوب کردین در اینجا. مردم تاجیک آخران سخن مردم تاجیک همیرم اولش خداوند میخواه نترسین والله بالله تعالی همه خزه همه گم بشوه میروه خیا ای خدا بترس ای همه بترس او خدا نترسیده که این قدر ترسونچک شده دست اقرانه اوجه باید برآمده تلفنو دا باید برآمده با ویدیو گپ زنیم و خودش گرفته همین کرورا کدست اوجه خودش گرفته ترسونده است مردم برای که ای ترس شایی ای ترس شایی که میگم ترسونچک شون کدام ترسیدم نترسین والله دست جمعی همه باید گپ شوا ما کلوبیم ما غرمیم ما پومیریم نه ما تاجیک شیم ان شاء الله. این 30 ساله که دولت ما با پستی زد، این 30 ساله که دولت ما چی جوان مردای بمرد، این 30 ساله که دولت ما چی ملاهای بود گریزه شدن، این 30 سال ان شاء الله در 2 سال در 3 سال واستنوید میشه و با دست جمعی همین مردم مهاجری که تاجیک در همینجا اومده در 100 اتاج استرویکا ساخته سین در 100 اتاج خیلی کیسین همو خستم رفتم تاجیکستان همو جا همه یاد گرفتم پرارب من بفهمم میگیرم یا نقشش همه کشم میشوام تاجیکستان آبادی معلمای گرفتگی میخزم میشوام معلمی ایش همه شوا هم باشه میشوا اخی چی بگم اخی دیگه اخست. تشکر زیاد دوستی عزیز و تشکر با میخواستم در اینجا پیش از اینکه دیگه برادر در اینجا برادر خورشید هستن و یا برادر التماس بخشش که همه در تاجیکستان مردم تاجیک مرا گوش کنین در تاجیکستان 2000 سومون 1.5 سومون اولیک باشه 1.5 سومون اولیک باشه اردکت ارزون روغنکت ارزون پلی سویتکت ارزون پلی اوکت همه چیز ارزون برادر همه چیز ارزون ظلم نیست آزادی هم میفهمی چیه آزاد بودن هم میفهمی چیه
مسجد میره من ملا تو را دین اسلام میفهمونه، مسجد میره تو را ملا دین اسلام یک چیزی که تو میفهمی همون میفهمونه، چیزی که حقیقت اسلام یک قرآن کانستیتوسیون ما شریعت ما را میفهمونه که ما یک مسلمان این قرآن این را پیرو چای بخون این خیلی بفهمونه ما اوترا ملامون اویلیک ما لکنیم هزار اردک من ارزون ما گو میخیریم رسیده ما چیکار میکنیم رسیده پدر مادرمون در پیشمون بیاد پدر مادر نه ما چیکار میکنیم در روسیه بیاد زن فرزند بیاد پدر مادر نمیجا زیق نمیجا چی با رحمانوف زوس میگه با رحمانوف زور با رحمانوف 2 میلیون ارمیا داره همه را میکشه رحمانوف. تشکر زیاد مفتی عزیز، تشکر زیاد، واقعا وقت دادی که دم بگیریم. ممنون از این صحبت های خشت، ممنون از این گپ های زاگید. منم خوشحال میشم که وقتی بعضی دوستا برام می‌نویسن که وقتی زیاد میتونم برای بعض نفرها، چون که دوستای عزیز روز شید که بله دوستی عزیز بفرمایید شما انتظار باشین از ما برای شما گپ میتونم. روز شید که روز شود که این برادرها کادرها شوند، کادرهای خوب شوند و مقصد از اینه که ساکت می نشینیم در برای صحبت های برادرها این است که ما بگذاریم که نه تنها ما سخندان و سخنگو باشیم، همه جامعه ما سخندان و سخنگو باشند و در همین جا نگاه کرده به چشمان شما مدیراتوران عزیز، واقعا من خشم نتبار من، اما من خدمت های شما را از اول برنامه میبینم تا حاضر. تشکر زیاد دوستای عزیز و دعاگو باشین در حق این مدیراتورها، خواهران و برادران که اینجا نشستن کمک کرده ایستادن. برنامه ما دوام داره، ما صحبت دوام میتیم. یک بار دیگر باز پخش کنین، لایک بگذارین و نفرانی که آبونه نیستین آبونه بشین تا اینکه گپی علم گپی قلم به آسمان ها نیز برسه، چون که ما به این خاطر برنامه گذاری کردیم قلم که آموزنده باشه و هم ما بتونیم که تنقید بکنیم و حقیقت بگیم و هم بتونیم که جامعه خود به گفتار خود، به عمل خود، به کارهایی که ما میخوایم در آینده در کشور ما خوب شوه اصلاح بکنیم، مردم خود کاری بکنیم که روز تا روز نیجه هیچ نفر فکر نکنه که اون نصیحتگری دنیا های باید همه در فکر همون کار کنن. نه، هر یک فکر خطا میکنه، هر یک انسان خطا داره، اما تنها با گفتگو و یک دیگر فهمی ما میتونیم که برنامه‌های خوب داشته باشیم، برنامه‌های داشته باشیم که در آینده وقتی که نبیرگان شما، اون طفلکان زیبای شما که جوان مرد میشوند، صاحب زن فرزند میشوند و فکر میکنن که این پدر من 2021 چی میگفت، چی گوش میکرد، یعنی دوراندیش باشین. وقتی که هر وقتی که سخن میکنین دوراندیش باشین. این زندگی، این حیات هم سخت گذشتن میکنه که دایره وش نمیکنی. و باز هم برای شما تاکید می نمایم که برنامه امروزه ما درباره کشته شدن آن برادری که در بدخشان کشته شد و در خانه او آمده او را کشتن و او را نیز به خاطر او کشتن که از یک خواهر تاجیکستانی ما و شما یک خواهر تاجیکی ما دفاع کرده بود. خوب دوستایی که در اینجا هستن، تشکر زیاد که در برنامه هستین. برنامه ما دوام دارد، برنامه را گرم میسازیم و باز هم انشالله کوشش میکنیم که هم سخن علم هم سخن حقیقت که با هم دیگر یک جا و جوره و رفیق خواهر و برادر هستن برسانیم. و در اینجا در استودیوی ما دوستای عزیز نفرای حضور دارن که میتونن صحبت بکنن. مهمانی امروزه برنامه ما برادر عزیز و گرامی ما عبیدالله سیدی. این برادر همیشه میخواهند که نام آنها به درستی گرفته شود و ما نامی بزرگوار به درستی گرفته میشم، چون که بعضی تنها عبید میگن. این برادر ما به تنها عبید گفتن راضی نیست و ما باید عبیدالله سیدی بگیم. بفرما دوستی عزیز. عرض سلام به و بینندگان خودت. امیدوارم که کسانی ما را میبینن تنصیحت و سلامت باشن و بخشش که از اول برنامه نتوانستم در برنامه خود اشتراک کنم، زیرا در دیگر جارم بازم برنامه بود. در این روزهای سختی و روزهای هستن که ملت توجیک اگرچه ما دوریم از وطن، اگرچه ما شاید در اون جزوی که در داخل بگذره نمیتونیم جسماً اشتراک کنیم، ولی روحاً ما با مردم هستیم، عملا ما با مردم هستیم و کوشش میکنیم هر کجایی باشیم از اون
قضیه‌ای که در داخل صورت میگیره دستگیری کنیم و با مردم باشیم. قضیه‌ای که امروز ساعت 11 رخ داد، این قضیه واقعا میتوان گفت که مدهوشی است که امثال ایرا باور کن در بیشتر کشورها مشاهده کردن غیر ممکن است. فکر که در یک کشور آمریکایی یا که اروپایی یا که یک کشور دیگه ها زمین واقعا رخ بده، باور کنیم مردمش نه تنها پرزیدنت اون کشور بلکه با تمام همون حکومت به استعفا روان میکنن. اما در کشور ما یک انسان، یک حکومتی، یک قانون، یعنی ولایت، یک کسی که در حکومت کار میکنه، این ولایت قانون است. وقتی که یک قانون بگیم به یک جا میرود دختر مردم به ناموس دختر مردم میرسه. فکر کن این در مردم تاجیک بسیار یک چیزی مشوش کننده است. وقتی که روس‌ها اومدن مناطق تاجیکستان را گرفتن، عالماش اومدن تشخیص کردن، نوشتن، به خلاصه اومدن یعنی تحلیل کردن که چه ما تاجیک‌ها را اداره کنیم. یکی از جای نازکیه که اونها به خلاصه اومدن رسیدن به دخترای تاجیک، یعنی به زنای تاجیکی باید دست نزنیم. یعنی از همه جای نازکی ما همین به دست. اونا گفتن اگر ما میخوایم بالای تاجیک‌ها حکومت کنیم باید به زناشون دست نزنیم. اگر روز به زنا ما دست زدیم، اون روز اینا میخیزن چیکار میکنن؟ در مقابل ما باز هم یعنی تظاهرات میکنن، ما رو حکومت کردن نمیونن. یعنی مرز سرخی ملت تاجیک و تاجیکستانی این همون چی است؟ همون زن هست. امروز میاد یک حکومتی میاد دختر یک بیا اگر زن داشته است با این مردک، تو بیا اگر میای همین دختر تو گرفتنی برای خواستگاری که زن دوم گرفتنی سوم گرفتنی آزاد برای خواستگاری که بیا بگیرش. در این شکی نیست که نه بدخشانیش نه پامیریش نه غرمیش نه هیچ کس به تو حرفی نخواهد زد. اما وقتی که تو میره مجبوری پینون شبانه و روزانه هر روز میره و دختری مردم بدنام میکنی، اون مردم هم بوسله نیستن، اون مردم هم حیوان نیستن. اون مردم میبینه این چیزا که یک ولایت قانون اومده از بناموس مردم به احساسات مردم به جسارت مردم بازی میکنه. وقتی که اومد بازی کرد، فیضف که یکی از نفرایی است که کمک کرد باز هم انسان دوست است، در حکومت چقدر کار کرد و چند بار همین مردم بدخشان چیکار کرد؟ به خاموشی و آرامی دعوت کرد، به نزد مردم برومد. حد امکان مردم تظاهرات میرفتن میبرمند نزد مردم خاموش میکرد. سال گذشته 20 فوریه همین سال 2020 وقتی که همین کار صورت گرفته بود، مردم اومدن تظاهرات کردن برمدن، فیض اومد همین کارش کار کرد، آرام کرد. همین قضیه پوشیده شده بود. اما وقتی که شاگرد یتیم در بدخشان اومدن گذاشتن، این شاگرد یتیم چیکار کرد؟ به امنیتی ها چیکار کرد؟ امنیتی بود خودش نه، به امنیتی ها نیرو داد. وقتی که این انسانی که غرور داره، چون مجبورش کردن که بخشش بپرسنه، همین عبدالستار، وقتی که عبدالستار مجبور کردن بخشش بپرسه، غرور و کینه و اون چی در ایجاش مونده بود نه در سرش. وقتی که امنیتی در سر قدرت اومدن، دوباره اومد چیکار کرد؟ خواست قصد بگیره و همین بچه را بجایی که بیا حد امکان دستگیر که بر زندانش کرد، ولی اومد نامردانه ایرا قتل کرد. مدامی که کشوری ما کشوری نیست که در اونجا حکمی که قتل مثلا اجازت باشه، اجازت نداره، ولی اومدن این نفره به قتل رسوندن. یعنی ناعادلانه. مردم و جامعه شهروندی ولایت مختار کوهستان بدخشان واقعا یک جامعه بیدار است، جامعه سازنده است. اون میفهمه که چیکار میکنه. اونا به میدان بر اومدن. حتی همون مادر با تابوتی، تو فکر که با تابوت بچهش همون مرده اومده از میت در همون نزد حکومت طلب عدالت میکنه. این جسارت هم میبینید. اگر که این انسان گناهکار میبود، مادر همون انسان تابوتی همون را میگیره میآورد، میت فرزندش هم میگیره میآورد، این در تصورات نمیآید. بلکه مردم اون منطقه واقعا بیدارن، افکاری بیدارن و میدونن که به خاطر عدالت باید همه کار کرد. درست است؟ یادت است وقتی که حاجی عمر علی قوت کشته شده در ترکیه، زیادی از کسان گفتن باید میت همین ما ببریم، ولی بیشتر از خویشاونداش گفتن نیوری که در تاجیکستان. یعنی ترس. چرا؟ چون جامعه بیدار نبود. بله وقتی که شما درست گفتین، وقتی که حاجی عمر دوستای عزیز که اینجا هستین به قتل رسانده بودن، ما همیشه با هم دیگه مصلحت میکنیم که چیکار کردن در کار، که بعضی ها میگفتن که بیایم تاجیکستان یک جا میپریم با تابوت عمر علی قواتف خدا رحمتشون کنه، اما به این خلاصه رسیدن مردم که
یعنی خشت برش که نمیشود دیگه. بیاین در همین جا در همین ترکیه بگیم که گورش کنن. این به او خاطر است که حتی پدری همه عمر علی خواتف خدا رحمتش کنه پدرش در گورش کنده بودن به خاطر حاجی عمر علی خواتف. یعنی به چه حالت این مردم رسونده است حکومت، به چه کارهایی میکنه که دیگر واقعا یک انسان سالم نمیتونه فکری را بکنه. بله برادر عبیدالله سیدی بفرمایید صحبت. در این موضوع است که یعنی جامعه این منطقه ما متاسفانه اونه که این خاموش نبود، یا خاموش کردن جامعه را، از جامعه شهروندی را از بین بردن. حالا حکومت چی میخواه؟ در پیش یک سال در پیش از برادر عزیز که من از شما سوال بکنم، سوال حاکی است، معلوم است برای همه. شما گفتین که جامعه شهروندی در بدخشان زنده هستند و آنها نمیگذارند که چنین کارها به سر آنها انجام یابد. چرا که جامعه شهروندی و مردم در بدخشان زنده هستند اما در غرب، در کولاب، در دیگر جاها وقتی که مثلا در ناحیه غرب در یک بود یک مادر به سرش حمله کرده بودن، شتکارش کردن، یگان نفر یگان گپ نزد. چی مشکل است؟ چی فرقیت این مردم از اون مردم دارن در حالتی که هر دو در یک کشور هر دو با یک زبان صحبت میکنن؟ یعنی شما همش یک نفر سیاسی که خب زیاده از 8 سال آخر زندگی خود رو در سیاست و آموختن سیاست میگذرانید، به فکر شما برادر عزیز چرا این مردم اینقدر فرقیت زیاد از همدیگر دارد؟ اصلا اگر بگیریم ما چند سال پیش نگاه کنیم، این مردم از هم فرقیت نداشتن، همه با هم یک بودن. اما سیاستی که حکومت رحمان پیش گرفتگی است، سیاست جنگ‌دوزی بین یک، یعنی تفریق انداختن است. حالا اگر ما نگاه کنیم مردم جامعه شهروندی در ناحیه رشت هم تورمی چند سال پیش زنده بود، نمیگذاشت که چون یک ظلم صورت دهان نمونه مثالش هم میزنیم بیاریم. ولی این جامعه شهروندی نه با طریق تفریقه چند تا خوین اون منطقه، کسانی که در حکومت کار میکردن با اون تفریقه اونها انداخته چیکار کرد؟ اومد جامعه شهروندی که بیدار بود از بین بردش. شما سال 2010 در غرب دیدید که 6 ماه منطقه نویه رشت برق نداشت. 6 ماه مواد غذایی به اون طرف بسته بود. مردم در یک اذیت زندگی میکردن. یگان مناطق منطقه، یگان روزنامه‌نگار هیچ کس اجازه راه کلا بسته بود. هیچ کس اجازه نمیدادند که برود. سبب این کار کردن در چی بود؟ در آن بود که همین جامعه شهروندی را از بین ببره. جامعه شهروندی را بعد از 6 ماه کلا چیکار کرد؟ با امیدی که با بهونه که چند تا تروریست در کار برآمده است، تمام دانشمندان و کسانی که یک حرف داشتن حرفشون در جامعه میگذشت و کسی از پشت اونها میرفت، اونها را چیکار کردن؟ بردن قتل کردن و قتل رسوندن. چند کسی گشت بردن زندان کردن. حتی وقتی که همین پدری علی بیدک، وقتی که پدر علاودین وقتی که اومد برامین اداره پلیس گفت که میت فرزندی مرا بتین، چون میت دیگه اون مرده است، ما بعد مرام جنازه‌اش کردیم که همون فرهنگ دینی ما. این گرفتن بردن چند سال زندانش کردن، یوسفی 80 ساله را. یعنی جامعه شهروندی بیدار بود تا اون زمان تو سال 2000، ولی بعد از اون کشتش. همین طریق در کلاب جامعه شهروندی به حرف یک از الیت سیاسیش به میدان میریخت، ولی همینا رو کجا کرد؟ کجا شیدن همینا همش؟ آیسته آیسته با بهانه گوناگون که این خیانت کرده از بین برد. مثلا اگر ما طرف طویلدره را نگاه کنیم، در اوجا نکردن مگر میکردن نخبگان الیت سیاسی از بین بردن. همین الیت سیاسی است که میتواند دربارش کسی را جمع کند. حالا در بدخشان این برنامه را کشیدن. یک بار سال 2012 حرکت کردن، دیدن که مردم بدخشان اگرچه بگوید در از لحاظی که از بیشترن و منطقهشون هم بزرگتر از ولایت مختلف کوهستانی بدخشان، از این لحاظ اینا همون جامعه شهروندی شد قبیلگی هم بخوترن و جامعه شهروندی اینو بیشتر بود در روسیه داره. مثلا حرکت‌های جوانو داره، چند تا حرکت‌های خرخرد داره که اینا میتونن با هم اتحاد شوند. اما در دیگه مناطق همین چیزا نبود متاسفانه. اینا دارن این چیزا. ما مثلا نه، همین مشکل در چی است؟ ما فهمیدیم که رحمانوف برنامه داشت، مثلا آدمای مبارزای غرم کشت، مبارزای کولاب کشت، مبارزای طویلدره را کشت. امروز نوبتی
بدخشان رسیده است. بله میگویی که مردم مثلا اگر خود طویلدره را بگیری شاید که 18,000 نفر باشن با کلی مردم طویلدره. بله نمیشد که بگیم که مثلا در پامیر آدم زیاد است، اما چرا که امروز مردم ما حتی به شکل کم هم دیگر منطقه های ما امان دیاسپورای واقعی ندارن که در همه مشکلات مردم باشن؟ چرا که امروز این مردم از مردم ما فرق میکنه، یعنی از دیگر مردم ما فرق میکنه و یعنی یک برادر در یک جا از همدیگر فرقیت زیاد دارن، در حالی که خوب بعضی ها شاید ترجیح میتن به دین به مذهب این چیزا، این چیزا نیست برادرای عزیز. رحمانوف زیاد یک ما فکر میکنیم که مردم پامیر، برادرای تاجیک پامیری ما یک فکری یک چیزی خوب در سرش داشتن، چون که از اول اپوزیسیا بودن این مردم. همیشه از روز اول اومدگی رحمانوف به همه رحمانوف باور نداشتن، به همه خاطر تا همه جا را تونستن که امروز یک جامعه بتونن که یک جای باشن. اما مردم طویلدره از میرزا جگه سرکاگی تا دیگر برادرایی که مبارز بودن واقعا کار کردن میتونن، برادرای در غرم، برادرای کولاب، اینا به رحمانوف باور کردن که در اینجا یعنی که شکست خوردن. فکر شما در این باره چی است؟ ما نمیتونیم بگیم که اونها باور کردن. مثلا اگر ما سال 1997 نظر کنیم، در ناحیه رشت خصوصا در غرم مردم حتی همین صلح نپذیرفتن، چون به این اعتماد نداشتن. ولی بدن کسانی که اومدن، همون کسانی که این نپذیرفتن اونا رو قتل کردن، مگر اینا جامعه شهروندی نبودن؟ اینا به رحمان به اعتماد بعد از اونم 10 نفر دیگه به رحمان بازم اعتماد نداشت. اونا نه در حکومت در از اون سیفویزه راه داده شدن، نه در این منطقه راه داده، در همون نوعیه رش بدن، ولی اخیر اومدن به بهانه کشتن شد. یعنی نمیتونه رحمان یک باره بیا کولو با غرم یک منطقه را از بین ببره الیت سیاسی شه. یعنی کلا تاجیکستان باید قدم به قدم بروه. سبب در همین است که آخرین قدم ولایت مختار کوهستان بدخشان بود. چرا؟ چون اینا را تو این زمان اینا در جنگ شهروندی را اشتراک نکرده بودن. این مردم اینا در سیاست بودن ولی در جنگ شهروندی اشتراک نکرده بودن. حالا نخبگان اصلی سیاسی در اون طرف بود، چون اونا نخبگانی بودن که جنگ دیده بودن، اونا جنگ دیده بودن، اونا سلاح داشتن و باید اونا را از بین میبرد. چرا؟ چون اونها را بردنشون آسان‌تر بود از بین بردن شد. چون در اون منطقه مثلا نگاه که در نوعیه رشت مردم میتونی با تروریسم متهم کرد، با سلفیه متهم کرد، با حزب‌های سیاسی اسلامی متهم کرد. چرا؟ چون مردم دیندارن، همش ریش داشتن. اون کسایی که در الیت سیاسی بودن، کسایی که مردم در برشو جمع میکردن، اونها رو از بین بردن شد چی بود؟ آسان بود. از این خاطر رحمان رو از این استفاده کرد. مگر سال 2010 در تمام جهان اعلان نکرد که تروریست یک رقم یک است باید برای مقتول بتین. و این چی معنی داره؟ این نشان میده که یعنی اون منطقه برای رحمانوف آسان بود از بین بردنش، الیت همون جامعه شهروندی شه. اما حاضر برگردیم به بدخشان. جامعه بدخشان فرق میکنه. جامعه بدخشان اگرچه یک مذهب خاص داره، غیر از این یعنی طرف دین توجه زیاد نمیکنه، اصلا به دین توجه خاصی ندارن. اینها یک انسانی هستن که در صلح آمیز برای همین زندگی امروز زندگی میکنن، میرن کار فعالیت میکنن، روزگارشون هستن، فقط زندگی میکنن. نه مثلا دیگه که تبلیغات دینی در همین جامعه شهروندی مثلا بدخشان هم دیدگی هستی در یک اونجا تقریبا نیست. اینا کسانی هستن که میخوان زندگی آسوده و آرام و زندگی بهتر داشته باشن، برای همین میان در روسیه کار فعالیت میکنن، زندگی میکنن، ولی از سیاست حکومت به حکومت باور ندارن. از امروز اول باور نکردن، حوزم باور. به همین خاطر برای اینا یک خودمختاری داده شد. از همون روز خودمختاری برای خود گرفتن. برادر عزیز، باز هم برای شما دمجا یک دقیقه بیستین، باز هم برای شما گفتنی هستم که شما در 5مین برنامه سوگند به قلم هستین. خوش آمدین دوستان عزیز. خوشحالم که شما رو در اینجا میبینم و برنامه ما امروز در باره کشته شدن یک جوان که در بدخشان کشته شد در این باره هست و اینجا یک نفر به نام طرفدار شریپوف در اینجا هستن. برادر عبیدالله سعیدی هم در اینجا با صحبت در ما هستن. اینا یکی از انسان‌های نخبه ملت و انسان‌های خب دروش تعریفش نکنم منوش. خب برادر طرفدار شریپوف بفرمایین، گفتنی داشتین؟ الو بفرمایین. سلام علیکم برادر. و علیکم السلام. میگن بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند.
برادر من طرفداری او شریف نیستم. پدرگام نبرداشتیم ما. برای ما هم خیلی نیستم که ممکن که بردونه قطیم گپ زنید. نه چون که شما نوبت شما بود به همون خاطر شما را گذاشتم و نمیدونم نام شما چی بود، چند بار صدا زدم داخل نشدین. بله امروزها چنانی که ما و شما میبینیم همون قدر طرفدارای رحمانوف کم شدگی هستند که مردم مجبورن که به یک نولی سوزن بکوان شو، اما ما برو نمیکویم. کد میشه که خودش میایه بیایه نمیایه قفاش نمیگردیم، وقت زیادی نداریم. اما بفرمایید دوستی عزیز گپاتا بزنین. برادر عبیدالله سعیدی با ما هستند و افیر ما دوام دارد، پخش زنده ما دوام دارد، چون که ما کمی دیرتر سر کردیم از همه برادرانی که افیر داشتن. گذاشتیم که برادرها حرف سخن خود بگوین و ما آهسته صحبت از شروع میکنیم و برنامه را ادامه میدیم. خوب نفرانی که باز هم زیاد تکرار نشود که زیاد درباره همی آبونه و همی چیزا بگم، تنها به خاطر علم، سخن علم پیشرفت و پیشکش کردن جهانیان، مردم خودمان و فکر اندیشه خود برای جامعه رسانیدن کوشش بکنیم که هم فکران خود زیاد بکنیم. مقصد از این برنامه ها، مقصد از این بازپخش کردن این چیزا زیاد کردن هم فکران خود است، چون که ما امروز هر یک نفری ما و شما به هم فکر نیاز داریم و باز هم تشکر زیاد که اینقدر صبر دارین. هر کسی که هر حرفی دارد، هر چیزی برای گفتن دارد، میتوانید داخل بشوید، حرف دل خود بگویید. ما آماده شنیدن حرف دل شما هستیم، اما خواهش میکنم از موضوع دور نروین. برادری که طرفدار نوشتین، طرفدار شریف، بفرمایید صحبت کنید، گوش کنید. برادر در همین عصر 21 کدام مسلمان طرفدار فرعون میشه؟ مسلمان حقیقی، مسلمان زبانی نه، مسلمان حقیقی. انشالله یگان کس همین تاجیک حقیقی اگر یگان بخشش همین تاجیک حقیقی میگن، همین میتونه میره کمک دیفینیت بتین چی میفهمی شما وقتی که تاجیک حقیقی میگن؟ تاجیک حقیقی از ناحقیقی چی فرقی داره؟ نه برادر، اونا او چوپلوسایی که میبروین که یا برادر افغان برامد که چوپلوس نگوین، نو چی پدرگام او را گفته نمیشه. چوپلوس او خچون уже میفهمن که کیان چیان او. مقصد که تاجیک حقیقی وقتی خون انسانی داره، ما اول الحمدلله میگیم ما مسلمانیم، دیگه ما میگیم تاجیک. ما نمیتونیم بگویم نه ما مسلمانیم ما تاجیک نیستیم. ما اول الحمدلله میگیم مسلمانیم، دیگه ما تاجیکیم. الله ما را خلق کرده. در هر یک بنده یک چخیل فهمونم بخشش برادر 10 سالشی در دولت غریبی هستم، با زبان تاجیکی نه کتور کلمه را گفتن نمیتونم، بخشش میپرسم. بفرمایید دوستی عزیز. خیر که اگر ذره خون انسانی داشته باشه، همین خون انسانیش بوی درستر میوه. این روز طرفدار این دجال هم گویم خطا نمیکنیم. یک دجال نمیدونم چی گویم برادر. این روز یک برادر پامیری یک شتیان میگن در تاجیکستان جنگ شد. در تاجیکستان جنگ سر نشد برادرها. کی را کشت؟ رحمانوف تاجیکا را کشته است. یک برادر گرفتن 9 سال اکای زدمون. یاردمش به تمام تاجیکا در شهر مسکو در روسیه میرسید. نو پوست در 1% شم میرسید، در 100% در 1%ش. او را بردن 9 سال. کرامت شریفوف شد. بردن و کارش کردن اوش مرد. ای مردم تو که مخاب میکنیم. والله قسم این روز همون روز آمد که انقلاب میگفتن. این روز همون روز آمد. این روز در پامیر ما دیدم ماشاءالله برادرای پامیر، ما همه برادریم، پوست پامیری غرمیای کمسماوبادی، ما همه برادریم. ما همه خونی مسلمانی و خونی تاجیکی داریم. این روز برادر افغان برآمده، برادرای ایسو برادرای اوسو شما نه یگان ما против دولت نیستم، против ناسیا نیستم، ما против همین روزه گسودارستو تاجیکستانو. نه هموزه حکمت این تاجیکستان حکومتی که همین روز هست در تاجیکستان 300 سال شده. ای برادرو 300 سال که ما سوید نداریم. بیا اوس شنگویم. وقتی سوید نداریم ما گجا پیش میریم. نه مویکه کار کنه، نه یک مغازین کار کنه، نه
حال تمام چی عصر 21 عصر تکنولوژیا به سوید ما گیجا پیش میریم برادرو. والله علمای خانه گپ زدم برادر، والله علمای ای حسار میشم ساعت 7:40 با وقتی تاجیکستان حساب کنیم بر وقتی کیو 3 ساعت فرق داره. 7:40 در ساعت دادیان والله علمای 10-20 دقیقه در حسار 12 کیلومتر ای دوشنبه دوری داریم. گیجای ما پیشرویه گیجا ما یا از سالی که خدمت میشناسم همون مکتب همون مسجد همون چیز مسجد آواز شده برای چی خلق ساختهش همون هم یا محکمش میکنن یا هویش میکنن هوی میکنن محکم میکننش. این روز مسجد های ما جای مجلسگاه شده. برادر عزیز ای موضوع دور نریم. نه برادر اکثریت مردم که داخل میشوند بله همون گپای مثلا بله ما امروز واقعا حکومت ظالم داریم، حکومت داریم که هیچ کار ازش نمیآید، چیکار کنیم که همین عذاب خلاص شیم، چیکار کنیم که این کنه ملت خلاص شیم. یعنی میدونم پیشنهاد یعنی پیشنهاد خودت چخیل همین ترس اول میبریم دور کردن. اول ترس باید خودمون چخیل ترس خودمون دور کنیم. پس سرت کردن در چخیل ترس ان شاء الله 1-2 سال پیش ما دخل نمیکردم بدرم ویدیو شما را تماشا کنم. والله ما خودم نمیترسم. ما پدر مادرم که در تاجیکستان هست نمیشه که من نامد پاسپورت معلیش کنم اندره بزنم یا که یورا بزنم. مو پاسپورت ما در همون نام فامیلیا تاجیکی ما ان شاء الله که معلیش نمیکنم. 1 سال ای بین گذشت والله تمام ویدیو را تماشا میکردم. 6 ماه شد برادر من میدونم در یک برنامه برآمد میکنیم اینه یکی عبیدالله را یگام 1 ساعت پیش در گروه 24 دیدم اونجا گپ زده سودان ماشاءالله уже هم ترس اوستا گم شده است. ان شاء الله که این گم میشه. تشکر زیاد دوستی عزیز، خیلی صحبت خوب داشتین. شما در استودیو باشین که دیگه برادرها را گپ بتیم که اجازه مردم در اومده هستند. شما در اینجا باشین دوستی عزیز. تشکر، صحبت خوبی داشتین. در اینجا یک نفر دیگه پامیر برادر کوهستانی اگر جوزه باشن آخر سخن میکنم خارج میشم به خاطر که خیلی گرسنه. بله فرمایید. خدا شما را گرسنه نکنه. مردم بدخشان اولویت بیشتر دارن و دیگرگونن، یعنی که اونا خودمختاری داشتن و همون خودمختاریش از اونا گرفته شده. یک از سببی که امروز همون کمی همون خودمختاری اونا تا امروز خوشبختانه ماندگی است و این باعث کرد اونا کم همون چیزی خودشون حفظ کنن. همون خاراکتری که تو با اونا دادی، یعنی که چیزی از مردم فرق میکنن از دیگر مناطق‌ها. دیگر مناطق‌ها انسان متاسفانه نداشتن، هیچ کدومش خودمختاری نداشت مگر اینکه ولایت مختار کوهستانی بدخشان. این یک نکته. نکته دوم اینجا مردمش واقعا مردم بدخشان یک مردم جسور است. اگر از هر طرف نظر کنیم، چه در خارج روسیه تاجیکستان باشه چه در داخل وطن، مردم جسورن، مردمش با قوتن، با نیروان و آدمای عاقل هم در داخلش خیلی زیاد دارن. در سیاست‌های گذشته تاجیکستان و تاریخ همون سرزمین ما نظر می‌گیریم که واقعا کسانی بودن که تاثیرگذار بودن، همچی در حکومت همچی در هر روندی بودن تاثیرگذار بود. از این لحاظ اونا با دیگر مناطق فرق کنند. اگر دیگر مناطق ما نگاه کنیم یا که یک مناطق کلا دینی ان و همیشه آدمو تقریبا آدمی دینی یعنی هر یک منطقه مشکلات خاص داره. از این لحاظ دیگر منطقه را شکست دادن. یعنی شما با این نظر که در پیش با این نظر که تنها علم تونسته است که جرأت مردم بدخشان بالا کنه. نه تنها فهمیش علم، فهمیش یعنی فهمیش علم و اون چیزی که یعنی نوباوری به همین حکومت ها اینو در گذشته هم ضربه را خوردن. به همین خاطر وقتی که اولی که استقلالیت به دست اومد و وقتی چشید سرقانون سال 2003 اینو تمامی تلاشا را کردن که چیکار کنن ملتشون خودمختار باشه. تمام نخبگان کسانی در اونجا تاثیرگذار بودن توانستن این کار انجام دادن. دیگه مناطق چرا نکردن؟ مثلا بعد سال 1997 مثلا اگر کسانی که در همون نوعیه رش خیانت نمی‌کردن، نمی‌سپردن، نمی‌مدن از این طرف نمی‌زدن، یکدیگرشون نمی‌شکستن، ایش پشتش خنجر نمی‌زد، اون منطقه میتونید خودمختاری و دست بیاره. نمونه مثال شنیدم. ولی کسانی که کاره ولی اینا توانستن با همون نیرو با همون سیاست افکاری در سراش داد این کار انجام دادن بدون یگان جنگ خونریزی. از این لحاظ اینا فرقیتشون در همون است و از لحاظ جسارت هم بدون اونم مردم بدخشان باید این مردم به جسارت داره. در تمام جا معلوم است. اینا مردم بدخشان همین تاجیکای خیلی ما هستن. یگان کسی دیگه ای نیستن. نمیشه برای دیگر ملت گفت.
همون دولت غوریان هم فکر میکنم در همین بدخشان همون تاجیکایی که 400 سال بر ضد خب دیگر ملت ها جنگ کردن، دولت غوریان فکر میکنم ای در همین منطقه بدخشان بوده، یکی زیاده از 400 سال بر ضد حکومت خیر تاجیک مبارزه بردگی هستند و نیز هم یک قریب 70 سال حکمرانی کردگی هستند، از همون مردم هستند. خوب دوستی عزیز، یک چیز دیگر شما دیگه تحقیق کردین در این باره صحبت میکنیم، بعد میتونین ان شاء الله برین غذای خدا بخورین، چون میبینیم که دوستای عزیز برادر عبیدالله سیدی از ساعت 16 فکر میکنم در برآمد کار بار هستند، یعنی تا این وقت. خوب فکر میکنیم که امروز از ساعت 13 وقتی که اولین بار ما با همدیگر صحبت کردیم، نوشتیم همدیگر، فکر میکنیم که اینا داخل شدن و داخلی کاروبار، یعنی تا همین وقت با شما هستن مردم، اینا از شما آیلک نمیگیرن یا از شما پنسیا نمیگیرن یا از شما هیچ چیز نمیگیرن، اینا تنها به خاطر شما چین اشخاصی مثل برادر عبیدالله سیدی به این شخص احترام داشته باشین، چون که برادر عزیز ما واقعا کوشش میکنه. یک سوال دیگه میخوام از شما بپرسم که شما تاکید کردین که مردم پامیر یعنی بدینداری اونقدر توجه نمیکنن، همین من کمک راستی متوجه نشیدم یا اینکه شما نتونستید بفهمونین. اونها بیشتر آدمای مذهبی نیستن، مذهبی قوی که در اونجا بشه اونها را مثلا به یک چیزی کرد. یعنی یک از سببایی که امروز نمیتونن در بدخشان بگن که تروریست‌ها در بدخشان خستند، گروه جنایی میگن ولی نمیگن که تروریستان. حالا فکر که همین در یگان منطقه دیگر میشید گروه جنایی هم را نام میبردن، نه میگفتن یا که سلفی‌ها هستن یا که گروه داعش است یا طالب است یا فلان دیگه است، میبردن میزدن به خود یکسانش میکردن. اما بدخشان این کارو نمیکنن. چرا؟ چون مردم بدخشان مردم مذهبی نیستن. مردم مذهبی مثلا مناطق نویه رشت ما تو سال 2010 میتونستیم بگیم که مناطق مذهبی است، چون بیشتر مردمش واقعا مذهبی بودن و سال 1990 بیشترش به خاطر مذهب جنگیده بودن، به میدان ریخته بودن. حالا این منطقه از یعنی تفکر و علم دنیویشو که بیشتر از درجه بیشتر تحصیل کردن، از این لحاظ اینو بیشتر به این شغل‌های فنی رو آوردن و شغل‌های دینی کم میخوانن. دارن یک درسی در بدخشان که مذهبی میخوانن ولی خیلی کم. آزاد نمیان برادر کوهستانی. یعنی شما به این نظر هستید که اینها از این کار خود بیشتر فایده دیدن، یعنی هم در برابر دین، یعنی به چیزهای علمی را به چیزهای مثلا هم از دین استفاده بودن هم از علم دنیوی. بله، اینا در فنهای دقیق بیشتر توجه کردن. فنهای دقیق به انسان‌ها کمک میکنه در یک ساحه، در اون ساحه‌ای که هستی مستقلانه کار کنی. مثلا اگر در ساحه اقتصادی باشی تو مستقل در ساحه اقتصاد کار کنی، ریاضی شناس باشی او طرف میره. خب هر یک ساحه‌ای که باشی در اون ساحه باشی در اون ساحه دقیق کار میکنی، کار در پیش میبری. اما وقتی که یک ساحه دقیق نداری، بعد مثلا یک فرمی را بیاری مثلا رئیس جمهور بمونی، مثال میگیریم، حالا اختصاصش نیست که او بیا بتونه بیا رئیس جمهور شه، با او اختصاص او اگر بیا همه مثل که امروز جزیر کرد، به این خاطر نمیتونه که یک انسان مثلا فرمی بیا رئیس جمهور شه، باید فنی دقیق خونده باشه. ولی مردم بدخشان این کارو کردن. مردم بدخشان، من منظورم از مذهبی یعنی دقیق، اینو یک درسی مذهبی هم در اونجا دارن میخونن، ولی اونقدر چقدر در اون چی نیستن، گرفتاری که سخت در همین چیز باشن. مثلا یک نشستی به نام نور دارن به نظرم که انجام میتن. در همون نشست اگر شما نظر کنید مثلا سرودهای چی هم در اونجا گذاشته میشون. حالا در دیگر مناطق مذهبی چیز گذاشته میشود، در وقت جشنهای دینیشون نمیشود. مثال زدم وقتی که این یعنی یک بحثی است که در این بحث میشود واقعا از اول شروع کرد یک برنامه را و برنامه ریزی کرد، تاریخ انسان ها را. خوب یعنی مجبور هستیم دوستای عزیز، نه اینکه مجبور، باید که یک نفر وقتی که واقعا همت دارد باید بگوی که همت داره. یک نفر خدمت میکنه باید بگوی خدمت میکند. بعضی از طرفداران رحمانوف به ما تهمت میزنن که شما خدمتای رحمانوف نمیبینین. اگر ما را دشمن خدمت کنه، ما میگیم خدمتچی رحمانوف خدمت کنه نمیتونه، این نمیدونه خدمت که یا بگیم خدمت میکنه. اگر ما همین هم راضی هستیم که خدمت داشته بگیم، اما مردمی که همت دارن همتشون هم گفتن در کار است. اما ما از همه شما دوستای عزیز، همه تاجیکستانیا باوری دارم که شما همت دارین. درباره همت شما را پس کردن سالها کار رفتگی است.
ای برادرای عزیز، شما همونایی هستین که بر ضد امرای ظالم جنگ کردین. شما همونایی هستین که شما را باسمچی گفتند، فرزنده و خونه‌های شما را در دادن. شما همونایی هستین که در سمرقند و بخارا از سرهای شما خانه ساختند، مناره ساختند. شما همان تاجیکای هستین. به خدا که من به شما امید دارم هر یک نفر از ناموست کار بفرم. نگو که بی ناموسم. اگر کمی کودکس همین ناموست لنگید دیگه مشکل از زندگی. به همون خاطر شما همون نفرایی هستین که در طول تاریخ مبارزه بردین. شما همون نفرایی هستین که اسماعیل سامانی رو به سر قدرت آوردین. شما همون نفرایی هستین که بهترین عالم ها را، بهترین نفرهای برای تاریخ پیشنهاد کردین. اما امروز نشوه فرداش نشوه پس فرداش ما و شما باز هم به اصلیت خود برمیگردیم. انشاءالله که شما ناامید نشین. ما اینجا میخواهیم که درباره بعضی چیزا را تحلیل کنیم که برای نسل نو، برای نسلی که شاید برای او کتاب خونده نشده باشه. وقتی که ما کودک بودیم 20 سال پیش بود دوستای از این او قدر بی برکتی نبود. سیمو هم کمی گرفتن که نوده ها شما شکستن گرفتن. ما در مسجد بود، در مکتب بود، کتاب میخوندن، نقل میکردن، گوش میکردیم. امروز واقعا دنیا عوض شده است. هم دنیای دیجیتالی، هم تلفن و دیگه کامپیوتر این چیزا. این در وقتش مردم یک جای میشستن به همدیگر نصیحت میدادن، نصیحت میکردن. امروز این رحمان رو فهم خیلی کسی دیگه مردم یک جای نشستن هم میتونن. به همون خاطر دوستای عزیز این حرفا رو از قند کده شیرین‌تر در داخل خود بگیرین، در فکر افکار خود، و به هر یک حرفی که میزنین عمل بکنیم. عمل به او که امروز یک نفر دیدی که در بر ضد حق است، کوشش که او را دعوت کنی. هر یک نفر دیگر دعوت بکنین، حتما ان شاء الله که صف ما زیاد خواهد شد. تشکر برادر عبیدالله سعیدی، واقعا صحبت شما ما را خوشحال کرد. برادرای عزیز، یک تشکر دیگه از نام شما با برادر عبیدالله سعیدی که امروز زیاد از 10 ساعت در خدمت هستند. بفرمایید آخرین سخن خود بگین که من شما را مجبور اجازه بدم که برین طعام خود بخورین. باز یک بار تشکر که امروز برنامه کرده و عذر میخوام که در وقت برنامه شما در اونجا برنامه ما را برگزار کردیم، ولی سبب شما پیشتر گفته بودیم که خیلی دیگه در این وقت اضطراری دیگه مردم مجبورن باید بروی با مردم. نه حق داره. خصوصا مرا تنها در تمام سامانو بیش خیلی زیاد ما را نوشتن، خصوصا مردم بدخشان که در این قضیه خاموش نباشه. یکی از سبب‌های بر اومدن هم همین بود. و از این بس خودت از بینندگان خودت عذر میخوام که خیلی واقعا رو و در آخر گفتنی هستیم که بچه‌ای که هر کجا هستی، در هر کشوری هستی، در بیشتر کشورها در نزد سفارت و تظاهرات برگزار کرده میشود. فعالانه از تظاهرات برای اشتراک کنید در تظاهرات و از برادران اون منطقه، یعنی از اون تاجیکان حمایت کنید. در امریکا در شهر نیویورک میگذره، در مسکو، در روسیه در شهر مسکو میگذره و در دیگر مناطق شاید همین کارها صورت بگیره. و ما از شما طلب میکنم و دعوت میکنم که فعالانه اشتراک کنید. این دقیق قضیه خاموشی را اختیار نکنید. خاموشی این خنجر زدن به همین سینه خود است، چون بدخشان این منطقه ماست، مردم بدخشان این هم ملت ماست، هم کشور ماست، هم وطن ماست. ایران نمیشود که از هم جدا کرد. به این خاطر ما از همه شما دعوت میکنیم که خاموشی را اختیار نکنید. در تمام برنامه‌ها بروی برآمد کنید. فرقی نمیکند که این برنامه از کیست و اون برنامه از کیست. فقط بروی اون چیزی را که شما میخواید از اون بگیرید اشتراک کنید، فعالانه در همه جا برسونید. ما و شما با هم میتوانیم از این قضیه برویم. ما و شما با هم میتوانیم هر مشکل را حل کنیم. حالا یک چیز خیلی خوبی است که مردم بدخشان مردم بیدار است. اگر ما و شما بتوانیم در جامعه نشون بدیم که مردم بدخشان توخه نیست و رسانه‌های تاجیکستان تنها بدخشانی امروز تمام رسانه‌ها نوشتن که در نزد سفارت در تاجیکستان ساکنان بدخشان، یعنی ساکنان ناحیه بدخشان جمع آمدند. ما در همون سایت‌ها مراجعه کردیم. این تحقیر به ملت تاجیک است، تحقیر به تاجیکستانیان است. نباید برای اون نام گذاشته ساکنان بدخشان، در حالی که در همونجا مردم برمد از دیگر منطقه‌های تاجیکستان در تظاهرات اشتراک داشتند. در سامانه‌ها شما دیدید که در اونجا واقعا از دیگر مناطق هم در اونجا اشتراک داشتند. ولی بعداً دور اومدیم که در سپوتنیک نوشتن که ساکنان بدخشان و دیگر منطقه تاجیکستان حالا اصلاح کردن. اگر ما و شما نباشیم در این رسانه‌ها و نرسونیم، این اصلاحات وارد نمی‌شود و حتی در رسانه‌هایی که دولتی نیستند همین منطقه جداکنی بین ما با میان میاد و ادامه خواهد داشت تا آینده. و ما و شما از طلبایی که ایجاد میکنیم از همون رسانه‌ها از همه چیز درخواست میکنیم که این منطقه جداکنی در بین ما چیکار نکنن، ناندازن. و این خاطر
اشتراک شما در تظاهرات ها یک چیز خیلی مثبت است و فایده آور برای جامعه و برای کشور و برای ملت است. باقی شما رو وقت میسپارم برادر کوهستانی. تشکر از اینکه ما را پذیرفتید. خدا نگهدار دوستی عزیز. تشکر دوستی عزیز، در امان الله باشین. دوستای عزیز تشکر میگم به همه شما که در اینجا هستین، برادر ما را گوش کردین. ممنون برادر عبید. یک برادر دیگه حضور دارن، برادر ما صبوری. برادر صبوری میتونین کاملا تا گریان کنین و این مهمانی برنامه ما هست که نگذاریم ناراحتش نکنیم، چون که برادر عبیدالله صحبت داشتن. بشینین در یک جا تلفن تا بگیرین دوستی عزیز، بفرمایین ان شاء الله که نعره بزنین. فرمایید دوستی عزیز. برادر عزیز واقعیت زحمت میکشه، مهنت میکنین برای مردم تاجیکستان. واقعیت این درد که الان در منطقه بدخشان تاجیکستان رخ دادگی هست، این یک درد است. الان در من ساعت 2:31 این قضیه خوابم نمیبرد و به کنار نتوانستم بشینم. امروز باید بگم که جناب رحمانوف ظلم ستم کم کند و هممون دست جمعانه طلب استعفای این شخصیت بگیم. حل مشکلات قومی و این چیزا رحمانوف به استعفا فرستادن است. یعنی طلب کردن رحمانوف از سر قدرت رفتن، انشاءالله جامعه تاجیکستان دوباره به همون جسارت پیشینش برمیگرد. اما متاسفانه دیکتاتورها یک سیستم دارند که مثلا اگر بخواهد که جامعه را زیر کنترل بگیرن، اولین کاری که میکند اول به علمش چنگ میزند. وقتی به علمش چنگ زد، وقتی که به علمش چنگ زد، بخواهد که اگر مردم اگریسیو می نشود، مشکلات اقتصادی جامعه را خراب میکند که مردم برای لقمه قوت لایموت به کشورهای دیگر حرکت کنند، پراکنده شوند. اما متاسفانه دارد این سیستم هنوز در داخل تاجیکستان جاری است. دارد رحمان از این فرصت استفاده میبرد و از این چیز دارد استفاده میکند. بعد گفتنی هستم که همدردی خودم رو بیان میکنم به نزدیکان و شخصیت‌های این عزیزانی که شربت شهادت چشیدن و رفتن و میخوام بگم که درد شما درد ملت است. واقعیت خواب ندارم، خواب نمیبرد، چون که در یک منطقه تاجیکستان وقتی این چیز رخ میدهد، باید تمام شهروندان تاجیکستان از حق خودشان بلند شوند و اعتراض کنند و به جوابگری بکشند اون شخصیت و طلب استعفای رحمانوف. همقدر چیز گفتنی هستم. اگر اگه سوال دیگر داشتنی باشی در سوالات جامعتون بگذارم. برادر عزیز، برادر مسئله همی است که راه حل در چی میبینه؟ خیلی این انقلاب گفتیم، این هزار بار انقلاب گفتیم، چطور باید تشکیل همی کار کرد؟ و دوم ای که ما با برادر عبیدالله سعیدی کمک چقدرتر رفتیم و درباره چرا که مردم ما از همدیگر فرقیت زیاد دارند، چرا که در یک جا جامعه شهروندی زنده است، در یک جای دیگر مرده، چرا چنین کارها هستند. به فکر شما همچون یک شخصیتی که آزاد فکر هستین، آزاد اندیش هستین، چرا چنین است؟ نگاه کنیم. الان من در سوالات کوتاه جواب میتونم برادر عزیز، چون که تلفن من چه خراب شد، اگه اونجای ضریعتی که ضریعت نداده صدای در من تقریبا یک 13 یا 12% ضریعت دارد، 14% ضریعت دارد. انقلاب اینا من فکر میکنم که در جامعه تاجیکستان اولین انقلابی باید شروع شود، انقلاب فرهنگی است. یعنی انقلابی که نظریت ملی تاجیکستان باید عوض شود. چگونه این باید کرد؟ مثلا از یک کار ساده و عادی،
جوانهای توده جوانهای تاجیک به مهاجرت سفر میکنن میروند. من خودم از یک تجربه زیاد دارم در هجرت سالهای طولانی در روسیه. ما بچه هامون میروند یا دست به یگان گروسچکی میزنیم یا دست به جارو میزنیم. در روسیه زیاد امکانیت های هست که هر یک جوان میتواند استفاده برد. مثلا زمین های بزرگ دارد، میتوانند مثلا چارواداری، خواجگی، دهقانی دیگر و غیره ها را میتوانند در زمین روسیه بکنند، فعالیت کنند و بهتره. چون که ما داریم بچه هایی که مثلا آذربایجان میروند دست به همین کارها میزنند و کارگرای عادیشون بچه های تاجیکن. یعنی انسانیت بودن، باید ارزش انسانیت را به مردم خودمان بشناسیم. تو انسان هستی، تو غلام نیستی، تو حق و حقوق داری، تو جزو این جامعه. تا زمانی که درک نکنن مردم ما برای انقلاب، من فکر میکنم هنوزم آماده نیستیم. این نظریت شخصی من است. تشکر زیاد دوستی عزیز، تشکر به تمام بینندگان عزیز، به تمام نفرانی که بودن. تشکر برادر صبوری. ما برنامه رو در اینجا میخوایم به انجام برسونیم. یک باز انشاءالله در برنامه ها در کم از اول بدراده وقت زیاد داشته باشیم. خوش آمدین که به برنامه شما داخل شدین. انشاءالله که باز در برنامه دیگه با هم دیگر صحبت خواهیم داشت. با مردم خیر خش کنم که راستی خدمم کم خسته شدگیم. من خیر خش میکنم و مردم ابراهیم میرم. بگو. از این منبر آزاد با تمام ملت شرفمند تاجیکستان، با تمام مردم تاجیکستان، نه وابسته از دینش، نه وابسته از قومش، نه وابسته از دیگر و غیره هاش، با تمام تک تک مردم تاجیکستان. امروز مشکلاتی که در بدخشان تاجیکستان هست، این فرداش در خانه من و تو میاد اگر لب به خاموشی بزنه. هر کدامت، هر یک شهروند تبلیغ نمیکنن، انسانیت بودن باید بشناسه. نه اینکه میان مثل گوسپند ما را میکشن، مثل مادر ما را آمدن تهدید کردن، فردا یکی دیگرش، پس فردا یکی دیگرش، پس فردا یکی دیگرش. این ادامه میده تا زمانی که اگر ما انسان بودن خودمون قدر نکنیم و نشناسیم. باقی در امان خدا نگهدارتان. اگر بنده یگان سخن پس بلند زباشم عذر میپرسم، از تک تکتان پوزش میطلبم. بگذار همیشه موفق، سربلند، خونه آباد، آخرتی آباد داشته باشید. خدا یار مددگار. تشکر زیاد عزیز. خدا نگهدار. خوب تماشابینان عزیز گرامی، در اینجا خوب در آلمان هم ساعت 23 و 38 دقیقه شده است. چون که شما میبینید باید که برنامه را به انجام برسونیم. باز هم تشکر میگم به تمام مدیراتورها، با اون خواهرانی که کمک میکنند، با اون برادرانی که کمک میکنند. خب هر یک نفری که احساس میکنه که برنامه سوگند به قلم برنامه اوست، خدمتی خدمت میکنه و ما نیست کوشش میکنیم که تمام آن نفرانی که چیزی برای گفتن دارند و باز هم در قبال این سخنهایی که داریم، در قبال این دعوتهایی که داریم، باز هم مردم کم کم راهشانشان بتیم، دعوت به علم بکنیم، دعوت به فرهنگ بکنیم. از میدانیم که طرفداران فرهنگ و علم خیلی کم هستند. طرفدارانی اگر یک جنگ، یک شب و شب در یوتیوب باشه، طرفدارش زیادتر از اوی که علم باشه. اما اگر همه مردم عالم میشتن در دنیا چی گپ میشید؟ شاید که اگر همه مردم عالم میشتن دنیا اونقدر خوبم نمیبود. به اون خاطر یگان حکمت هست، اما پیدا و طلب کردن علم فرض است و فهمیش. و باز هم با اون نفرانی که همچون شاگرد اینجا نشستن گوش میکنن، و شما توصیه میدیم دوستانی عزیز که حداقل 4-5 صفحه کتاب در یک روز بخونین. امروز کتاب‌های اودیویی هستند، امروز میشد که علم طلب کرد. و باز هم از اون کورس هایی که برای شما پیشنهاد کرده میشن، چیزی که باشه، از اون جمله در راه در سیستم همین آیتی و انفرماتیک، همین چیزا اگر کتاب ها داشته باشین بخونین، کورس های باشن بخونین که در آینده کادرهای خوب شوین. و تشکر از اینکه بنده بگیم که اونقدر خوب
اکثری که دیگه شما نشستین انسان‌های با سواد، با عقل، با فهم هستین. خب عذر می‌طلبم که در پیش شما بزرگا لب گشادیم، صحبت کردیم و شما را به خداوند می‌سپارم. تمام دوستان و عزیزان را کوشش بکنین که کانال طرفداری بکنین، چون که یوتیوب هم خیلی است که اگر زیاد ویدیو نکنین نوارات برای مردم نشون نمیده. وقتی که شما نوار ندیدین یک چند روز داخل بشین، یک کانال نگاه بکنین که هست نوار یا چی گپ است، چی میشوه. خب ممنون از بودن شما، تشکر که شما اینجا بودید، از مادرانی که در اینجا دستگیری کردند و از شنوندگانی که صبر کردند و سخنهای ما را گوش کردند. شما را باید نیز تشکر بگویم و تا برنامه دیگری سوگند به قلم که شما میدونید روزی پنجشنبه پخش می شود، داخل بشوین، صحبت بکنین، بیشتر کوشش بکنین که سوالهایی داشته باشین و برنامه های نو هم نیز دارم که در اونجا می توانیم بعضی چیزها را نو بکنیم. در خفای کارها هستم و که برای جوانها و برای انسانهایی که میخوان در آینده کسی باشند جالب باشد این برنامه ها. خوب تنها با کمک خداوند، با کمک شما میتونیم که پیش برویم. باقی یک 2 دقیقه شاید کامنتاری های شما را بخوانم و بعد شاید که اگر خطا دیدین، شاید اگر کمبودی دیدین، خواهش میکنم که بنویسین. هیچ وقت فکر نکنین که یک نفر خالی از گناه است، یک نفر خالی از تمام چیزهایی که بگیم که بد هستن هست. هر یک نفر یک کوتاهی، یک کمی، یک مینوس دارد. به همون خاطر اگر طرفدار هستین، طرفداری واقعی باشین، اون طرفداری باشین که همیشه شاید که فکرها و عقیده های ما و شما برابر نباشند، اندیشه های ما گوناگون باشند، اما مهم او از دوستای عزیز که ما باید اندیشه ساز باشیم، اندیشه خرد داشته باشیم. همون زمانی که توانستین اندیشه خرد، فکر خرد داشته باشین، برای شما تنقید پذیرفتن سخت نمیشه و دیگه آسان میشه. خب چون گفتم یک چند دقیقه کامنت های شما را میخونم، چون خطاگی ها بود، کمبودی ها بود، هر چیزی که نارسایی بود شما میتونین در کامنتاری ها بنویسین و بعدا خداحافظی میکنیم. برادر آ از بیدادی شما بنویسین در همون کامنت، من اون کتاب سعودی را برای شما روی میکنم. او کتاب دارالمجانین نه، کتاب دارالمجانین از محمد علی جمالزاده فکر میکنم. یک کتاب خوبی هست، اما یک 3 ساعت باید صبر کرد که او کتاب گوش کرد. خب در اینجا شاگردای عزیز شما میتونین که دوستای عزیز میتونین که بعضی چیزا را خوب در کامنت ها بنویسین، چون که اگر یاد داشته باشین سالهای پیش من همیشه کامنتاری شما را میخوندم و امروز هم کوشش میکنم که کامنت های شما را بخونم، برای شما وقت بمانم که شما فکر اندیشه خود گفته باشین. برادر عزیز، من چند نفری که از اون کتاب پرسیدم برای اونها روان کردم. اون کتاب اصلا یک کتابی هست دوستای عزیز که وقتی که نفر اون کتاب گوش میکنه و میخواند خیلی هیجان زده میشود، وقتی که میبینی واقعا در تاریخ چی گذشته است و چه خیلی انسان ها خود را به دیوانگی می اندازند. و یک چیزی مهمی که از در این کتاب کمی تذکر بدهم برای شما، چیزی مهمی که در این کتاب از دوستای عزیز، این بیشتر کردن اون کلمات، اون جملات مهمی که ما می توانیم در زندگی استفاده بریم. و یک چیز دیگر را برای شما توصیه بتم، نفرایی که مشکل خواب رفتن دارین، خوابتون نمیبره، این مشکلات امروز در دنیا زیاد است، بیشتر کوشش بکنین که پیش از خواب همون کتاب های اودیویی را گوش بکنین. در همین رفتی گوش کردن کتاب
فکر شما آزاد می شود از اون تنقیص انرژی که میکشه، از اون چیزهایی که نادرکار هستند و وقتی که تمرکز میکنه به همون کلام، تمرکز میکنه به همون حروفی که گفته می شود، زود خوابتون میبره. خوب، چون که ما و شما میدونیم امروز جهان دیجیتال از این جمله کامپیوتر، تلفن ها خیلی زیاد شدگی هستند و مغزهای ما و شما، اگر ما 100 سال پیش که 50 سال پیش بعضی خبرها را میشنیدیم، شاید که اون خبر در سر ما 1 هفته میموند، اما امروزها ما در یک روز 10 خبر گوناگون میشنویم و همین است که مغز ما و افکار ما همیشه در جنگ هستند. تنها یک کتابی میتواند که فکر ما را کشاله کنه به همون تاریخچه نوشته همون کتاب که انسان از او استفاده خوب ببره. و یک چیزی هست که هر یک کتاب اودیویی را وقتی که شما آغاز به گوش کردن میکنین، این به اول برای شما کمک سخت است و بعد حتما برای من تشکر خواهیم گفت. این کار را حتما بکنید. باز دوستانی که در اینجا هستن میتونین که خوب در اینجا میتونیم در آخر برنامه مثل همیشه کمی صحبتی داشته باشیم. نفرایی که خواب نیستن باز برنامه را انشالله به انجام رسونیم. برادر لیون کینگ، چقدر کانال های مختلف کدام برادر ما زنده باشی؟ لیون کینگ، برادر زنده باشی. تشکر زیاد. امی را بخونم یا کدام شه؟ خواهر ما اینجا یاسمین نعمت و نوشتن تشکر با کسانی که سهم خود را در این برنامه گذاشتند، با واسطه لایک آبونه شدند و بازنشر کردند. ممنون واقعا. تشکر خواهر عزیز. خب یکون سوالهایی داشته باشین، سوالهای علمی باشند، سوالهای زبان آموزی باشند، بعضی کوشش بکنیم که واقعا همون بعضی کارهای، بعضی سوالهای علمی و سوالهای درکاری که شما در زندگی در کار دارین، در آخر برنامه اونا را بتونیم در باش کم صحبت بکنیم. شاید بعضی ها سوالهایی داشته باشند که برای هر یک ما و شما فایده آور باشد. به همون خاطر بالاتر برادر از یک بار شما کپی کنین، روان کنین. خب هر سوالی که مثلا شما دارین از نگاه علمی، از نگاه فهمیش، یا اینکه تنقیصی میکشین در فهمیش چیزی، حتما شما بپرسین. این هم میتواند یک برنامه نو برای ما باشد، هم یک برنامه باشد که ما و شما از این استفاده برده بتونیم و هم ما یک چیزی را می آموزیم. یعنی آموختن خیلی خوب است، چون مغز انسان هم خیلی از دوستای عزیز که همون قدری که به غذا ماند، به سوال ماند، به جواب ماند، به علم ماند، به خواندن ماند، همونقدر تنگتر میشه و همونقدر صبر شما کم میشه. صبر با اون معنای نیست وقتی که انسان صبور با اون معنای نیست که در مقابل ظلم انسان صبر کنه. صبوری مثلا در صحبت، در کلام چیزا. خوب برادر لیون کینگ همون کامنت شما را گفته هستیم. برادر لیون کینگ راستی واقعا میخواستم شما را مدیریتور بگذارم، بعد که دیگه دوادم زیاد بود، همون خاطر نسیم موسوی و تشکر زیاد خواهر عزیز. تشکر به خدمت های شما نیز، واقعا خدمت میکنین. این هم قدردانی یعنی باوری دارم که هر یک نفری که میگن یا طرفداری که یا که خب که، به همون خاطر شما که طرفداری میکنین تشکر زیاد. برادر لیون کینگ راستی من نیافتم کامنت یک بار دیگه بنویسم. بابی دانه تشکر زیاد از شما نیز. یاسمینا نعمت شما میخواستین سخن کنیم، من شما را قبول نکردم.
راستی من ندیدم شما را. آخه شما می نوشتین که شما داخل شدین، من شما را ندیدم. یعنی با او معنی نه که من شما را نگذاشتم، شاید شما داخل شدن نتونستین. خب در برنامه دیگه، در اول برنامه شما صحبت میکنین. یکم برنامه یعنی یکم پیشنهاد برای خود درست بکنین و در پس او کار بکنین، ان شاء الله که میتونین دوباره صحبت بکنین. خوب، اینجا یک برادر خرشید است، از اول برنامه در اینجا هستن. یک داخل میشن خارج میشن، چند بار گفتیم گپ زنین، گپ نزدن دیگه ما نمیتونیم قبولش کنیم. خوب، برادر لیون کینگ یک بار دیگه خواهش میکنم کامنتاری تا بنویسین، چون که پیداش نکردم. و سمن بخشش منو چرا کدام کتاب هست ای کوچی بیایم شای اون نویسین. برادر سمندر میرزایف، شما در تگ همین برنامه که امروز ثبت شد، در تگ همین برنامه برای من بنویسین. خواهش میکنم اون کتاب رو برای من روان کنید، من برای شما روان میکنم اون کتابه. خب شما از اول گوش بکنین، برای شما خوش خواهد آمد، اما تا آخری کتاب گوش بکنید، چون که جذابیتش در اخیر شای. خیلی نه که اولش مونی بعد آخرش نه کتاب خونیده، خیلی نمیشه. برادر لیون کینگ بنویس کامنتاریات انتظار هستم. برادر سمندر میرزایف، بسیار گپای خوب میزنین، نمیخوام خیر بگین. شما هم بسیار کامنتاری خوب مینویسین، نمیخوام نخونم شو. خوب، همین خیلی هست که ما در اول برنامه خیلی احساساتی صحبت کردیم. واقعا آن درد و آن چیزهایی که در دل بود گفتیم، چون که کل روز از شنیدن این که یک نفر مظلومانه به قتل رسانیده می شود و اون مادر وقتی که دیدیم با جنازه فرزندش در نزد حکومت، این واقعا دردناک بود و دردناک برای هر یک شخصیت است که جامعه ما به اینجا رسیده است که دیگه در روز روشن مردک در خونش میکشن دیگه. خوب اومدیم برنامه را به انجام رسوندیم. این یک تنها صحبت با خود با شما داریم که بعضی چیزایی که دوستا شاید میخواستم بنویسن، کمبودی ها باشه، خوبی ها باشه، بدی ها باشه، ما بتوانیم در آینده جبران کنیم. و من نیز همیشه اگر که یاد داشته باشین یک برنامه صحبت با ملت داشتم، دوستایی که در اینجا یاد داشته باشن، این برنامه ها یعنی 3 سال پیش بودن. من کامنتاری شما را میخوندم، جواب میگفتم، اما من کمان دور شده بودم از یوتیوب در دوام 2 سال اخیر. با همون خاطر یعنی دور شوی من خوب یک حکمت بود. خب برادر لیون کینگ تمام، تشکر زیاد. اگر سوال نباشه، خوب دوستای عزیز، مجبورم که دیگه شما را خیر بگم و برای همت خوابهای رحمانی و روزهای خوش انشالله. یا برادر همینجا هست میگه که گپ زنم، که بیا برادر گپ زن. چی گفتنی؟ گپ زن زود که ما برنامه رو به انجام میرسونیم. خورشید بگو. سلام علیکم و رحمت الله و برکات. من خیر برادر خوبی، سلامتی و خوبه. سلام خود را میرسونیم به بینندگان. میتونیم که منوچهر برادر او لعنت کرده الله را خیر خدا اکو، میتونیم که بعد همین افیر یاد در تماس ببریم داخل برادر. شما در فیسبوک من بنویسین دوستی عزیز، میتونین یگان صحبت. چند بار می نویسم قبول نکنم. بعد این برنامه میتونیم که همین افیر دا ببریم 2 نفر را گپ زنیم. یگان صحبت خصوصی. من راستی نمیدونم که شما در کجا نوشتین که من شما را ندیدم. این نومرو من روی که ما ایتسم روی کردم برادر منوچهر. مرا میشناسه خشرو منوچهر برادر پرست وزیکو کانتر چیده. امین عبدالرحمن باشه، یک صورت کودک حکمت فرا. خوب، من افیر تمام کنم. اگر نشوندم جا بیستین نمرو تا بگینده بعد برادر من نگاه میکنم. خوب دیگه برنامه را دیگه به انجام برسونیم. میگه که یا شوخی دیگه کنم بعد بس کنیم برنامه را. میگه که اینطوری که ای همه ده خیر خش دوام داره. ما اول نیم ساعت بعد خیرش سر مینیم، بعد میریم بعد آخری هم دقیقه میگیم که خیر که بس کنیم که خیرخش کن در کار بود.
بعضی چیزا در خاراکتر مردم است، او چیزا گرفته نمیشه. خیلی نمیشه که مثلا ما که خیلی برنامه تمام شد خداحافظ تو باشه، ما خیلی نمیتونیم گفت، چون در منتالیتی ما و شما چیزا نیستن دوستای عزیز و اینا نمیشه کرد. بعضی چیزهایی هستن که ما اصلا از گذشتگان خود، از خون خود با خود میاریم و در آینده در زندگی به فرزندای خود میدیم. هر چیزی که هر یک ملت دارد برای خودش خوب است و اما این دفعه مجبور هستم که خیلی خوش کنم. خدا نگهدار شما باشد تا برنامه دیگر روز پنجشنبه.